درود و سلامی گرم ما دوستان عزیز. این نوبت از ناحیه دنقره مجمع بزرگ ورزشی استقبال از جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که اینجا مخلصان هستند و اولین جفته که میبینیم در حال این پهلوان مغول است. سیم بازار انختیوان پهلوان مغول با جداگی سفید بر مقابل مصطفی نوروف در وزن زیر 60 کیلو در اولین دیدار میان هم مبارزه میبرند. جمعه شهیدوف به حیث داور مرکز، اولین جفت میان پهلوانان تا 60 کیلو. این مصطفی نوروف است. مصطفی که از خوردی در گشتن سامبو بود، در گشتن جدا لالاخانوف جمشید استادی است، استادش در نزدیو بود. خب این باشد پهلوان مغول است. این خطیوان است، پهلوانی که در وزن تا 60 کیلو مقابل مصطفی مبارزه میبرد. پهلوانان مغول از جهت فیزیک بسیار پرقوت هستند و ما باوری داریم. لالاخان جمشید هم میبینیم که شاگرد خود را برآورده است، در کرسی مربیگی نزدی او قرار دارد و این مصطفی که چندین سالهای اخیر من در نوار هم مربی او را لحظه دیدیم. برای برآمدن شاگرد لالاخانوف جمشید لالاخانوف برای تربیت کردن شاگرد سالها به قول دیگر خون جگر خورده است که این شاگرد برایت و نبرد رو آغاز کنه. یک و یک بار برآمد بر مقابل پهلوان مغول. خب می رویم اکنون به دیدار این نبرد. جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان گشتن جندا مصطفی حالا مصطفی برای داشتن رقیب مغولش قوی است. از کنار کبود یا با جداگی کبود گشتن میگیرد. برای پای اولین ضربه های پایی خود را به کار میبرد ولی باید احتیاط کند. انا اکنون پهلوان مغول نیوه را به کار بردنی است. مصطفی را زمین میورد و این خطیوان حالا دوار فکر میکنم مته میده. بار دیگر علاکه این خطیوان اینجا پایخست کرده است گریبان ضعیف مصطفی رو و همیشه او را زمین میورد. اثر نو در وزن تا 60 کیلو یک پهلوان مغول حالا که گشتین میگیرد است، یک پهلوان ازبک است و یک پهلوان روس. 3 نفر هستند، دیگر همه پهلوانان ماست. نه این از جانب مصطفی فالش اتاک می شود. میتواند که در اینجا حالت اسایکومی هم برای پهلوان مغول نزدیکتر باشد. خب اکنون حالا
اولین لحظه ها مصطفی فعال بود و فعالیت حالا میگذرد به جانب انخاتیوانی مغول. سومیا بازار با جداگی سفید این پهلوان مغول سر کتف رو اختیار کرد. اوه آن اکنون اولین حرکت مصطفی بسیار موقعش خوب بود. مصطفی رو اینجا امکان 100% برای پهلو آوردن لااقل رقیب داشت. مصطفی اولین شیدا رو برای انختایوان نشان میدن. دوم بار این نوبت وزاری است. آفرین مصطفی عالی کار کرد. همین شجاعت و سرعت افزایی برای مصطفی امکان حالتی از حکامی آوردن مصطفی امکان پذیر بود. خب آفرین برای مصطفی لازم است که او قدر جه نکند، وقت رو از دست ندهد، این وزری رو نگاه دارد. مهم این وزری رو نگاه داشتن برای مصطفی خیلی مهم است. یک بار دیگر می روند. حالتی کمر داشتن و مصطفی دقیقه رو باید احتیاط کرده گشتن گیرد. شاید کمر داشتن برای مصطفی خطر داشته باشد. حالا حالت کمر داشتن رو دائما مغول پهلوان پیشرو میکند. احتیاط، کمتر از 1 دقیقه دیگر است، باید مصطفی احتیاط کند. اگر از اون لحظه نیاید، اگر یک وزری برای این پهلوان مغول میسر گردد دیگر فرین نوبت دیگر حرکت مصطفی شتاب هم نکند و سراسیمه هم نشود. باید مصطفی وقت رو خوب است، این وقت رو کشال دادن برای مصطفی خوب است، فقط احتیاط باید کرد. حالا نظر مصطفی به تابلو است برای باقی وقتی که بحریان ها تابلو نشان میدهد. نه این خوب است. بگذار برای مصطفی احتیاط کند، وقت رو از دست ندهد، اما احتیاط کند. یک بگذار شیدای دویم برای مصطفی اونقدر خطر ندارد. شیدای دویم هم برای خطر ندارد و این مغول پهلوان این حالت بسیار خطرناک است. هیچگاه بغل نگیرد رقیب را مصطفی. این بغلاری بسیار خطر دارد. حالا دوباره برای بازپس این پرتاب رو میبینن که اگر وزری باشد مصطفی کارش مشکل میشود. دوباره از حالتی داشتن اینجا رخلین است، نه میگوید دوباره برای داشتن و مغول پهلوان 6 ثانیه دیگر حرکت میکنه. این برد مصطفی است، خوب است. آفرین جمشید لالخانوف خرسند شد. جمشید لالخانوف که شاگرد مصطفی رو تربیه کرده بود، بالاخره در مقابل پهلوان مغول درخشید. آفرین. خیریت که در لحظه‌های اخیران این پهلوان مغول فهمید که کمر داشتن برای پهلوان ما خطر دارد. از این قدر اگر بر وقت رو این کارو میکرد برای مصطفی مشکل تر میشه. ولی مهم مصطفی
дар вақти асосӣ тавонист ки рақибро як паҳлӯ афтонад. Ин паҳлӯе ки вазаре буд 100%. акнун дубора ҷуфти ҷадид меояд ба майдони ин ду паҳлавоне ки ҳарду тоҷикистони ҳастанд. саидзода муҳаммад аз канори сафед бо ҷудогии сафед бар муқобили абдулманон шарипове ки таҳти роҳбари устод Садриддин Обидов тамрин гирифтааст. ҳоло акнун ин паҳлавони ҷудогӣ кабудпӯшида бар муқобили Саидов. Шарипов муаллим Садриддин Обидов шогирдони зиёдро тарбия кардааст, мин ҷумла қаҳрамони ҷаҳони гӯштини самбо дастпарвари устод Садриддин Обидов аст. На ин ҳолат пой қулф андохтааст. Зиёуддин Бозоров, Муҳаммад Саидзода аз ин хотир ҳеҷ корро Шарипов карда наметавонад. ана акнун баръакси ҳол мешавад. ҳолати асайкоми барои паҳлавони ҷудогӣ сафед пӯшида муяссар мешавад. Саидзода рақибро бағал мегирад. амал аз дохил буд. 8 сония. 8 сония имтиёз нест. 8 сония, фақат 2 сония дигар боқӣ монда буд то дар ин ҷо роҳи Муҳаммад Саидзода кушода мегардид. барои Абдулманон Шарипов чӣ шуда бошад? ҳаҷмаи довар акнун дубора мардумро дубора паҳлавононро бо ҳам рӯбарӯ овардааст ва садои мардуми ноҳияи Данғара барои мухлисии тоҷикон дар даври аввал хеле хуб садо медод. сари нав рӯ ба якдигар мешаванд. Саидзода шидои аввал барои Шарипов як тараф куштин гирифта нишон медиҳад довари марказ. Саидзода наздик. ҳолати бисёр хатарнок барои ҳарду. ва заре барои Шарипов, ҳарчанд суратнокӣ камтар буд ва ҳолати ла додани даст аз ҷониби Шарипов метавонад ки ин ҳолатро ба асайкоми биёрад, вале аз даст. муҳим як вазари ба суди паҳлавони яктак кабуд ё ҷудогӣ кабуд пӯшида Абдулманон Шарипов. мате аст. як бар як барои паҳлавонон шидо аст. Приготовиться Шакиров Насрулло, Узбекистан, Бокер Сухров, Таджикистан.
یک وزره. حالا امید عبدالمنان شریپов را زیادتر کرده است نسبت به رقیب برای راحت به قسمت های منبعده. Shakirov Nasrullo, Uzbekistan, Bokeyev Sohrab, Tojikistan. اثر نو چند ثانیه دیگر در اختیار دارند و این ثانیه ها شاید در زمین هم سپاره شدند و این بردی عبدالمنان شریپov است. اما شریپov باید در دوره های دیگر خوبتر گشتین گیرد. عبدالله کوکنشایف مقابل خورشید کریموف بعد از چند لحظه با تتمی رقم 1 میبرایند. گشتین تازه میان عبدالله کوکنشایف و خورشید کریموف آغاز شد. کوکنشایف جداگی صفحه دارد و کریموف خورشید باشد با جداگی کبوت میان همدیگر گشتین گرفتن آغاز کردند. اولین لحظه های گشتین برابر است میان این جفت. اوهو پشت پای کوکنشایف یک ضربه پایی کریموف قریب بود که او را پهلو آورد. کریموف برای حالت اسیکومی آوردن خیلی زحمت کشید ولی موفق نشد. سر نو حرکت های پهلوانان برای باز هم نزدیک آمدن. نوبت دیگر رو بروی یکدیگر آمدن پهلوان ها را وادار می سازد که مقابل یکدیگر خوب گشتین گیرند. گشتینه که برابر است اولو افسریت میان این پهلوان ها دیده نمی شود. فرقیت میان پهلوانان کم به چشم میرسد. حالا
مجبور است رفر برای پهلوانان شیدو نشان دهد. استاد محمد شریف سلیمانوف در اینجا حضور دارد میان مخلصان و از نبرد پهلوانان دیدن میکند. این گوشتینه که نه اونقدر شیردار است یا به قول دیگر اونقدر شور و شوق دارد. در جام پرزیدنت باید گوشتینه گرفت که مثل این جام درخشش باشد. محمد عبدالرحمانوف سرمربی منتخب جمهوری تاجیکستان از گوشتین این جفت هم اونقدر خوشنود نیست. عبدالرحمانوف که گوشتین گرفته است با چهره های جهان گوشتینی جدا، من جمله تد رینر حتی 4 دقیقه گوشتین گرفته است و فقط حالت شیدا عبدالرحمانوف را از میدان برآورده است. وگرنه با تد گوشتین گرفتن محمد هم گوشتینی خوب میگرفت. حالا داور مجبور است که پای یکدیگر به این جفت پای هم کردهای زرد را نشان دهد. وقت a golden score. تشکر به کارگردان امروزه این مسابقات بین المللی که اللحظه از گوشتین بعضن حالت دلگیر کننده ما رو با چهره های محبوبی عالم گوشتین آشنا میگرداند. این هم خوب است که بعضن وقتی یک گوشتین بسیار دور و دراز در حالت توقف می شود که حالت چهره ها را نشان دادن هم این یا خاطره از گوشتین آنهاست. گلدن سکور 44 ثانیه پشت سر شده است، ولی حال حاضر کسی را پیش یا خفان آورده است. این دویمین شده برای کوکنشویف. شیدا این جفته که گویا با شیدا دوست باشند، نزدیک هستند، هر دو دوستدار شیدا 2 بر 2 است. نه با این شیوه گوشتین در مسابقه های بین المللی گوشتین گرفتن برای این جفت خیلی مشکل خواهد بود. یا هر دو بسیار پرزورند یا هر دو کم از تاکتیک های گوشتین جدا با خبر هستند. اما گمان میکنم که وارنت دوم برای اینها نزدیکتر است. عبدالله کوکنشویف، خورشید کریموف پهلوانانی که در وزن زیر 60 کیلو حدود 6 دقیقه گوشتین میگیرند.
аҷме барои идомаи гӯштини вазни то 60 кило миёни паҳлавонони сафедпӯшу ҷудоги кабуд ба бар карда. ин равиши гӯштин барои ин ду паҳлавон на он қадар зебанда аст. қӯқаншоев аз рақиб заифтар метавад. эҳтимол аст ки шидои дуюмро барои ин паҳлавони яктак сафедпӯшида нишон доданаш. ҳоло каримов барои самти дигар овардани ҳариф ҳаракат дорад. таслим намегардад, вале бисёр гӯштинаш ғайри қаноатманд аст. ташаккур ки мо ҳам баъзан рӯи навор мешем. изҳори сипос барои нафароне ки бо мо ҳастанд ва моро ҳамроҳӣ мекунанд. фақат мо умуман телевизиони варзиш ба хотири фароғати шумо ҳамдиёрони азиз ин мусобиқотро пешкаш мегардорад, чун шумо дар ин рӯзҳо дар ин арафаи ҷашни забони миллӣ ки мо бо ӯ забон сухан меронем, дар арафаи ин забон ва ҳастии ин забон шумо низ баҳравар аз гӯштини ҷудои ҷаҳон бо забони ноби тоҷикӣ ки ин мусобиқот ба хотири ин рӯзи забон ва баҳри ба даст овардани ҷоми олиқадр мо гуфтем. ҷоме ки аз паҳлавон бояд чолокӣ, ҷасурӣ, ғайрат ва далериро талаб кунад, чунки ин ҷоми оддӣ нест. ин ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон аст ва ин ҷомро бояд он нафари шоёну шоиста бошад ки ба мисли барқ дурахшад, на ба мисли ин ҷуфте ки гӯштин мегиранд. 9 дақиқа наздик аст, бубинед, вале бисёр заифона гӯштин мегиранд инҳо. яке бармехезад, дигаре мешинад, дигаре мешинад ва нафари аввал бармехезад. гӯштине ки на он қадар қобили дидани аст. аҷмаи довар гаштаю баргашта бо матеаш садо медиҳад. офарин, хайрият. дигар замин куфтан ҳеҷ суде надорад. дар 10 дақиқа қариб як усул истифода набурдӣ, дигар баъд аз 10 дақиқа замин мекубед. хуб, офарин. кӯканшоев билохира кӯҳро ҳам ба қавли дигар канд. ҳарчанд кӯҳи бисёр баланд буд, вале кӯканшоев кӯҳкан шуд. анакнун як дидори хуб аст. қувватов гӯштин мегирад. ин партоби охирони кӯканшоев буд.
از حالت اسایکومی باقی و با حالت اسایکومی قواتوف می رویم. اوه رجبوف زیر چنگال قواتوف موند. این هرچند که این صدا و این مخلصی به خاطر باقیف بود ولی هنر قواتوف نیست این صداها را شایسته بود. قواتوف که قواش خوب است فرق میکند. معلوم است که از رقیب 100% فرق کننده است. حالا می رویم برای ادامه نبرد. قواتوف مقابل رجبوف. بسیار اصولی خوب میبرد. 2000 پون است. قواتوف قوا بلند است. شایسته است نسب را. این لحظه های خاطرمان از نبرد قواتوف مقابل رجبوف بود. اکنون می رویم با دیدار محمد خدایف فرزند مربی جوان عزت خدایف مقابل شیرعلی عزیززاده علیزاده نیکترش. خب علیزاده با خدایف گشتین آغاز کردن. گشتین رو محمد قواتوف خدایف همین لحظه زمین خواب می رود و حالت لعدادن دستی رقیب را پیشه می کند. اما داور مرکز برای خدایف اشاره می کند مت ایستید. حجمه از سر نوگشتین گرفتن را صدا می کند. خدایف نوکک در گشتین ملی هم گشتین گرفته بود. پهلوان خوب بود. حالا اکنون گشتین گرفتنش کمی مسافه را دور میبرد ولی خوب است. این عزت خدایف است، پدر محمد خدایف، نفری که ما درباره‌اش لحظه پیش سخن کردیم. نفس تازه خدایف برای گشتین گرفتن اکنون بیرون می شود و با حجمه داور آنها میان همدیگر گشتین گرفتن را ادامه می دهند. محمد خدایف در مختلف مسابقه های داخلی و همچنین بین الملل هم گشتین گرفته است. دور می رود. شدای اول برای او تهدید می کند. اولین شدا برای محمد خدایف برای برآمدن از تتمی. دور نرو تا اینکه شیدا به اون نزدیک نشود. هرچند دور رفتی شیدا نزدیک می شود و پرتو باشد. بله نشد. هنوز هم خدایف برای
انجام اصول امکان نداشت. سر نو می آیند با هم مبارزه میبرند میان یکدیگر حرکت میکنند. حالا خدایف اکنون این نوبت برای کنار گرفتن خود را از چنگال رقیب پیش میبرند. نشست های پای در پای خدایف نتیجه نداد، برعکس حال رقیب را آورد، ولی این شیوه اسایکومی داشتن هیچ نتیجه ندارد. حالت اسایکومی نوبت از جانب خدایف برای اگر خود را کنار برد، ولی او هم به مثل پیشینا رقیبش نمی شود. این شیوه فکر میکنم برای محمد هم دست نمی دهد. علیزاده با رقیب گشتین دارند. وقت اکنون در گلدن سکو گشتینی ادامه می‌یابد. جفت دوم است که میان همدیگر در وقت‌های اضافه مبارزه میبرند. خدایف مقابل علیزاده در مرحله های اول نبردارند. بالای سر بردن و افتادن پهلوان یک تک سفید پوشیده امکانیت نداد. حالا این پای در پای پرتاب ها هیچ نتیجه نمیده. Tayyor
دو شیدا برای خدایف نشان دادند، یک تا برای علیزاده. نه او خدایفی که ما از پدر برای پسر رو می داشتیم، او خدایف گناهی که پدر میخواهد پسر هیچگاه نشان داده نتوانست. بعضا حالت چنین است، نفری که مربی است شاگردان خوب بهترین شاگردان رو میبرد، ولی بعضا حالت هر مربی خوب هم پسر گوشتینگیری خوب شدن نمیتواند. چند که معلم خدایف نفس بسیار یک چخور از قلب خود بیرون میکند، ولی اما خاطر است که تمرین های داده او برای فرزند حالا کمک رسان نشدند. باید همه تمرین میکند، رقیب هم مشق میکند و هم امید برای پیروزی دارد. و ببینید حرکت های پای در پای علیزاده حالا امکانیت دارد برای رها کردن پای و حالت اسایکامی آوردن رقیب و جهدی برای رها کردن پای است. اوه انا کنون دیدید معلم خدایف از اول محمد معلوم بود که گوشتینش نه اونقدر دلچسب است و بالاخره باخت برای محمد و برد شیرعلی شیر برین می رود. بعد از دیدن لحظه های خاطرمانی نبرد خدایف مقابل علیزاده، حالا جفتی نو امین جان خالف بر مقابل رحمان جمعیف پهلوان ازبک از کنار کبوت است. جمعیف رحمان خالف باشد پهلوان ما با جداگی سفید به میدان میبراید. حالا اکنون پهلوانان تا 60 کیلوهای خود را میبینیم که در مقابل پهلوانان ازبک چگونه میدرخشند. جمعیف با خالف حالا فرقیت از دیگر کم هستند. خالف اولین کوشش بالای سر پرتافتن بود، نشد، ولی حرکت بود. این حرکت خوب است. برای دویم باره خالف حرکت کردن، ولی پهلوان ازبک بسیار قوی است، معلوم است، ولی قوه نزد فنون یا میگن همون اصول کم به کار می رود. اگر
پهلوان زیرک باشد، دانا باشد، پس میتواند که هر لحظه قوای زیاد را هم شکست دهد. اوه، طریق گریبان بوقی کردن برای پهلوان ازبک. پهلوان مچ تسلیم می شود. اینجا جمعیف پهلوان ما رو طریق گریبان بوقی کرد و تسلیم نمود. اکنون برای گشتین گرفتن در دور اول شهرت غفورزاده از کنار سفید بر مقابل محمد فرید سفرزاده با جداگی کبوت گشتین را آغاز کردند. غفورزاده جداگی سفید دارد و سفرزاده باشد با جداگی کبوت در مقابل او است. براستی در سطح جام بلند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بعضی از پهلوانانی که گشتین میگیرند حالا سطحشون به این نرسیده است. اولین و زر پرتاب از جانب پهلوان سفید پوشیده غفورزاده است. شاید جوانتر باشند، شاید پهلوانانی باشند که تجربهشون کمتر باشد و شاید از مسابقات ولایتی و از شهری بر ولایتی، از ولایتی بر جمهوری در آنها گشتین گرفته. چهره های خوبتر و بهتر برآمد در جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان. این شرف است، این کار سهل نیست و افتخار هم باید باشد. وقتی که در جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان گشتین میگیرید باید همان مقام بلند جام را به جا آورده گشتین زیبا نشان دهی. سفرزاده را فاروق صابیروف مربیش است، اما رو به باخت است. یک وزر برای غفورزاده است. اما از همه مهم در آن است که امروز فضای ادانه‌ای که از جانب فدراسیون جدای میهن برای این جام گردیده است اینو هم پوشیده نمی شود. باور کنید از 9 مسابقات پیشتر دیده از زمین تا آسمان فرق میکند. این فضا، این شرایط، این تکنولوژی نوی که در اطراف میدان است، از تاتم تا این همه شرایط احسن باید خوند. آفرین. فقط گشتینگیری خوب در کار است که در اینجا گشتینی خوب گیرد تا همین زیباگی جام پرزیدنت را نشان دهد، تا تازه بودن گشتین جدا و زیباگی این رشته المپی را در مقیاس تاجیکستان نشان دهد. حالا که پهلوانان کم هم باشد از خارج شرکت دارند.
فاروق صابرов روی نوار است، مربی که برای سفرزاده صدا میکند. دعوت کرده می‌شود یتیم بختیوار تاجیکستان، قربان عبدالله تاجیکستان. تایید بینم غفورزاده ابوالفضل محمدی برای حالت استحکام آوردن تلاشش زیادتر است در زمین. باباجان تاجیکستان. خود همین مسابقات نیست جشنی محسوب می شود، به خاطر که مراتبه دهم برگزار می گردد. این عنعنه گردیده است و این دهمین باشد. این البته جشنی است. چند ثانیه دیگر غفورزاده با سفرزاده گشتن میگه. این زاده ها یکی یک وزری دارد و دیگری برای زمین آوردن رقیب کوشش میکند. اما غفورزاده چند ثانیه دیگر برای دست بالا شدنش باقی مانده است. دویدن های سفرزاده شاید بیهوده باشد. غفورزاده شهرت یار شد در این دیدار. اکنون یک جفتی خوب با میدان میآیند، مخصوصا پهلوان پشتاله. خب دوستان عزیز، اکنون می رویم با دیدار جفتی نو. حقداد گلوف، این پهلوان سرعت افزای کشور، با کنجایف اکبرعلی گشتین میگیرد. در دور اول اصلا حقداد گلوف پهلوان خوب گشتین گیر بود. قهرمان تاجیکستانی گشتین جدا است. بعضا مخلصان هم از ما پرسان میشن که مثلا یک گزارش بسیار با یک احساسات بلند سخن کردید ولی بعضی احساسات نیست در وضع مسابقات. درست میگوید. این وابسته از گشتین گرفتن پهلوانان است. اگر پهلوانان ما گشتین خوب گیرند ما با احساسات بلند سخن میرانیم، ولی که اگر حدود 10 دقیقه یک جفت گشتین گیرد کجا دیگر احساسات میماند؟ احساسات از هنر پهلوانان وابسته است. احساسات ما اوه حقداد گلوف قریب که پهلو بیاید. کنجایف راوف حکومتوف مربی نیست که شاگردان ضعیف تربیت کند. بسیار حقگو است. هرچند حقداد گلوف شاگرد راوف حکومتوف نیست ولی در حقگویی مربی حقگو من راوف حکومتوف را میبینم. بسیار راست قول است.
فدای چنین مربیان و چنین ورزشکارانی میشویم که در گفتار و در عملشون یک هستند. همین رؤوف است. آفرین که کارگردان در حال احساس دل ما را فهمید و او را روی نوار آورد. خب میرویم اکنون با تماشای گلوف بر مقابل کینجایف. این چند بار است که کینجایف همین بود که فعالی کینجایف بود که برای گلوف شیدو را نشان داده است. داور خوب کار کرد. حقداد گلوف باید بر مقابل چنین رقیبان تکنیکی را نشان دهد که مردم را در حیرت گذارد، چون که او قهرمان است. با گذشت قسمتی از وقت اساسی حالا حقداد گلوف بر مقابل حریف کاری را انجام داده نتونسته است. کینجایف برعکس هجوم‌هایش پی در پی است. ساری بسیار یک عمل شایسته. انامین اوه، اینجا کینجایف هم عکس العمل را به کار میبرد، ضد حمله او کار میکند. مقابل عمل حقداد گلوف حرکت میکند. بر مقابل حرکت دریا حرکت کردن هم این مردانگی را طلبگار است. حالت تکرار رو شاید اینجا انتظار باشند برای نمایش دادنش، تا ببینن در اینجا چی اشتباه یا چی نقصانی وجود دارد. حالا نشان میدیم. اینجا ضربه است. او ضربه پای است. زانو، ضربه زانوی حقداد گلوف است به شکم رقیب. حالا تکرارا این حالت رو میبینیم. همین بود. بعد از مت ضربه بود توسط زانو به شکم کینجایف. و فارینین عملی که با قول دیگر اصولی محبوب گلوف است، اما مقابل کینجایف این حرکت تکرار به تکرار اجرا می شود اما نتیجه ندارد. حرکت کینجایف هم خوب آموخته است، گلوف را میداند، ولی کینجایف احتمال است که شیدو گیرد. بله، شماره شیدوها 1-1 است. اوه، نزدیک بود برای حقداد تا اولین وزری را صاحب شود. همین لحظه ها حقداد گلوف فاول شد. در فاصله نزدیکترین کشتی گرفتن برای این پهلوانان. نزدیک است تا گولنسکو هم
برای این پهلوانان. حالا در گالنسکو گشتین. اوه سر کتفی گلوف نزدیک. اوه برعکس حال وزری هستین یا نه. اینجا حالتی تکرار حالتی زیدی عمل بسیار فعالانه بود. حالا در حالت تکرار میبینیم. ببینید انامین عملی که از جانب کنجایف بله وزره با گذاره میشود و کنجایف حق داد گلوف را شکست میدهد. آفرین ما بهوده رؤوف حکمتوف را وصف نکردیم. خرسان تبرالیف بر مقابل مبارز نظریف در وزن تا 60 کیلو با هم می آیند و اولین حرکتی که دست نداشته است برای تبرالیف. اکنون تبرالیف که در حالی که دست نداشت نظریف مجبور است که او را در حالت قل طریق پای ها و برای آوردن پهلو پاچه دارد ولی متی است. خدایف برای تبرالیف مصلحت میدهد. طالبوف برای مبارز نظریف. شدای اول برای تبرالیف. تبرالیف بسیار خوب حرکت میکند ولی یگانه اشتباهش در آن است که دست را نمیگیرد. به دست گرفتن میخواهد که پرتاب کند اما این غیر امکان است. برخورد این جفت سرعت افزا می شود. هر دو با یک شیوه تیز و تند میان یکدیگر گشتین میگیرن. خوب است حالت اسایکامی. ببینید اینجا پهلوانی کباد پوشیده کنجایف نتوانست. نظریف نتوانست. امکانیت داشت ولی نفس تازه تبرالیف برای برآمدن از این حالت مشکل حالا این بار دوم است که برای تبرالیف شیدا نشان میدهند.
حرکت های تبارلیف به نتیجه است، اما نظریف باشد از او دیده کردون تر است. حالا در مقابل یکدیگر اکنون شیدای سیوم تهدید بهر باخت است. دیگر حجت برای زمین آمدن و افسوس خوردن است. در جای اشتباه کردی قبول باید کرد و ترک میدان کرد و دیگران را امکان پذیر. نظریف میرویم برای معرفی جفتی نو. سامان علاموف از سلوله علاموف بر مقابل خیرالله غنیزاده گشتین میگیرد. سامان یک زمان بسیار چست و چالاک گشتین میگرفت. از سلوله علاموف شهر وحدت است. این جمله برادرزاده و خسرو علاموف گشتینشان بسیار عالی است. خب نمیدونم اکنون تو حال یازر سامان چگونه اون گشتین پیشتر خود را نگاه داشته بود، ولی قبلا بسیار گشتین شجاعتمندانه میگرفت. غنیزاده خیرالله باشد او هم حرکت دارد. و هم حرکتویش برای به دست آوردن امتیازها است. اوه فرین غنیزاده غنی‌تر است. سامان دیده سامانه که باید فرقیت گشتینش از رقیبان احساس شود. پای در پای هجوم ها از هر دو جانب است. سامان علاموف گشتین ندارد. حالا
غنی‌زاده باشد در مقابل او قوی ایستاده است. پشت پای حریف ضربه زدن به خاطر که سامان پهلو افتاد. اینجا اولین شیدا را برای این جفت نشان دادند. از تعتمی می براید غنی‌زاده. برآمدن از تعتمی معنای شیدا را دارد. اوه فارین و ضربه برای غنی‌زاده. اکنون غنی‌زاده کارش را غنی‌تر نسبت به سامان انجام می‌دهد. علامов اگر با چنین روش کشتین گیرد علام‌آور می‌شود کشتینش. نو با قدر علامов فاول می شود. اوه بار دوم است که این نوبت ایپان بود. هرچند که در اینجا داور اشاره برانده خیرالله غنی‌زاده حالت تکرار را میبینند. این با تخته پشت است. فکر میکنم برعکس حال شیدا دادنی هستند. باز سر آمدن اینجا. علامov اکنون از اشتباه رقیب دست بالا می شود و جو رخلین است. رخلین داوره که درجه المپی است و این نبردها را نظارت میبرد. سامان کار خود را خوب سامان داد. اشتباه رقیب را دست بالا کرد. حالت تکرار را هم میبینیم. اکنون با قول یکی از چهره های گران پری دوشنبه مرزاد صوفیوف با میدان میبراید. مرزاد صوفیوف بر مقابل امیر شایف اولین دیدار خیش را انجام دادنی است. صوفیوف بسیار عالی گشتین میگیرد.
اینجا اکنون میرویم با دیدار نوبتی صوفیوف. بلال امیرشایف رقیب اولینی صوفیوف است. پهلوانی که سعودی است تاجیکستان را در مسابقه های بین المللی معرفی میکند. همون با قول همون از عقاب چنگالان زرافشان است صوفیوف. پهلوانان زرافشان خیلی قوی هستند. یگانه نفری که شاید با قد پست کشتین گیرد صوفیوف است. دیگر همه کی میره فورم را میشناسد، کی گلوفور را میشناسد. سلاله که با قد بلند هنر نمایی میکنند. در اینجا ایلچانینوف پهلوی مرتضی نشسته است. نزد آنها پهلوان مغول نشسته است و صوفیوف تاجیک پهلوانی که از هنر او و زادگاهی او ما برای شما معلومات دادیم. ببینید رقیب را کشاله کنم با یک وزر صوفیوف حالا در پیش است. جمشید لالخانوف برای صوفیوف مصلحت میدهد. ولادیمیر ایلچانینوف مربی که برای تاجیکان خدمت‌های شایسته کرده است. رسول را تربیت کرده است، کامرانشاه را تربیت کرده است، چندین چهره ها را تربیت کرده است. در گشتین جدای تاجیک برای تربیت نابسته از اون بعضی نقصان هایی که ما میگیم، ولی ایلچانینوف برای این ملت، برای جدای ملت تاجیک خدمت کرده است. اینو ما خط زده نمیتونیم، تاریخ نمیتواند خط زند، چون که آن چیزی که در آینه است هر لحظه ای که خواهی آن آینه او را برعکس نشان میدهد. ما باید همیشه رو به آینه باشیم. اون چیزی که در ما است در آینه تجسم میگردد. اون چیزی که زیبا است امروز میدان، ما از زیبایی میدان میگیم. چیزی که امروز فدراسیون جودوی میهن حالت اسای کامی صوفیوف بود ولی نشد. میگوییم که امروز اون شرایطی که فدراسیون جودوی میهن جودوی تاجیکستان اون کوشش و اون زحمت هایی که رهبر جوانش برای جودوی تاجیکستان میکنه، شاید 10 ساله ها ما این شرایط رو ندیده بودیم. این جای پوشیدن است. خب دوباره صوفیوف برای این عقاب چنگال زرافشان رقیب را فشار میدهد. 10 ثانیه لازم است تا اینجا دست بالا گردد. الکی یک وزری دارد، حاجت دیگر برای داشتن است. صوفیوف اساسگزار گشتین جدا احتم رجبوف. آفرین استاد احتم رجبوف سالها باز در جدای تاجیک می درخشد. اولین سنگ بینای جدای تاجیکستان را احتم رجبوف گذاشته است. رزق‌الدین رجبوف برادری تو امروز برای جدای میهن خدمت میکند. من سلاله رجبوف چون معلم ایلچانینوف خدمت های شایانی استادان در جدای میهن بسیار است. صوفیوف دست بالا شد و به دور دوم رفت.
دویم باره از حالت نفس تنگ کردن صوفیوف روی نوار بود. اکنون در وزن زیر 60 کیلو یک پهلوان از خارج کشور هم باقی مونده است که گشتین میگیرد. این میخائیل بلینوف است روی نوار. بر مقابل امیرجان عزیزاللهیف گشتین میگیرد. میخائیل اطراف رقیب چرخ میزند و عزیزاللهیف به میدان برآمده است. بلینوف جهد و تلاش‌هایش بر مقابل عزیزاللهیف. مربی عزیزاللهیف، داور ایرانی، مربی ایرانی در اینجا ایستاده است. حالا پرتاب یک وزریه برای عزیزاللهیف. یک وزری عزیزاللهیف را پیش برد. اثر نو. اوه، میخائیل با غضب اومد از امتیاز رقیب. این بار دوم بود که قریب عزیزاللهیف عزیزی دیدگان شود. یکی از پهلوانان سبک وزنی که در همین وزن میگرفت کی نمیشناخت؟ مسلیدین. مسلیدینه که در قهرمانی تاجیکستان رقم یکی وزنهای سبک بود. اوه، پرتاب های زیبا و به نهایت دیدنی داشت مسلیدین. مخصوصا خطا نکنم سالهای 2019 یا 2020 بود در قهرمانی تاجیکستان چنان پرتاب های کرد که در همین وزن ها که همه در حیرت بودند. این بار دوم است که پهلو می آورد عزیزاللهیف میخائیل را و به خاطرش کف می کنند. این همین پهلوانی که روی میان رقیبان است. حالت تکرار. این مربی ایرانی شاگردان خوب تیار میکند. مخصوصا سهمیو در تیار کردن برادران مجیدفا خیلی کلان است. اکنون
جفتی نو با میدان میوند. این شرفی که ما گمان کردیم در قهرمانی تو جهان است. عمر شرف برادر ابوبکر شرف تازه قهرمان تاجیکستان میان جوانان وزن 60 کیلو حالا میان بزرگسالان هم مقابل علموف پنجشیر گشتین میگیرد. پنجشیر چست و چالاکی دارد ولی در مقابل عمر شرف چست و چالاکی کم به کار می رود. استادان و مخلصان دائمی گشتین، خواه گشتین ملی گشتینگیری است، خواه گشتین جدا است، استادان را ما دائما در میدان های ورزشی می بینیم یا در میدان های صحرایی می بینیم. عمر شرف شیرانه به پیش حرکت کردنی است. اشرف شایف روی نوار بود لحظه پیش. مربیان و داوران از فدراسیون گشتینگیری تاجیکستان و حتی جهانی گشتینگیری اکنون مبارزه میان عمر شرف شیرانه مقابل علموف ادامه دارد. پهلوانان شناخته کشور در اینجا حضور دارند. جیبوف در پهلوی سامان بود. اوه این وزاری است برای عمر شرف. شیرانه حرکت کردن عمر همین است. سامان مصاحبه انجام میداده باشد. بهروز خواجه‌زاده پهلوی جیبوف نشسته است. بهروزی که تاریخ نویسی کرده بود از کشتن سامبو و یک راه مشکل و پرزحمت رو طی نمود. بعدا در این راه کمی خسته شد و دوباره در راه حالا قادر است. ولی سامان در تاریخ جدایی میهن نشان اولین بازی های آسیایی را آورد. حتی رسول باقیف از بازی های آسیایی مدال طلا آورده بود. این رو هم باید اقرار شد. ولی اون زمانی که رسول هم گشتین میگرفت بسیار رقابت میان پهلوانان کره اون زمان از ژاپنیا دیده کره ها پرقوت بودند. مخصوصا برای رسول باقیف لازم بود که پهلوانان ازبک، ژاپن و حتی کره را شکست یا بعد مدال بگیرد. کلاب شهر پهلوانش روی نوار بود بابا جان لحظه پیش. پهلوان قد بلنده که در گشتن سامبو و در گشتن جدا هم شایسته است. خب اکنون
عمر شرف رقیب را مجبور برای پهلو آمدن میکند، ولی این رقیب هم سرسخت است. هیچ برای تسلیم شدن یا پهلو آمدن روزی نیست. وقت به انجام میرسد، شرف را یک وزر دست بالا میکند. عبدالرحیم ناصرف، دلر قربانجانوف. دوستان، احتم رجبوف در پهلوی شاگرد خویش قرچی و شکرانه نشسته است. پای لد برداشته لنگیده نظرف میاد. چگونه با این پای لنگ گوشتین میگیرد. قربانجانوف از کنار کبوت با جداگی کبوت است و لنگان نظرف هم به میدان وارد شد. اگر پول داشته باشد پس کجا مجبور برای گوشتین گرفتن میکنید؟ بزرگ طبیب ببیند اگر اجازه دهد گوشتین شد. اگر مدار گوشتی نباشد چی حاجت برای مجبور کردن؟ میانه هم دیگر اکنون پرتابی بهترش عبدالرحیم ناظرف باید خود را اینقدر تشویش ندهد. تسلیم می شود. دلرانه پای رقیب را توسط پای خود مستحکم داشت و این معلوم بود و او دلر موند. معلوم بود است راگردی ناظرف که او مقابل رقیب علاقه تسلیم است. اکنون این دومین دیدار مصطفی نوروف بر مقابل شریپوف است. این جفته که یک پهلوان مغول انکترش مصطفی و دیگر پهلوان کشور خویش رو یعنی محمد سعیدزاده رقیب را شکست داده بودند. اکنون بار دوم هستند که آنها میان همدیگر مبارزه میبرند. خب مخصوصا عبدالمنان شریپوف را از دور اول دیده در این دور فعالتر است. حالت کمر داشتن
معلوم است که در اینجا عبدالمنان شریپов فالتر است. حالا که به هر دو پهلوان شده دادند. مصطفی نورов هم چست و چالاکیش از رقیب کمی ندارد، اما عبدالمنان تجربهش بیشتر و بهتر است. خوب گوشتین دارن. حالا چست و چالاکی میان این جفت خوب احساس می شود. برای چند لحظه دیگر گوشتین گرفتند. نورов مقابل شریپov. مصطفی عبدالمنان. حالت اسایکومی نورов نزدیک بود. خب بله، خوب بردن از این جهت است که داور باید اینجا نگاه کنه. در لحظه نورов عبدالمنان شریپov رو نزدیک به بیهوشی آورده بود. حالا اثر اینا برقرار شد و این بار مصطفی نورов است. این حالت بیهوشی آوردن نورов شریپov رو است. اکنون بازارف با نفس تازه بر مقابل کوکنشویف که دور اول پیروز شده بود مبارزه میبرند. با هم آمدن های این پهلوانان برای امتیاز اولین کوکنشویف رو موفق کرد با یک وزری.
لازاری زیر احتمالیت می رود. دوباره می بینیم. واو، این باقی می ماند. وزاری بالای سر آوردن. حالت لدادنی دست برای کوکانشویف. چند حالت زمین آورده، نتیجه نمیدهد. برای چند لحظه دیگر گشتین اینها ادامه می‌یابد. کمتر از 1 دقیقه دیگر گشتیم باقی مونده است از این نبرد. زمین خوب است. کوکانشویف بوازاری سیومین شد و برای تهدید به اره باخت است. حالت لا دادن دست. کوکانشویف
برای چند ثانیه دیگر راهش هموار خواهد شد. اکنون قواتف گشتین میگیرد با علی زاده. محمد صالح قواتف با جداگی سفید است و رقیبی علی زاده باشد با جداگی کبوت میان همدیگر گشتین گرفتن را آغاز خواهند کرد. پرتاب و زر میگویند و قسمت ایپون میگویند. ایپون است. قواتف در وزن تا 60 کیلو قوه و قدرتش بالا است. اکنون اینجا رحمان جمعیف پهلوانی ازبک بر مقابل غفورزاده دور دوم میبرایند. جمعیف جمعیفی که هر ثانیه برای به دست آوردن امتیاز تلاش می‌ورزد. حالت را تکرار دیدن می‌خواهد داور مرکز. این جمعیف ازبک است، خیلی خوب می‌درخشد. اما اینجا فکرم گمان است وزاری. بعد از همین رقابت ما البته جای خود را عوض میکنیم. حالا باشد اکنون جمعیف رو میبینیم که خیلی درخششالی است. هجوم‌هایش پای در پای باورینک است و با یک نیرو و قوه بلند گشتین میگیرد.
اولویت تصمیم شریف و قربان علی بود. دعوت کرده می شود. گل و عبدالله عصای دلشون تیار بینست بوفه سهراب ایوب احمد جان. امروز شماره زیادی مخلصان هم جمع آمدن برای تماشای نبردهای امروز. هم این جمله استادانی که ما بالا قید کردیم با چهره های شناخته گشتین بهر تماشای جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان صف کشیدند. اجمع داور جمعیف را بر مقابل غفارزاده باز رو برو می سازد. جمعیف که گشتینش از پهلوانان ما فرق میکند. ببینید چست و چالاکیش خیلی خوب است. سامان جیبف خواجه زاده بهروز سه که برابر نشستند در پهلوی مخلصان ما. اینجا اکنون جمع بس شد. 2000 به ایپال مبادل گردید و جمعیف رو به دوره های منبعد برد. حالا ما دوستانی عزیز ما گزارش خیش رو ادامه میدیم. دوستان عزیز مخلصان گشتین جودو، ما گزارش مستقیم خود را از جریان رقابت‌های انفرادی پهلوانان 7 کشور دنیا و خصوصا ورزشگران کشورهای آسیای مرکزی و دو دسته فدراسیون روسیه و کشور مغولستان در این دهمین مسابقات عنعنوی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شرکت دارند که ما رفت سبقت ها رو یک جای تماشا خواهیم کرد. دو پهلوان تاجیک حالا در میدانند که اینجا با لباس های ورزشی سفید. نظریف حالا در هجوم است، پهلوانی که خلعت کبود دارد. مبارز نظریف مبارز در دیدار اول هم مبارزش چندان بد نبود در مقابل تبرالیف. در صورت مجلس نظیرف مبارز و گاه این لحظه ها هم اشتباه بعضی از آن جزئیاتی که ما پیش نظر می آوریم، البته از آن حالت هایی که خود مسئول تکنیکی در این سمت اندکی با فارغ بالی راه داده است. رفتی نیروسنجی پهلوانان حالا هم نتیجه بخش نیست.
بله، در صورت مجلس در پهلوی من کارمندان تکنیکی فدراسیون جودوی تاجیکستان و برخی از متصدیان قرار دارند. بله، نظریف شکلی درستی نسب نظریف این در صورت مجلس اندک اشتباه است در طرز چاپی که با ما دسترس کردند. کنجایف حق داد گلوف را در دیدار اول مغلوب کرد. پهلوانی خلعت سفید داشته و دوری دوم رقابت های وزن تا 60 کیلو را اکنون ما تماشا داریم. مرحله 1/8 نهایی رقابت پهلوانان وزنشان تا 60 کیلو حالا جریان دارد. حالتی با تخت پوش یا اسیکم با این نوبت گرفتن نمی شود، چون که رفتی اجرای این اصول چندان مناسب نیست برای این کار. رؤوف حکومتوف کاری امروزه شاگرد خود را چندان قناعت بخش ارزیابی نمی کند. این رو هم از قیافه‌اش فهمیدن ممکن است که کارگردانی را خیلی خوب عین مدعا با ما این چهره را پیشنهاد کرد و شاگرد جان محمد طالب و پهلوان کبود پوش باشد. حالا در روند تلاشش اشتباه کرد و زری را اکنون قیافه رؤوف حکومت باز شد که اینجا خیلی هم جدل و تلاشش در دقیقه 3 وقتی اساسی ثمر آورد. از جانب پهلوانان ما راستی حرکت های کار در زمین جان محمدوف این طالب این هم سلاله پهلوانان سابق شهر وحدت، هم جان محمد خال محمد طالب هم در قهرمانی جهانی هم گوشتین سامبو و گوشتین جودو جایزه دار است و فرزندانش راهی پیش گرفته پدر را هم خوب ادامه میدهند. جان محمد و باز دو برادر دیگرش هم به حیث مربی، یکی در شهر دوشنبه و دوی دیگر در شهر وحدت فعالیت میکنند. این معلومات مختصر راجع به مربی پهلوان خلعت کبود داشته. نظر این طرز گوشتنگری راستی خوب نیست. آیت الله خسرو شایف و مخصوصا آن چهره های که زحمتشان در گوشتین و نتیجه هایشان هم در خصوص گوشتین ملی خوبتر است از مد نظر کارگردانی با تجربه ما فیروز بختی بیک دور نمیماند. امروز بررسی آن چهره ها رو میبینیم و محمد شریف نجمیدینوف یک چهره و یک مربی دیگر هم این از دلشاد نام دارد از شهر کورلاب. استادان برجسته محمد شریف نجمیدینوف آخرین رقابت خود رو هم در مسابقات گرند اسلمی آذربایجان به نتیجه انجام داد و قهرمان جهان در رشته گوشتین سامبو میان جوانان است. دستاورد را سال 2020 یا 21 اگر اشتباه نکنم در جمهوری ازبکستان مالی خود کرد. با همین یک وزری کنجایف نتیجه دلخواه این دور را مالی خود کرد و به مرحله 4-1 نهایی رفت. مرادزاده حالا به میدان میبراید و همچنین سامان علموف هم که بله ورزشگران
موفق مرحله یک 16 نهایی. مرازات در دیداری اول آزاد بود. دو دربگ نام دارد، ثانیه سنج ندارد. من راستی درباره این پهلوان سفید پوش معلومات ندارم. و سامان محمد بیکوف رو سامان علموف رو حالا هم وردی زبان تمام مردم تاجیکستان نام و نسب این چهره است. سامان محمد بیکوف که اولین مدال طلای بازی‌های آسیایی رو در رشته جودو به دست آورد. سامان علموف هم از سلاله پهلوانان علموف ها از شهر وحدت است. برابری جان محمد طالبوف مشق ورزی میکند. علموف در چمپیونات آسیا میان جوانان در سامبو جایزه دار است. و سامان محمد بیکوف رو ببینید که واقعا هم کارگردان زیرک این چهره رو از کجا زود پیدا کرد و در حقیقت قهرمانی و بزرگی کار سامان محمد بیکوف با دلهای میلیون ها نفر مخلصانی و مردم شریف تاجیکستان نشاط و شادی آورد. این ترتیبی ماهرانه یا استکارانه استفاده نمودن کاری سامان علموف خیلی هم به مخلصانش پسند آمد. علموف از این مرحله نتیجه دلخواه را مال خود کرد و به دور دیگر رفت و در واخری چهارک نهایی این چهره بله با کنجایف رقابت میکند. خواجه‌زاده بهروز در بازی های آسیایی هم خیلی جهد و تلاشش خوب بود تا مرحله نیمه نهایی جای سوم را گرفت. این پرتافتی سامان علموف را هم کارگردان یک لحظه منظوری ما کردن. همین لحظه خیلی مناسب و جالبی که برایش امکان پذیر بود و این هم خوب به انجام رسید. جمعبک شهیدوف داور درجه جمهوریوی از شهر ترسونزاده است و مهرزاد صوفیف یک تن از چهره های خیلی نمایان ناموری که در این یک سال اخیر خیلی خوب درخشید. صوفیف در مسابقات اولین گران پری جودوی تاجیکستان هم هنری والا نشان داد. بیرون از مملکت هم و در قزاقستان ما در مسابقات گرند سلم چگونه دیدیم که یک ورزشگر قزاقستانی رو 3 مرتبه با خیلی اصول جالب که وزری باید بهاگذاری میشد اولا امتیاز دادن، بعدا آن رو برگردانیدن. خیلی خصومت ها و ناجوری ها عیان بود. بله اما مهرزاد صوفیف از این نهراسید، رو 70 هم نشد، کار رو به پیش برد. بسیار جوانی با تمکین و خوشمعامله، خاکسار و صمیمی است. راستی در هنگام تهیه یک فیلم نامه مهرزاد صوفیف ما در ناحیه جبار رسولوف این گفته ها را می توانیم که دیگر باره بله از همان لحظه ها خیلی خوب باز مشخص تقویت دهیم. صوفیف در کاخ ورزشی زرافشان ناحیه جبار رسولوف مشق ورزی میکند و تا 4 سال اخیر 3 سال اخیر که به شهر دوشنبه آمد و کار را در مؤسسه و در مکتب مخصوصی ذخیره های المپی رقم 6 تحت رهبری رزق‌الدین رجبوف خوب انجام داد. و اعظم میساید در دیگر تالار تمرین های پیوستگی خود را هم ادامه میدهد و در برابر شاگردان رزق‌الدین رجبوف هم توصیه دهنده کاری که ما میبینیم از این چهره ها و از این مربیان الکی در 2 سال اخیر خیلی هم افضلی و برتری و نتیجه های شایسته بهتر به نظر میرسند و خصوصا امام علی نورعلی که قهرمانی جهان را با پیروزی با سربلندی و در مسابقات گرند اسلم هم نتیجه شایسته و عالی به دست آورد و می سازد که در باره البته رشد و دورنمای
مکتب مخصوصی ورزشی رقم 6 شهر دوشنبه هم که راهبریش رو رزق‌الدین رجب و با عهده دارند، اینجا باز هم ساعت‌ها حرف زنیم. اگر تحلیل های قبلی خود رو باز هم اثبات کنیم، بله، از دیگر منطقه ها و از ولایت های سوخت و ختلان و ولایت مختار کوهستان بدخشان در قیاس به این مکتب خیلی هم الکی افضلی کار مربیان بر الاس. مهرزاد به همان وزری چی قناعت میکند. ولو 2 دقیقه دیگر وقت هست و عزیزاللهیف امیرجان پهلوانی که در دیدار اولش ورزشگری روسیه را مغلوب کرد. کبود پوشی در میدان بوده و بعدا به این مرحله آمدین. رقابت های یک 8 نهایی هم که ما یک جای تماشا داریم. 30 نفر مدعی در وزن تا 60 کیلو امروز در دهمین مسابقه بین المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با حریفان خود رقابت میکنند. این فرصت نیست که توقع باشد و این چهره ها رو هم ما خوبتر میدانیم و مخصوصا سید جمال علی مردانوف رو. این هم دست پروری مکتبی ورزشی ذخیره های المپی رقم 6 و امروز میتوان از این چهره ها باز هم به نیکی یادآور شد. علی مردانوف هنگامی مسابقات با نفوذ شهر خوجند در مقابل کامرانشاهی استوپریان چی یک پرتافته که انجام داد و هنگامه های خیلی زیاد رو به میان آورد. و باز هم غنی جان این هم از ناحیه تیمور ملک و چند پهلوانان دیگری مردمی که اینجا منظوری ما کردم و حالا رقابت رو ما در این ثانیه های آخر دیده ایستادیم که مهرزاد کاری را خواست در دقیقه اول انجام داد، دیگر رجوعش و کوششش هم ثمرآور انجام نمی‌یابد و ادامه تلاش آقای عطایی یک مربی برجسته ایرانی است که امروز هم شاگردی او همین چهره خیلت کبود داشته. همه از روی همان برنامه سازی مشخص. سخن درباره عطایی مکمل شاگرد عطایی چون لحظه که منظور کرده شد و اکنون صوفیوف دیگر رفت مبارزه خود را شدت دادنی نیست، چون که این هم یک واسطه دیگر، یک تکتیک دیگری خود مهرزاد صوفیوف است، چون که میداند که جمشید لالخانوف مربی که حالا در این فرصت این هم جمشید لالخانوف مربی مکتب ورزشی ذخیره های المپی رقم 6 است. همچون سونیا سنچ با مهرزاد صوفیوف اینجا هم توصیه میدهد، دستور داد. اکنون کاری مهرزاد آمد کرد به مرحله 4-1 نهایی رفت. حریف صوفیوف بعد چند لحظه معین خواهد شد و ما از نوارهای تکراری که اینجا هم محمد نور و فیروز بختی بیک منظور ما کردن یک بار دیگر توجه میکنیم به این لحظه که مهرزاد امتیاز وزری رو چگونه به دست آورد. آخرین رقابت در مرحله 1/8 نهایی.
داور از ناحیه ونج بچه‌بکوف است. در آخرین دیدار مرحله 1/8 نهایی شیروف عمر به میدان برآمد و دلیر قربانجانوف. عمر برادر ابوبکر شیروف است. عمر و ابوبکر شیروف. نه، اینجا هم داور امر مته رو نشان داد با اشاره دست. بعد این رقابت های 4-1 نهایی شروع میگردند. قربانجانوف راستی معلوم است که تجربه چندان زیاد ندارد. راستی اون چهره ها اون نفرانی که به این مرحله آمدن درباره برخیشان معلومات نداریم. پیش از برآمدن رقابت ها باید خود مربیان هم موظف باشند. بیاید یک بار دیگر توجه میکنیم. عمر امر بچه‌بکوف رو چندان خوب یا نشنید چی که تا به آخر مبارزه را ادامه داد. آزاد گذاشتن لازم نیست، چون این هم این کاری معمولی است، چون این حالت ها بسیار هم در جودو رخ میدهند که ورزشگر گمان میکند که فرصتی آزاد است، خود را آزاد میگذارد و الکی حریف از این خوب استفاده میکند. احتیاط کردن در کار و تا به آخر تلاش و مبارزه را هم ادامه دادن لازم است. بس شیروف اکنون مجازات کرده، برگه زرد دادند. آگاهی حرکت شیروف که عمر در چمپیونات جوانان تاجیکستان در ناحیه رشت خیلی مهارتش خوب درخشید. در همین وزن برنده مدال طلا شد و حق مبارزه را در مسابقه های بیرون از تاجیکستان به دست آورد. قربانجان فکر میکنم که حرکت خود را کاملا باید دیگر کند. شاید این رو هم قربانجانوف از ما خوبتر داند، اما اینجا هم تجربه اش که بسنده نیست. در مقابل عمر بله داور هم مجبور شد به هر دو شید دهد برای سوست گوشتین گرفتنشان. امیدواری ها از شیروف زیاد است. عمر در میان جوانان یک شهرت الهیده دارد، اما رقیبش در فرصت خیلی مناسب قربانجانوف عمر جوان رو دریافت و ایپان بها گذاری شد. خود کوشش کرد اما زیدی چنگالی رقیب ماند و ناکام شد. پهلوانی خلعت کبود داشته اکنون از این مرحله بله با صوفیوف این ورزشگر در واخوری های 4-1 نهایی دیدار انجام خواهد داد.
вохӯриҳои Асуҳайли Иззатов довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз шаҳри Кӯлоб, собиқ паҳлавони ин минтақа, имрӯз донишҷӯён, ҷавонон дар арафаи ҷашни бошукӯҳи иди забони давлатӣ бисёр ҳам бо як хушнудӣ ин нерӯсанҷиҳоро тамошо доранд. шумораи мухлисон ва ҳаводорони гӯштини ва кулли гӯштинҳо дар Тоҷикистон хеле зиёд аст. пайравони пешвои муаззами миллат имрӯз ҳам ин минтақаи маҷмуаи бошукӯҳи варзиширо ҳам зинати дигар дода истоданд. бисёр ҳам фарҳанги мухлисӣ, ҳаводории ин чеҳраҳо ки аксарашон донишҷӯён ҳастанд, бале бисёр фазоро ҳам рангин ва ҷолибу идона карданд. дар гилеми дигар ҳам рақобатҳо сурат мегиранд ва марҳилаи чорякниҳоии вазни то 60 кило сурат мегирад. Суҳайли дар вазни миёна гӯштин мегирифт дар минтақаи Кӯлоб дар чемпионати мамлакат бештару зиёдтар. Саидмурод Давлатов, яке аз мураббиёни ноҳияи Темурмалик, деҳаи Ҷорубқулро мо бештар медонем ки бо худи мураббиёнаш ва бо паҳлавононаш аллакай дар Тоҷикистон хеле шӯҳрати хоса дорад. Нуров Мустафо, варзишгари сафедпӯш, Ҷамшед Лолахонов ба ӯ тамрин медиҳад ва Куганшоев Абдулло бо хилъати кабуд. Мустафо дар муқобили паҳлавони муғулистонӣ зафар ёфт дар даври аввал. баъдан ҳам Абдуманнон Шариповро дар даври дуюм шикаст дод ва ба марҳилаи сеюм, яъне рақобатҳои чорякниҳоӣ омад. ба ҳар ду Суҳайли Иззатов шидо дод барои суст гӯштин гирифтанашон. гӯштингирии ҳар ду паҳлавон ростӣ ҷолиб нест. иҷрои усулҳо аз ҷониби ҳар ду паҳлавон хуб ба назар намерасад. аз сари остин гирифтани Куганшоев акнун кораш боз ҳам тӯл накашид. маҷбур шуд ки роҳи дигарро пеша кунад, чунки Мустафо акнун ба ҳуҷум мегзарад. иродааш хеле устувор аст, аммо бале нодуруст яктарафа доштан ҳам дар гӯштини ҷудо мамнӯъ аст. Куганшоев муҷозот шуд. Нуров имконияти хуб дорад ҳоло барои партофт анҷом додан. бале ин корро ҳам хуб анҷом дод ва заҳре гирифт. бале Мустафо Нуров акнун ба пеш меравад. Абдулло вазъияташ мушкил шуд. душидо дорад. ин аз пассивии ҳунари ӯ ва як бори дигар аз нодуруст доштанаш далолат мекунад. агар корро ҳам бемасъулиятона анҷом диҳад,
از ادامه راهی مبارزه این مرحله بعدی محروم می شود. اما در دور تسلی بخش حق شرکت ورزیدن رو از دست نمی دهد. در صورت ناکامیش پهلوان کبودپوش رو در نظر دارم. مصطفی پوشناکی خواست حرکتی بله خوبی خود رو نشان دهد، موفق نشد. رفتی کار در زمین هم حال و ثمرآور نیست. چرا جوانان اینقدر خود را سست و کم فعال نشان میدهند؟ 4 دقیقه باید با سرعت گوشین جریان گیرد، با سرعت. وزنگران باشد البته این مفهوم ماهیت حرکت ها باز هم دیگر خیل و در وزن 60 و 66 و 73 و همچنین 81 و جمع و با استثنای اون 3 وزنی که شاید 90 100 جمعی 100 از حساب بزرگی وزن حرکت ها اندکی سستر باشند اما نتیجه ها دیگر. وقت به انجام رسید. مصطفی نورов در این رقابت اولی 4-1 نهایی موفق شد و به واخری های نیمه نهایی رفت. قواتوف محمد صالح و رحمی خدا جمعیف به میدان می آیند. امید رحمانوف داوری درجه جمهوریوی از شهر کلوب، مربی مکتب ورزشی شهر کلوب. محمد صالح قواتوف ورزشگری ناماشنا، چهره که خوبتر میدانیم این ورزشگر رو نسبت به جمعیف رحمی خدا. معلوم شد که رحمی خدا برای دریافت نتیجه های چمپیونات مملکت چندان تجربه و کوشش بسیار هم نکرده است که این چهره و تماشابینان هم آشنا نیست. کار در زمین از جانب رحمی خدا بله چندان صورت نگرفت. از پای داشتن این ممنوع از غیر قاعده است که رحمی خدا جمعیف این کار رو انجام داد و داور امید رحمانوف آگاهیش داد. حرکت محمد صالح کاملا باید فرق کننده باشد. رحمی خدا هم از وضعیت رها یافته توانست.
حالا رحم خدا جمایف امکانیت دارد که حمله رو از قسمت راست ادامه دهد. یعنی به طرف راست گوشتن گرفتنش خیلی مناسب بود برای حرکت یا استفاده چند اصولی معمول. باز هم رحم خدا در نگهداشت فاصله اشتباه کرد. ادامه تلاش پهلوانان در مرحله 4-1 نهایی است. داور اشاره نکرد. قوت وروسی بسیار هم سست گوشتن گرفته ایستاده است. بسیار هم خطر زیاد داشت این حرکت. حریف جمعه به سر افتاد. نه رفتی محمد شلیف سلیمانov، صدرالدین عابدov اکنون استادان صاحب تجربه پیدا شدند. آهسته آهسته جایهای خالی مخلصان پر می شود. مسابقه دهم بین المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آید به جودو این سال در ناحیه دنقره صورت گرفته ایستاده است. امید رحمانو با پرتافت آخرین به حرکت نهایی همین لحظه اینا توجه میکند. چندان معلوم نشد حالا برای مشخص کردن کاری که محمد صالح در جریان رقابت چون رجوعش جهت پشتناکی هوا دادن خوب بود اما یگان امتیازی نیست. راستی من به جمعه تشکر میگویم. چهره که چندان نامور نیست و در مقابل محمد صالح بسیار سزاوارانه مبارزه برد. حالا اکنون محمد صالح این کار را باید هم پیشتر خاتمه میداد، پیشتر توجه برای همان صفت استفاده اصول ها میکرد. پهلوان ازبکستانی حالا بسیار هم در روند تلاش و تکاپوی این دور از خود یک مهارت یا ملکه بهتر و جالب هم نشان داده نتوانسته ایستاده است.
کاری محمد صالح حالا هم در مقابل جمایف خوب انجام نمی‌یابد. ورزشگران کشورهای آسیای مرکزی، مغولستان، فدراسیون روسیه، از جمهوری اسلامی ایران و از افغانستان هم پهلوانان در روز اول مسابقه جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مبارزه خواهند برد. دو تن از چهره هایی که حالا هم داوران و داور مرکز رحمان امید رحمانov هم برای معین کردن غالب تنقیسی میکشد. قوه برابری قوه پهلوانان جمایف خود را در دقیقه آخری و در وقت اضافه هم خوب نشان داد. حرکت هایش هم خیلی زیادتر شدند و گشتین جودو در ازبکستان هم خیلی رشد کرده است و امروز هم این لحظه ها را ما در مرحله های پیشتر ابتدا از رقابت های 1-16 نهایی 1-8 نهایی خوبتر دیدیم که ورزشگران ازبکستان خیلی هم باید جسارت و هنر والا اینجا به پیش می روند. شیدا با قوت به هر دو پهلوان اکنون شیدا داده شد و محمد صالح از حساب سلسله شیده های پیشینه که به جمایف دادن دست بالا شد. راستی جوانی ارزنده، فردی که سزاوار هنرنمایی کرد جمایف رو در نظر دارم. ولادیمیر الچنینوف، مصطفی ناصرов و غنی جان حالا این حالت این لحظه رو هم خیلی خوب مورد تحلیل و نظر قرار دادن. محمد صالح به دور نیمه نهایی رفت و جمایف حالا هم شانسی دریافت جایزه برنجی را از دست نداده است. یعنی در مرحله تسلا بخش شرکت خواهد ورزید. توجه میکنیم به مبارزه دیگر. سامان علاموف خلعت کبود دارد. کنجایف اکبرعلی با خلعت سفید است. قوه آزمایی جفتی سیومی مرحله 4-1 نهایی وزن تا 60 کیلو. شیرعلی بازارов راستی سالهای آخر شاگردانش چندان نتیجه های بهتر رو هم به دست نآورده ایستادند و از مشکلاتی که این چهره را فراگیر بود نبودن البته انشاءات ورزشی و تالار ورزشی که در چند جا اجاره بود و آهسته آهسته اکنون این هم به فعالیت مربی تاثیر خود را رسانید که شاگردانش به دیگر تالار رفتند. این هم یک توقف، یک از دست دادن اکثر آن ورزشگرانی که سالهای طولانی او تمرینشان داده بود و اکنون چی باید کرد؟ حالا نورسان بیشتر را در یک تالار معاصر کراکوس تمرین میدهد. نورسان سینشان تا 12 ساله را تعدادشان هم خیلی زیاد است و تجربه البته باز هم جای الهیده خود را دارد. سامان را میبینیم که در مقابل اکبرعلی کنجایف حالا مبارزه میبرد. 1.5 دقیقه وقتی
اساسی سپری گردید. اکبرعلی حقداد گلوف را مغلوب کرد در مبارزه پیشینه در مقابل نظریف. مبارز هم ظفر یافت و به این دور آمد. سامان باشد غنیزاده را در دور اول شکست داد و مرادزاده دادربک هم از سامان شکست خورد. رؤوف حکومتوف کنجایف رو تمرین میدهد همین چهره رو و سامان تحت رهبری چند نفر مربیان با هنر تمرین کرده است که یکی از آنها هم جان محمد طالبوف می باشد. حالا رفتی سبقت سامان در گشتین سمبو راستی زمان نورسی و جوانیش یک شهرتی خاصه داشت. هم منوچهر هم ملیشهر علموف ها سامان و باز هم چندین برادران دیگر که در میان سابقه داران حالا هم هنرنمایی میکنند. سابقه داران گشتینی هم جودو و هم گشتینی سمبوی کشور. تقویت کاری سامان حالا چندان خوب به نظر نمی رسد. حرکت را برای استفاده اصول حلوکی بیرون نکرد، کامیاب نشد. مبارزه کنجایف اکنون باز هم در زمین ثمرآور انجام نیافت. نورسان آینده ورزش کشورند. وطن خلعت سفید جودو به بر کردند. این هم یک شفقت و رغبتی آنها را به گشتین جودو یک بار دیگر ثابت می سازد. شید و به هر دو فکر میکنم. بله این رو هم مشخصا انور عمرов اثبات کرد. جذابیت گشتین نیست. چرا؟ بسیار هم رو افتاده. یک لحظه بسیار هم باید صورت افزایی در ادامه رقابت. حرکتی سامان بود فکر میکنم. داور اکنون خوبتر میداند. اینجا هم دو نفر کارشناس ورزیده از فدراسیون روسیه و جمهوری ازبکستان رهبریت فدراسیون جودوی مملکت به خاطر شفاف جریان گرفتن رفتی سبقت. بله و اکنون با علموف بسیار کارشناسان با درک مسئولیت لحظه های خیلی جالب را، نوارهای تکراری را هم دیگر باره مورد توجه و تصنیف قرار میدهند و بعدا خلاصه گیری میکنند. این خیلی خوب است. نفر زحمت پیشه بله در کنار نمیماند. سامان علموف اینجا هم در واخوری 4-1 نهایی ظفر یافت. بر رقابت های نیمه نهایی راه خود را هموار کرد و اکنون نتیجه سبقت آخرین مرحله 4-1 نهایی رقیب سامان را معین خواهد کرد. یا صوفیوف بله یا دلر قربانجانوف. بله بعد اندک این همون پرتاف حرکت سامان علموف بود. جمعه شهیدوف داور درجه جمهوریوی از شهر ترسونزاده است.
مهرزاد صوفیوف رو ما اندک پیشتر وصف کردیم. درباره فعالیت ورزشیش هم معلومات دادیم. فکر میکنیم ضرورتی تکرار کردن نیست. دلیر قربانجانوف، راستی ما درباره این پهلوان دیگری تاجیکستانی معلومات زیاد نداریم و در مرحله پیشین مقابل عمر شرف چمپیون مملکت در رشته جودو میانی جوانان خیلی خوب هنرنمایی کرد و ظفر هم یافت. نزدیک شدن لازمک برادر خلعت کبود پوشیده قربانجانوف دلیر. این طرز استفاده اصول خاص به امتیاز نیست، یعنی امیدواری رو هم بیشتر کردن نمیتواند. نزدیکتر شدن لازم است. هر یک اصول اجرای هر یک حرکت به خود باز فرهنگ الهیده دارد، به خود قاعده های مشخص دارد. این گفته ها را هم مربیان و استادان برجسته تصدیق میکنند. صوفیوف قهرمان جهان در رشته گشتین قزاق کورش است. صوفیوف مسابقات گرانپری بسیار برای صحافت نو کشد. گرانپری دوشنبه، بعدا هم در مسابقات گرانسلم قزاقستان دلهای مخلصان را به وجه آورد، اما اینجا باز هم رفتی میدانداریش راستی چندان سرعتناک نیست. شاید این یک تکتیکه دیگر باشد یا یک راهی مکمل سازی زمینه های بعدی رقابت. اکنون این به صلاحیت رزق‌الدین رجبوف و جمشید لالخانوف اعظم میسایف وابستگی دارد. مربیان مکتب ورزشی رقم 6 شهر دوشنبه که تعداد شاگردانشان در همین وزن زیادند، در وزن 60 و 66 و بعدا 73 و دیگر چهره هایی که الله با میدان خواهند آمد. مهرزاد آن گشتینه که در گرانپری دوشنبه گرفت بسیار هم صفت اجرای اصولهایش در سطح بلند بود، اما امروز آن صحافات را راستی ما نمیتوانیم که دیگر باره وصف کنیم، چون که حالا از این چهره دستپرور کاخ ورزشی زرافشان ما همان صورت افزایی را نمیبینیم. در بازی های آسیایی که حالا در جمهوری مردمی چین جریان دارد، مهرزاد هم بسیار امکانیت دریافت مدال برنجی را داشت. قربانجانوف حالا که داخل را شروع کرد، برای اجرایش اندک توجه نمود اما کامیاب نشد. رفتی مبارزه در زمین باز اندک تقویت میخواهد. قربانجانوف نزد دکتر مسابقه می رود، اندک آسیب دیده است. فکر میکنم چندان جدی نیست اصابش.
با مربیان با جوانانی که امروز بسیار هم شوق و رغبتی الهیده دارند. ثانیه سنجی صوفیوف هم ورزشگری که در کاخ ورزشی زرافشان ناحیه جبار رسولوف تمرین میکند و جمشید لالخانوف مربی مکتب مخصوصی ذخیره های المپی رقم 6 شهر دوشنبه است. بله، امروزان چهره هایی که در منطقه های خیش موفق شدند و بعداً به این مرحله آمدند، البته باز هم از خود یک مهارت یا متانت و نتیجه های بهتر رو هم به دست آوردند. اما در قیاس به مهرزاد صوفیوف راسیان صحافت یا فعالیت ورزشی رنگین ندارد، لیکن هنرنمایش خیلی ارزنده. امتیاز ندادن به صوفیوف این افاده کسبیت خوبی این چهره را بار دیگر نشان میدهد. از ولایت مختار کوهستان بدخشان چهره هایی که اکنون آهسته آهسته کشف میشن، فرصت تکمیل دادن مهارت البته باز هم در مرکز شهر دوشنبه خیلی فراختر است. در ولایت مختار کوهستان بدخشان اگر باز ما هم قیاس کنیم اندکی محدودتر، چون که اونجا ورزشگرانی که کسبیت بلند و باز هم موقع ارزنده و شایسته مسابقه های سطح باشگاه را داشته باشند انگشت شمارند، این هم بدون مبالغه. و اکنون با قربان جانوف هم شیدا داده شد. ادامه تلاش پهلوانان در وقتی اساسی نتیجه بخش نیست. بله، اکنون وقتی علاوگی برای امتیاز طلایی اکنون هر دو پهلوان مبارزه خواهند برد. قربان جانوف اثبات کرد که نفر تصادفی نیست در این مرحله. در دهمین مسابقه بین المللی اکنون مهرزاد صوفیوف راسی با این طرز گشتینگیریش پسند تماشابینان نخواهد شد و باید کاملا از خود یک استعداد دیگر، حرکت های دیگر و باز هم در اجرای بند و اسلوب های الهیده گشتین جدا نمونه باشد. دقیقه اول وقت اضافه صوفیوف در روند مبارزه پایش را باید از میان پایهای حریف دور کند. قربان جانو به او امکانیت نداد که این لحظه را هم خیلی سریع وقت کار را در زمین سرعت دیگر بخشد. آمادگی قوی جسمانی نقشی الهیده دارد. اندکی بیمداری قربان جانوف به نظر می رسد از روی برخی از اطلاعاتی که ما در مسابقات دیگری ولایت مختار کوهستان بدخشان و خصوصا سرخانه اماموف هم در روند مشغولیت ها و باز هم دستاوردهای این چهره بیان داشتن. بله، این اطلاع یک بار دیگر ما را اطمینان کرد که در مبارزه مهرزاد صوفیوف این چهره هم نفر تصادفی نیست. دقیقه اولی وقت علاوگی
قربانجانوف از حساب کم بودن تجربهش در مسابقه های سطحی بین المللی بیرون از تاجیکستان اگر اینجا اشتباه نکند حالا هم به مداری خود را رو پشت میکند به پیش میرود. یک حرکت دیگر کردم. بله اینجا قوه‌ای که در همان لحظه هلاک داخل در همان حالتی راست بودن حرکتی بسیار صورت افزایی را باید تقویت میداد. هر دو خسته حالند. بله به مدار شد ورزشگری خلعت کبود داشته. صوفیوف هم وضعش حالش چندان خوب نیست برای تشکیل کردن سلسله حمله ها یا فشار آوری سری وقتی. ببینید حرکت صوفیوف رو که در ادامه مبارزه باز هم تقویت میخواهد. قربانجانوف و زری دیدیم. صوفیوف از حساب تجربه این کارو خوب انجام داد بدون مبالغه بدون گفتگو. اینجا هم چهره الکی صاحب کسب بودن خود را نشان داد. Владимир Шасидаграм, Бохрён Тазаловач, Куканшоев Абдулло, учительные схватки, Куканшоев Абдулло, Джумаев Рахмон, из Узбекистана, учительные схватки. Бачабеков داور جوان از ناحیه ونج است. مربی شهر راغون خسرو شایف چند تن از پهلوانان شهر کولا و این دانشجویان مکاتب عالی ناحیه دنغره پیروان پیشوای معظم ملت یک گروه خیلی مکمل که امروز فضای میدان را فدای با شکوه مسابقات با نفوذی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رو هم شهامت و شکوه دیگر بخشیدند. بله تاجیکستان همه کلکتیوانا بیان سخن دارم. با پیش نبی نورعلی با آتابک در گلیم دیگر رقابت کرده ایستادند. صوفیوف اکنون به مرحله نیمه نهایی رفت و با سامان علموف نیروسنجی خواهد کرد. رقابت های تسلا بخشی وزن تا 60 کیلو باید در این گلیم صورت گیرند. کوگانشایوف بسیار هم نبرد یا تلاش شدتناک
дар гилеми дигар паҳлавонони тоҷикистон و узбекистон рақобат доранд. ин ва чеҳра ҳам аз ҷумҳурии узбекистон аст. ҷумаев бо хилъати кабуд ва паҳлавони нокоми марҳилаи чорякниҳоӣ. бисёр ҳам акнун мо шарҳу тавзеҳи он гилемро наметавонем ки дигар бора якҷо бубинем, аммо эҳсосоташ хеле хуб ба назар мерасад. кокандов аз тоҷикистон, ҷумаев аз узбекистон дар марҳилаи тасаллобахш қарор доранд. мустафо нуров паҳлавони узбекистониро дар марҳилаи чорякниҳоӣ шикаст дод. ҷумаев акнун аз ҳолати муносиб, аз фурсати хуб истифода бурд ва зариро моли худ кард. با توجه و با صمیمیت باید گفت که امروز هم از جانب دستاندرکاران و مخصوصا فدراسیون جودوی جمهوری تاجیکستان غالبان با انعام و تحفه ها قدردانی می‌گردند. یپان اکنون در جریان مبارزه جمعیف توانست که از خود یک مهارت والا نشان دهد. بله، پهلوان ازبکستانی اکنون در مرحله تسلا بخش ظفر یافت و برای مدال برنجی مبارزه خواهد برد. یادآور میشیم که امروز هم از جانب فدراسیون جودوی جمهوری تاجیکستان غالبان با انعام و تحفه های عالی قدردانی میگردد. این لحظه ها را یک بار دیگر میبینیم و بعدا در این باره سخن میگوییم. وزنین ترین رقابت، طولانی ترین سبقت، دقیقه هفتمی وقتی ایلاوگی سپری شد. الان هر دو پهلوان هم پهلوان ازبکستانی سال پار با دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در همین وزن شرفیاب شده بود. پهلوانی که در گلیم دیگر است. هر دو دوشیدگی دارند و واقعا هم فضای جالب، عید متنتن و تنتنه جشن زبان دولتی بسیار هم با شهامت و شکوه خاصه در ناحیه دنغره صورت گرفته ایستاده است. و این مسابقات جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که سال دهم است، چون عنعنه از سال 2013 تا این مدت دایر می‌گردد، در عرفه جشن زبان دولتی هم در ناحیه دنغره تجلیل گردید که بسیار شهامت خاصه داشت.
تیاری بینم اسایم دلشاد بوکیف سهراب. Вокруг Тасалабаш, Дават Катабаша, Кенджай, Акбарали, Кубонтон, Далер. Тайорина, Дуров, Мустафо, Куатов, Мухаммад Солeh. دوستان گرامی، اکنون ما توجه میکنیم باز به رقابت‌های دیگری تسلا بخش وزن تا 60 کیلو. کنجایف رو ما دیدیم که در مبارزه با سامان علموف ناکام شد. ورزشگری سفید پوشی در میدان بوده و دلیر هم از مهرزاد صوفیوف با شکست روبرو گردید در مقابل این چهره در مرحله 4-1 نهایی و حق اشتراک در مرحله تسلا بخش را پیدا کرد. دلیر قربانجانوف کبود پوشی که از ولایت مختار کوهستان بدخشان است. حالا طرزی استفاده اصول ها باید که مشخص و طبق قاعده باشد. در حرکت قربانجانوف یک اشتباهی که دیدیم اینجا مجازات شد. برگه اولی ضربه او دادن شیدو. آی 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 کنجایف هم بسیار در حالتی پشت پا زدن یک حرکتی خیلی سرعتناک رو اینجا منظور کرد. حتی داور دودیله شد. برای بهاگذاری شبهه دارد که مبادا صرف نظر شود عمل این چهره یک بار دیگر به نوارهای تکراری توجه میکنیم که این لحظه باز هم این امکان پذیر خواهد شد برای مشخص کردن خود کارشناسانی که حالا انتظار این لحظه. نه، داور اکنون رقابت را ادامه میدهد. آی ای ها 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 کنجایف هم بسیار ماهرانه کارو به انجام رسانید. اکبرعلی کنجایف این چهره به مرحله بعدی را برای مدال برنجی مبارزه را ادامه داده میتواند.
رقابت دیگری نیمه‌نهایی حالا صورت میگیرد. رقابت اول نیمه‌نهایی میان مصطفی نوروف و قواتوف محمد صالح. اکنون از پشت گریبان رقیب داشتن نوروف به سبب نیست، اما چی در حراس بود دیگر باره باز هم نزدیکتر نشد. اشتباهی که قریب بود با ناکامی این چهره را روبرو کند و زری را از دست میداد. اندکی اگر باز هم دفاع کردن رو فراموش میکرد. محمد صالح حالا اکنون بعد حرکت بعدی خود در پارتر اعتبار نداد. انتظار است که باز از راست رقابتشون ادامه یابد. همین طور هم شد. باز محمد صالح توجه کرد اما دید که کار چندان مناسب نیست برای این حرکت و زود برگشت و دفاع نمود. 2 دقیقه وقتی اساسی نتیجه بخش انجام نیافت. با نوروف شیدا دادند برای سوست گوشتین گرفتنش. و زری محمد صالح کار رو خوب انجام داد. در آغاز دقیقه 3 امکانیت نگاه داشتی به حالت تختپوش خیلی خوب بود. در کاخ ورزشی کنگورد محمد صالح تمرین میکند. جان محمد طالبوف مربی او که حالا هم خیلی فکر و خیالش در 2 گلیم بند است. چی شاگردش در گلیم دوم باشد یا توجهش به این سمت چندان بیش نبود. این حالتی که مشاهده کردیم می شود این لحظه هایی که یک بار 2 نفر شاگرد به میدان می آید و مربی دیگر کدام سمت رو انتخاب کند در شگفت می ماند. شیدا برای نادرستی این عملی که مشاهده کردیم این هم باز یک وزر دیگر است. وزر اواسطی پون. بله قواتوف کارو در این سمت خیلی خوب انجام داد و به مرحله فینالی رفت.
سامان علمو و مهرزاد صوفی بعد چند لحظه دیگر در واخوری های دوم نیمه نهایی نیروسنجی خواهند کرد. سامان علمو با خلعت سفید ورزشگری شهر وحدت تا مرحله نیمه نهایی راه خود را هموار کرد و مهرزاد صوفیوف هم تا به این دور بله 1 2 3 غلبه به دست آورد و بار چهارم است که به میدان میبراید. رقابت بانوان در گلیم دیگر شروع گردید. ما نیروسنجی های پهلوانان را در مرحله نیمه نهایی وزن تا 60 کیلو تماشا داریم. صوفیوف یک حرکتی را اینجا هم شروع کرد، چندان مناسب نبود برای ادامه سبقت کار در زمین و حالا اکنون سامان خود را دفاع میکند، از وضعیت میخواهد که هر چیز زودتر رها یابد. کار در زمین راستی بله چندان به همان سطح ضروری یا لازمه نیست. این رو هم بیننده ذکی خوب احساس میکند. صوفیوف از این هم با صورت تیز میتواند گشتین گیرد. اگر به نتیجه 2 سالی آخری هر دو پهلوان یک بار توجه کنیم، مهرزاد صوفیوف راستی صحافت ورزشیش رنگین تر است. یک دلیل جایزه افتخاری گرانپری شهر دوشنبه در رشته جودو، یک دلیل دیگر سال پر در قهرمانی جهان قزاق‌کورش و زری. انا این کاری دیگر لحظه های که بسیار سست و بی‌طرف پشت سر میگردند. صوفیوف از خود یک مهارت خوب نشان داد. دست پروری کاخ ورزشی زرافشان است، چون در این باره پیشتر حرف زدیم. زمانی که در مرحله 4 نهایی بسیار جرأت و تاب و توان شایسته را در مقابل دلیر قربانجانوف شهر خاروق نشان داد. سامان امکان ندارد. بله فرصت های خوب برای مهرزاد فراهم می شوند، یعنی حمله های مهرزاد در پارتر هم زیادن. کار در زمین صورت دیگر میگیرد. فکر میکنم که در آغاز دقیقه 3 مهرزاد صوفی و زهده 10 ثانیه نگاه داشتن رقیب به حالت تخت پوش میبراید. بله وزری اواسطی پون با همین لحظه های خیلی جالب و دیدنی صوفیوف رقابت مرحله نیمه نهایی را خاتمه گذاشت، چون که غالب آمد وزری اواسطی پون و به مرحله نهایی راه خود را هموار کرد و با محمد صالح قواتف در وزن تا 60 کیلو در مرحله نهایی 10مین مسابقه جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اکنون مبارزه خواهد برد.
تلاش پهلوانان وزنشان تا 73 کیلو اکنون شروع گردید. مولا رجب خلیفایف با خلعت سفید است. هر دو پهلوان از جمهوری تاجیکستانند. نیکروز امانو با خلعت کبود. Приготовиться Сита Кадамбоева, Узбекистан, Атоева, Шаробат, Таджикистан. خلیفایف یک چهره خیلی نامور در گوشین جودو محسوب می‌یابد. سال 2019 در فدراسیون روسیه در چمپیونات این کشور در وزن تا 66 کیلو ظفر یافت. برنده مدال طلا شد. چمپیون روسیه محسوب می‌یابد در رشته گوشین جودو و بعداً کار در مرحله مشکل و وزنین بیماری کووید 19 بله چندان خوب انجام نداد. با تاجیکستان آمد. در این روند هم مبارزه‌اش در مسابقه های مختلف و مسابقه گرند اسلم که برنده مدال نقره شد. در مسابقه جام رئیس شهر دوشنبه جام پایتخت هم در تنتنه های نوروز از خود یک متانت و هنر والا نشان داد که مکافات عالی را هم به دست آورد و خیلی چهره نمایان و نامور هم هست. پهلوانان ما امروز البته برای انعام و تحفه های ارزنده این مسابقات کوشش زیاد به خرج داده ایستادند و برندگان مقام اول افتخاری اگر ما یک لحظه توجه کنیم، بله 27500 سومانی با غالب زینه اول 7 وزن و 3 وزن میانی بانوان داده می شود. با مقام دوم 16500 سومانی و برندگان مدال های برنجی صاحب 11500 سومانی می گردند که امروز هم توجه خاصه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان جهت مکمل کردن دسته یکچین در نمادهای ورزشی خصوصا هم ملی و هم المپی خیلی زیاد است و فدراسیون جودوی مملکت هم امروز به خاطر هوسمندگردانی و باز هم مکمل نمودن هیئت دسته شرایط و امکانیت های مساعد را فراهم می آورد که پهلوانان گوشین جودو از این هم توجه بیشتر برای نتایج ارزنده و معرفی وطن محبوب داشته باشد. این رو هم یک بار دیگر ما پیش از آغاز بازی های آسیایی ثابت کردیم. دیگر بار هم میتوان وصف نمود که امروز هم از جانب رئیس شهر دوشنبه، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، اعضای کمیته بین المللی شورای المپی آسیا محترم رستم امامعلی انعام و تحفه های خیلی شایسته و ارزنده با غالب هر یک وزن، برنده مدال طلا خانه 3 حجره دار، برنده مدال نقره خانه 2 حجره دار و برنده مدال برنجی صاحب
ҳуҷраи якхонадор мегардад ки ин бисёр ҳам ташаббускориҳоро дар самти тақвияти малака ва дастовардҳои зиёд боз ҳам афзун намуд. боз ҳам имрӯз мо дар ноҳияи Данғара шоҳиди иди мутантани гӯштини ҷудо шуда истодаем ки боз ҳам ташаббускориҳои пайвастаи раиси федератсияи ҷудои мамлакат муҳтарам Исмоили Маҳмадзоир ҷиҳати дастгирии ҷавонони баруманди кишвар ва махсусан ҷудокороне ки имрӯз дар даҳумин мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шарафёб мегарданд, соҳиби инъому тӯҳфаҳои қиматнок ва мукофоти шоистаи пулӣ мегарданд. ростӣ аз Халифаев мо чунин рақобати сустро интизор набудем. новбаста аз оне ки Амонов ду шидо дорад, Халифаев дар муқобили ин чеҳра ки некрӯз ном дорад бояд хеле як ҳунари воло ва истеъдоди баланди худро нишон медод. ин фикри ман аст. аммо чунин нашуд. Амонов ҳам сазоворона бо ин рақиби хеле номошнои худ мубориза бурд ва ҳоло боз ҳам рақобат идома меёбад. дақиқаи аввали вақти иловагӣ. нерӯсанҷии бонувон акнун шиддати дигар мегирад дар гилеми дуюм. онҷо ҳам вақти иловагӣ рафта истодааст. аҳлия Муминова ва Мадина Қурбонзода дақиқаи чоруми вақти иловагиашон ягон натиҷа ба бор намеорад. Амонов сеюмин шидоро гирифт ва бо силсила шидоҳо Мулло Раҷаб Халифаев ғолиб омад ва ба марҳилаи дигар рафт. бисёр ҳам теъдоди муддаиён дар ин вазн зиёданд. Хайрулло Иззатов хеле сину солаш ҳам ба ҷое расидааст. дар даст асо дорад. собиқ сармураббии мунтахаби гӯштини миллии ҷумҳурии Тоҷикистон 12 сол ин корро ба анҷом расонид. ин ҳам муваффақияти хеле бузург дар рушду такомул ва равнақи гӯштини миллии гӯштингирӣ маҳсуб меёбад ки гӯштини мо ҳам ҷаҳонӣ шуд. ин нуқтаро ҳам бояд ёдовар шуд ва сарчашмаи мӯътамади ҳавасмандгардониву рушдёбии намудҳои гӯштин ҳам аз гӯштини аҷдодии мо манша мегирад. ин нуқта ҳам қобили таваҷҷӯҳ ва боиси зикр аст. Элбеков аз Узбекистон. Элбек Тоҷиев дар сурат маҷлис. Элбек Тоҷиев ва Назриев ин паҳлавони Сайёдҷон намояндаи Тоҷикистон аст. варзишгари Узбекистон ҳаракаташро аз ҳолати рост будан андаке хуб кард, аммо раванди муборизааш боз тақвияти дигар мехоҳад. маҷбур аст Анвар Умаров ба ҳарду паҳлавон шидо диҳад. муборизаи аҳлияву Мадина
خیلی طول کشید و به نفع اهلی مومین و در گلیم دیگر انجام یافت. با معلومات مخلصان یشدی گوشتین جدا میرسانیم که بسیار همین لحظه ها پزمان اطلاع سری وقتی هستند. حالا هم هر دو ورزشگر از خود مهارت والا نشان ندادن، گشتیگیریشان سست است. داور باید قضاوت کند. نادرست داشت پهلوان ازبکستانی، شیدا گرفت. نظریف اکنون از کمربند رقیب گرفت، خواست که به سمت چپ فشارش آورد، اما حالت بوقی کردن، فشار آوری برای تسلیم نمودن رقیب بود و البک تاشف بیاید ما آنچه هست در تابلو همون رو بس کنیم، اما در صورت مجلسشون گفتیم باید به اندک نقص داشتن همون معرفی نسب ها. پهلوان ازبکستانی راستی کارش در حرکت های خیلی سری وقتی زمین خوب است و زر گرفت. دقیقاً وزری بود، اما یک بار دیگر توجه می شود به حالت پرتافت پیشینه. این لحظه که برای تلاش حالت انمان کار در زمین. وزر اولا اشاره شد، اما بله کارشناسانی برجسته از فدراسیون روسیه جمهوری همجوار ما این لحظه ها رو هر باز هم تحلیل و بررسی کردن. رقابت ادامه می‌یابد، باز هم در پارتر اینجا رجوع پهلوان ازبکستانی زیادتر می شود. یک بار دیگر هم با لحظه های مناسب، حالت هایی که اکنون شیدای دویم رو به نظریف دادن ورزشگری تاجیکستانی. راستی حرکت های چندان خوب نیست، اشتباه کرد، دیدید وزری رو از دست داد. اکنون ادامه تلاش پهلوانان باز هم در زمین رنگ دیگر میگیرد. نه، پهلوان ازبکستانی اینجا خیلی هم فرصت رو، حالت مناسب رو دریافت و زری گرفت و باز هم از حالت پرتری خود رو به آسانی رها کرد از وضعیت مشکل. و ورزشگری ما راستی حالا سست گوشتین گرفت و با همین نتیجه اکنون سبقت پهلوانان خاتمه یافت. البک تاجیف. Приготовиться Кан Александра, Россия.
گلبویeva Xazina Tojikiston. رقابت باز ادامه می‌یابد. نیروسنجی پهلوانان وزنشان تا 73 کیلو ادامه یافته ایستاده است و عالم جان نظرف در دوری اول آزاد بود، به مرحله دیگر رفت و مرادعلی و باز خورکشف ذکرالله به میدان آمدند. جوانانی که امروز راستی از آن مرحله مبارزه چمپیونات جوانان کشور به این دور راه یافتند، بله اکثرشان ناشناسند. مبارزه اینها باز ادامه می‌یابد. پهلوانان نامدار و چهره‌های ارزنده در این وزن 73 کیلو امروز هم زیادند. یکی مولا رجب خلیفبایوف بود که معرفی شد، سمی الله پهلوانی که ورزشگری مردمی است، پهلوان مردمی از ناحیه تیمور ملک. جوانان دیگر به کمال میرسند، اما خورکشف کار رو تا آخر، عمل رو تا آخر اجرا کرده نتوانست. شیرالی بازاروف، جمشید زردکوف و آبیدوف، 3 نفر مربی جوان. قبلا جمشید زردکوف هم به حیث داور در مسابقه های سطح جمهوریوی دعوت می شد، اما در هیئت داوران امروزه این چهره نسبش نیست. شاهده شکرانه قرشی و گلدختران ما که امروز هم شکرگزاری از وطن محبوب میکنند از این دستگیری های روزافزون سرور معظم ملت، مخصوصا بانوان را که هنرشان تقویت یابد و در تنتنه‌های نوروز سال 2022-2023 هم دستور از جانب دستاندرکاران، کمیته های مربوط به ساحه که بیشتر میان بانوان هم گشتن سنتی را تبلیغ کنید و بانوان را بیشتر و زیادتر دستگیری نماید. این هم یک وسیله دیگر است، جلب آنها به ورزش های سنتی و بعدا تقویت دسته منتخب جودوی کشور و با این وسیله معرفی وطن محبوب در عرصه جهانی. حالا دسته های منتخب کشور و مخصوصا جودو هم به مسابقات سطح جهانی سفر برگردد. اگر منتخب بانوان وجود نداشته باشد، اونگاه البته باز هم مشکلات برای موقع دسته تاجیکستان در عرصه جهانی به وجود می آید. این هم وسیله و این هم یک راه دیگر برای پیدا کردن همان سمت‌های مشخص و متمرکز کنانی دسته های منتخب بانوان، هم نورسان و هم جوانان و بزرگسالان است. جریان رقابت پهلوانان وزنشان تا 73 کیلو حالا هم چندان تعبیدیل نیست. براستی مرادوف یک آگاهی دارد. خورکشف از حرکت های قبلی که در پارتر اندک خوب نشان داد، یعنی کار در زمین،
حالا آزوده کار خود نبرآمد مرادوف. وضعیت رو در این جریان خورکاشوف بسیار هم تیزانید و حالتی بله معرفی ذکرالله خورکاشوف از خطاگی رقیب راستی خوب استفاده کرد و کامیاب شد. سهیلی عزتов پهلوانان دیگر رو بله حکمی خواهد کرد. رقابت دو ورزشگری در میدان بوده رو سعداللهیف موسی در دور اول آزاد است. بختی بیک بازاروف با خلعت سفید از جمهوری تاجیکستان. شادیزاده شهرت این هم از جمهوری تاجیکستان. خطاگی از جانب شادیزاده بود. شهرت شیدا گرفت. حالا هم در روند مبارزه پهلوان کبودپوش اشتباه به میان آمد. عبدالله بازاروف فرزند شیرعلی بازاروف است. رقیب را 10 ثانیه داشت و زر گرفت. اکنون تا 20 ثانیه 10 ثانیه دیگر 20 ثانیه در مجموع غلبه صوف است. بله بازاروف پیش از مهلت رقیب را شکست داد. به مرحله دیگر رفت. بازاروف با سعداللهیف در مرحله 1:16 نهایی وامی خورد. حالا ما مرحله 1:32 نهایی را شهر داده ایستادیم. یادآور میشیم 51 نفر مدعی در وزن تا 73 کیلو نامنویس شدند. انور عمرов خالف امامعلی با خلعت سفید است. ظریف زاده حبیب الله با خلعت کبود. این پهلوان از شهر کولوب. هر دو ورزشگر از جمهوری تاجیکستان. خالف خطا کرد با این طرزی که خالف نشان داد. میساقوف اعظمجان میگوید که هرگز نتیجه دلخواه به دست آوردن نمیتواند. یعنی در نگاه داشت فاصله و استفاده اصول حرکتی خیلی خوب و سری وقتی اصول سرکیت باید توجه علاهیده ظاهر میکرد، اما چنین نشد. توکل کرده از فاصله دور استفاده اصول سرکیت فکر میکنم که خیلی هم عملی شدنش یا نتیجه بخش سامان یافتنش در گمان است. وقت این رو یک بار دیگر نشان داد.
خالوف کارو بهتر کرد و زری رو سیتونید از حبیب الله ظریف زاده پهلوان کلابشهر. کار برعکس شد لحظه که اندک داور هم در عملی سازی نقشه حبیب الله اندک اشتباه کرد و شکل درستش که حبیب الله صاحب وزری شد. خالوف امتیاز رو از دست داد. باز یک بار دیگر هم حبیب الله اثبات کرد که در این مرحله موفق هست و زری اوسطی پون. ظریف زاده پیش از مهلت غالب آمد. به رقابت‌های 1/16 نهایی رفت. ایسازاده حسن، رحیمزاده علیشیر به میدان می آیند. امید رحمانوف داوری درجه جمهوری مربی گشتینی جودوی شهر کلوب حالا در میدان است. ایسازاده و رحیمزاده، حسن و علیشیر به میدان می آیند. غلام افروز عبدالرحمانوف و چند تن از پهلوانان دیگری سابق باشگاه پهلوان رو اینجا هم کارگردان منظوری ما کردند و آهسته آهسته کار در سمت دریافت نتیجه های بهتر باز هم خوب می شود. ما با مرحله های حساس و خیلی عبرت بخش نزدیک می گردیم، خصوصا در وزن 60 کیلو که قوت با همراهی مهرزاد صوفی نیروسنجی می خواهند کرد. متصدیان این کار رو باید هرچی زودتر انجام دهند. اسحاق زاده هستین. چرا ایسا زاده؟ بله اسحاق زاده. این را راستی ما خوب میدونیم. حسن و حسین برادران اصلا زاده تیمور ملکن و در 10 ساله آخر تمرین های بیشتر خود را در شهر باختر انجام دادند تحت رهبری فیض‌الدین امیرشایف. اکنون رحیمزاده علیشیر باید به میدان آید. 30 ثانیه اگر حریفش در همین وقت مهلت اندر میدان نشود علیشیر رحیمزاده. فیض‌الدین امیرشایف یک مربی که این هم مکتبی خیلی قوی پهلوانان دهه جاروبخلی تیمور ملک رو هم با موفقانه ختم کرده است و بعدا فعالیت مربیگی خود را در شهر باختر ادامه داد. سفربک و اکمل مرادوف ها را تربیت داد و چندین چهره های دیگری که تو با سطح بین المللی هم هنر و مهارت خود را نشان دادن و تاجیکستان رو هم معرفی کردند. و مخصوصا اکمل مرادوف که برنده مدال نقره چمپیونات آسیا میان جوانان است و در مسابقه های گرند سلم و گرند پری و عضو منتخب جودوی کشور که در چمپیونات آخرین جودوی مملکت میان بزرگسالان زینه سوم را اشغال نموده بود.
اسحاقزاده حسین یا حسین. راستی من از بیننده زکی معذرت میخوام، دوگانگی یک زیلند. حسین است یا حسن؟ اولی حرفی نام اینها هم هر دو هی، حسن یا حسین. مسحاق تصدیق میکند که این حسن است، بگذار حسن باشد. بسیار هم رفتی میدانداری هر دو پهلوان و مخصوصا حسن اندکی جذاب تر است. در میدان های با شکوه گشتینگیری بسیار جرأت و توان خاصه دارد حسین برادرش. حسن اندکی تجربهش نسبت به برادرش حسین کمتر است. اکنون درجه کسبی آنها را اگر ما اینجا هم قیاس کنیم یا تحلیل کرده برایم، البته همین طور هم هست. میدان های با نفوذ گشتین سال 2021 تا این مدت این گفته ها را چند تقویت دیگر هم بخشیده می تواند، مخصوصا در دهه چلچه تیمور ملک و باز در شهر باختر، در خراسان، در ناحیه وسیع، در ناحیه شمس‌الدین شاهین و خاولین هم مرحله های جالب و جذاب را هر دو بسیار خوب پشت سر کردن. اشتباه دیگری ورزشگری خلعت کبود داشته کاملا نکنون فشار آوری حسن خوب بود و از حساب آگاهی های پی در پی رقیب حسن ناکام شد و اسحاقزاده به مرحله 1/16 نهایی رفت. بچه بیکوف داور درجه جمهوریوی از ناحیه ونج به حیث مربی نیست در مکتب ورزشی ناحیه فعالیت میکند. قادروف با خلعت سفید، رجبوف، الهام‌الدین سی ثانیه انتظار وقت میشویم. سعید رحمان قادروف حالا در میدان است برای به میدان آمدن اسلام الدین رجبوف. حالا ثانیه ها هم زود پشت سر شده ایستادند. 20 ثانیه دیگر قادروف بدون مبارزه در این دور غلبه کرد و به مرحله بعدی رفت. عظمت بورانوف،
الکسی سویانین با خلعت کبود است، بورونوف با خلعت سفید. الکسی از دسته فدراسیون روسیه، بورونوف نماینده جمهوری تاجیکستان عظمت نام دارد. اوی خیلی هم حرکت خوبی الکسی رو اینجا مشاهده کردیم. داور بله نادرست بهاگذاری کرد، فکر میکنم اون رو هم این کار نمود. اولا وزاری داد که با این ارزش نداشت، دیگر بار تصدیق این گفته ها از جانب کارشناسان روسیه و قزاقستان مشخص شد. بله برای بی‌طرف یا شفاف صورت گرفتن این سبقت ها، البته دو کارشناسی که از جمهوری ازبکستان و از فدراسیون روسیه دعوت گردیدن، فکر میکنم که بسیار هم بر رفتی حکمی و عادلانه صورت گرفتن سبقت ها باز تاثیر دیگر خواهد رسانید. امتیازی الکسی سویانین در تابلو باقی موند. اندک پیشتر باز بیاد یک بار دیگر توجه میکنیم برای سوس گوشتین گرفتن بورونوف داور مجبور شد که او را آگاهاند که باز هم جدی‌تر مناسبت کردن لازم است بر رفت سبقت. اوی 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 حرکت الکسی هم خیلی بهتر بود. بسیار هم در روند مبارزه که میبینیم بسیار هم عبدالفضل از ایران و نبی نورالی از تاجیکستان در گلیم دیگر رقابت دارن. این هم خیلی مرحله حساسی این دور را در بر میگیرد. پهلوانان در وزنهای 60 و 66 و 73 کیلو امروز میدانداری خواهند کرد و بانوان در وزن 52 و 57 کیلو. یک دقیقه وقت رقابت پهلوانان الکسی سویانین و اوی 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 پهلوان تاجیکستان بورونوف باقی موند. الکسی در این مرحله خیلی خوب هنرش درخشید. وزری داشت، وزری وسیعتی پون. بله نماینده فدراسیون روسیه الکسی سویانین در این دیدار با افضلی بیشتر ظفر یافت و به مرحله دیگر رفت.
бачабеков чеҳраҳои дигарро ҳоло ба майдон мехонад. икромзода, баракатулло, сайриддин икромов, این نماینده ناحیه فیض‌آباد است. خوجایف فرخ با خلعت کبود. حالا در مبارزه این دو پهلوان تاجیکستان هم خیلی جالبیت به نظر می رسد. هر دو پهلوان هم رجوع برای استفاده عملهای ضروری دارند. دقیقه اول است تنها. تنها اشتراکچیان مرحله نهایی و آن افرادی که برای مدال برنجی هم مبارزه میبرند در وزن تا 60 کیلو معین گردیده است و در وزن تا 66 کیلو الکی مرحله 4-1 نهایی است. آی خیلی هم خوجایف از این فرصت خوب حرکتی که بسیار هم آغازش جالب بود، اما تأسف که انجامش رو اینجا منظور کردن نتوانست خوجایف. خیلی خوب بود. برای همین برکتلو икромзода که پاسیوتر بود بچابکو با او شیدو داد. خوجایف هم مجبور است که کار را در این سمت دیگر خیلی براه ماند، چون که آگاهانیده شد و اکنون موظف است که در روند مبارزش باز تغییرات وارد سازد، چی از جهت حرکت های تیز و چی از جهت استفاده بری اصول ها در وقتش. این وزری بود نبود، اندکی هم تکیه به همون فرصتی که دستی چپی رقیب رو باز کوتاه‌تر برمیکشه جانبی خود. خیلی فرصت مناسب بود، پرتافت جالب هم بود. بیاید یک بار ببینیم. فکر میکنم بود اندکی کتفش هم داخل به حالت فرصت تختپوش بیاد که داوران و کارشناسان ورزیده روسیه و ازبکستان چی نظر دارن. بعد یک لحظه توقف و بسر رفتیدن اینجا هم خاصاکی مکه و اکنون پهلوان خلعت کبود داشته. حرکتش خیلی خوب بود، اما بسر رفتیدن رو اینجا هم مورد نظر و تحلیل و بررسی قرار دادن و اینجا икромзода غالب آمد. یک بار دیگر 100% این حالت. بله، حرکت از جانب رقیبش بود و به سر رفتید. امید رحمانوف داور در میدان است. سرخان محمد رحیم سرخان با سایوالیف
پهلوانی ازبکستان خلعت سفید دارد. ورزشگر ما محمد رحیم سرخانو با خلعت کبود. کندن دستی رقیب یا حرکتی که اینجا سرخانوف انجام داد راستی غیر قاعده بود. رفتیم مبارزه پهلوانان تاجیکستان و ازبکستان چندان رنگین نیست، یعنی جالب نیست. در گلم دیگر هم پهلوانان تاجیکستان و ازبکستان رقابت دارند. بله اکنون در حرکت سرخانو بسیار هم صورت افزایی خوب به نظر رسید. یعنی لحظه که باز هم میتوانست که در روند تلاشش باز اندک دیگرگونی رو هم به میان آورد. تعدادی مدعیان این وزن چون گفتیم که خیلی زیاد است. پهلوانان نامآور و نامآشنای دو کشور حالا خیلی با جرأت و غیرت و تلاش مبارزه خود زیبایی گوشتین جدا رو همینجا منظور نموده ایستادند. یک لحظه توقف به همان حالتهای خیلی تاریخی اگر کنیم، یعنی یادآوری از آن چهره هایی که در میدان های بانفوذ میدان داری کردند. هنرنماییشان هم سطحی خوب بود. هرگز محبتشان مهرشان از ورزش دور نخواهد شد. سرخانوف محمد رحیم وزر گرفت، خیلی خوب جرأت کرد. پهلوانان سابق فیض‌آباد از خود تیمور ملک و از ناحیه‌های دوردست سید ولی خوشوقت‌زاده از این منطقه حالا یک اشاره دیگر هم به محمد رحیم سرخانوف کردند. هر که در قلب البته محبت خاصه گوشتنگیری دارد البته به تماشای این سبقت‌های تاریخی خواهد آمد. بار دهم است که با چنین شهامت و شکوه بزرگ مسابقات عنعنوی و بین المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در رشته گوشتن جدا برگزار می شود. و هدف و مقصد دایر کردن این چاره‌بینی رو هم قبلا بیان داشتیم و امروز هم فضای خیلی متنوع و جالب و دیدنی در مجمعه با شکوه ناحیه دنغره طنین انداز است. با ابتکار سرور معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان همزمان پرزیدنت کمیته ملی المپی مملکت محترم امام علی رحمان این مجمعه با شکوه چند سال قبل به استفاده داده شد و اکنون فضای بسیار هم بسر رفتید. اما وزیر اوسطی و پهلوان تاجیکستان سرخانوف در این دیدار غلبه به دست آورد و از این مرحله به مرحله دیگر رفت. به دور بعدی بر رقابت‌های یک 16 نهایی سرخانوف راهش رو هموار کرد. همکار ما سوربان میسایف
رقابت‌های دیگر را شرح و توضیح می‌دهد و ما با شما برای صداقت و صمیمیتتان که ما رو بیش از 4 ساعت همراهی دارید سپاس می‌گوییم. بار دیگر درود میگویم با همه شما دوستان عزیز و نفرانی که از آغاز این رقابت، از آغاز این مسابقه رقابت ها را پیگیری داشتید. همکنون مسعود احمدزاد اندر میدان شده است، ولی سفرخانوف محمد رحیم با میدان وارد نشده است. بعد از گذشت 30 ثانیه میتواند که غلبه را با مسعود احمدزاد دهند. همین طور هم هست. از سبب وارد نشدن سفرخانوف و مسعود احمدزاد همکنون به مرحله دیگر میگذرد. خب در مجموع امروز چگونه که مشاهده کردید رقابت ها بسیار خوب و دیدنی برگزار شدند و این محیطی که عموماً برای برگزاری این مسابقه راه اندازی شده است در یک سطح خوب هم هست. و کنون مسعود احمدزاد با مرحله دیگر گذشت که رقابت ها را در دور دیگر ادامه میدهد، در دور دوم. خوب، بعد از چند لحظه ما توجه میکنیم به رقابت دیگر. پهلوان ازبکستانی بهروز حامیدوف باید با اسماعیل زایروف از تاجیکستان نیروسنجی کند. پهلوان ازبکستانی همکنون اندر میدان شده است، بهروز حامیدوف، اما زایروف پهلوان تاجیکستانی تا کنون به میدان وارد نشد و سبب نآمدن او بهروز حامیدوف رای خود را اکنون به مرحله دوم هموار میکند. دوم رقابت است که بدون نیروسنجی غالب معین میگردد. ما بعد از چند لحظه رقابت دو نماینده تاجیکستان را میبینیم. این هم مسئولای باقیوفا است. ابوبکر باقیوف با جداگی سفید است و این باشد انوشیروان میرزابزاده. خوب، انوشیروان میرزابزاده جداگی کبود به تن کرده است و باقیوف ابوبکر با جداگی سفید اکنون رقابت را شروع میکنند. امروز سهراب باقیوف هم در وزن 66 کیلوگرم هنرنمایی داشت در گلیم دیگر که تا به مرحله 4 یگانه‌ای رای خود را هموار کرده بود و بعدا از شعبان سیدابرارов شکست خورد. خوب، اکنون توجه میکنیم به جریان این رقابت که چگونه ابوبکر باقیوف هنرش را نشان میدهد و حالتی لط دادن دست برای ابوبکر به میان میآید. تا کجا این فرصتی به میان آمده را استفاده میکند؟ نه، نتوانست ابوبکر باقیوف، اما فرصت دارد که در حالت سیکومی
анушервонро нигоҳ дорад. на аз ин ҳолат худро раҳо карда тавонист анушервон мирзобзода. умуман бештари иштирокчиён дар мусобиқаи имрӯзам аст дар вазни 73 килограмм аст. чун медонем яке аз маъмултарин вазн дар ҷудо, рақобатпазиртарин вазн дар гӯштини ҷудо вазни 73 килограмм аст. акнун анушервон барои иҷрои усул талош мекунад, аммо абубакр боқиёв ки аз мактаби бузурги боқиёвҳо, аз сулолаи боқиёвҳо гузаштааст, хуб медонад ки ин ҳолатҳоро чӣ гуна зери назорат гирад. инҷо аз рӯи абубакр каме хун мешорад ва довар ҳам ишора мекунад ки бояд ба назди табибон равад. дар маҷмӯъ имрӯз чун қаблан ҳам ишора шуд, маҷмӯаи варзиши ноҳияи Данғара дар як сатҳи хеле олӣ барои баргузории ин мусобиқа омода шудааст ва мухлисон ҳам ба таври шоиста паҳлавононро дастгирӣ мекунанд. албатта ҳар мусобиқаи байналмилалие ки дар Тоҷикистон баргузор мешавад, ин як таҷрибаи хуб барои паҳлавонони Тоҷикистон аст, чун аз кишвар берун набаромада метавонанд ки дар ин ҷо касби таҷриба кунанд ва барои ҳарчи хубтар кардани таҷрибаи худ талош кунанд. умуман дар вазни 73 килограмм ҳам имрӯз барои рақами 1 будан дар Тоҷикистон талошҳо хеле зиёд аст. паҳлавонони ҷавон ҳам талош мекунанд ки дар ин вазн муваффақ бошанд. ин навори хеле зебо ҳам ҳаст. бубинед чӣ гуна акси пешвои миллат инҷо ба ин чорабини зебогии дигар зам мекунад. хуб бармегардад абубакр боқиёв. ва идома медиҳад рақобатро. маҳз талоши ӯ буд ин навбат, аммо ҳаракаташ бидуни имтиёз монд. бори дигар аз ҳамон усули томои наге мехоҳад истифода кунад абубакр боқиёв, вале маротибаи дуюм аст ки муваффақ шудан наметавонад. талошҳои ҳар ду токунун натиҷаовар нест. акнун камфаъолӣ дар ҳаракатҳои ҳар ду инҷо довар мушоҳида кард. ҳар дуро ҳам инҷо шидо дод. шояд акнун баъд аз муҷозот шудан каме рафти рақобатро дигар кунанд паҳлавонон, чун аз падару аз амакҳои худ дарси таҷриба гирифтааст абубакр боқиёв. шояд акнун дар дақиқаҳои баъдӣ, дар сонияҳои боқимонда шояд ягон
партофт ё ягон мавқеияти хубро ҳам ишғол кунад ва баъдан барои имтиёз талош намояд. Аммо ва наздик буд ҳамин ҳоло абубакр боқиёв ки бо усули камарӣ имтиёз гирад аз ҳариф ва дар ҳолати асайком якунун метавонад ки ҳарифро нигоҳ дорад. Бояд ин ҳолат ҳисоб карда шавад аллакай, аммо на. Мирзобзода аз чанголи абубакр боқиёв раҳо кард худро ва нагузошт ки ӯ дар ҳолати асайкоме қарор бигирад. 3 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ, аммо имтиёз нест. ва ҳамин тавр кор ба голденско меравад. имтиёзи тиллоӣ акунун насиби кӣ мешавад? бисёр ҳам лаҳзаҳои ҳасос ҳастанд дар бештари вақт голденско, чун агар таваҷҷӯҳ кунем дар дақиқаҳои асосӣ аксар вақт ҳамин гуна рақобатҳо сурат намегиранд, ҷое ки дар голденско сурат мегирад. чун ба хубӣ медонанд паҳлавонон ки як имтиёз хоҳ ва зарӣ хоҳ ипон инҷо тақдири рақобатро ҳал мекунад. ба ҳамин хотир бисёр бо эҳтиёт рақобат мекунанд. вай талоши Мизробзода барои истифода кардани усули томои наге, аммо ба таври даркорӣ истифода карда натавонист ин ҳолатро. мавқеият барои боқиёв, ин навбат ҳам партофташ самаровард нашуд. гаштаю баргашта кӯшиш мекунад абубакр боқиёв ки аз ҳамон сатҳи касбии худ истифода кунад, партоф намояд, аммо барои ӯ то кунун ҳамон мактаби бузурги боқиёвҳо таҷрибае ки ӯ дошт билохира дар голденско ба он оварда расонд ки имтиёзи тиллоиро маҳз ӯ бигирад. абубакр боқиёв бо шикаст додани анушервон мирзобзода ба марҳилаи дуюм меравад. боз ду намояндаи дигари тоҷикистон бо ҳам андари майдон мешаванд дар марҳилаи аввал. ин ҳам бо ҷудогии сафед муҳаммад Исо Раҷабов аст. намояндаи дигари мо бошад Акрамзода Шаҳриёр, ҷудогии кабуд ба бар кардааст. бештари паҳлавононе ки имрӯз аз тоҷикистон дар ин мусобиқаи бонуфуз ҳунарнамоӣ карданд, паҳлавонони он қадар шинохта ҳам нестанд, вале барои таҷриба гирифтанашон бисёр муҳим аст ин мусобиқа. воле ҳаракати муҳаммад Исо чӣ гуна буд? наздик буд ки барояш имтиёз биёрад, вале партофташ ба нуқтаи ниҳоӣ нарасид. акнун мавқеияти хуб аст барои муҳаммад Исо то дар замин бештар кор кунад.
اگر پای خود را رها کرده تواند محمد دیسا بهترین موقعیت است برای او، ولی نه، موفق شده نتوانست. دعوت کرده می شود که لطفاً یک مرد میتوان جمهوری ازبکستان قلندر و شویده جمهوری تاجیکستان. از گریبان خیلی مستحکم داشت این نوبت محمد دیسا، اما اکرمزاده هم ببینید نوبت به نوبت به هجوم میگذارد. پایزنی که او داشت و این نوبت از پس گریبان قبل از اجرای این اصول داور رقابت را باز داشته بود. چون این پهلوانان تجربه دیده مسابقه های سطح بین المللی نیستند، از همین لحاظ کمی دشوار است رقابت کردن. عموما اجرای اصول و شیدای اول را اکرمزاده میگیرد. داور محض به او شیدای اول را داد. براستی چندان رقابت جالب و دیدنی به نمایش نگذاشتند هر دو، اما محمد دیسا در چند حالت ما چون توجه کردیم برای اجرای اصول تلاش میکرد. برای نفرانی که نوکک به شبکه ما پیوستند یادآور میشویم که پهلوانان کشورهای مغولستان، ازبکستان، جمهوری اسلامی ایران، قزاقستان، افغانستان و فدراسیون روسیه در دهمین مسابقه بین المللی آید به گشتین جدا برای دریافت جام پرزیدنت تاجیکستان شرکت دارند. البته 10 سال می شود که باری دهم است در مجموع که بهترین پهلوانان کشورهای خارج به تاجیکستان می آیند، در وطن ما در همین گونه فضای بسیار هم با شکوه هنرنمایی می کنند و مهمتر از همه برای رشد جدای تاجیکستان همین گونه مسابقه ها فرصت خیلی خوب است. تلاشی محمد دیسا این نوبت هم موفق نشد. ثانیه های به شمار ماندن تا انجام وقت اساسی، ولی ما مشاهده نکردیم که یکی از این ورزشکاران امتیاز به دست بیارد و همین طور کار به گلدن اسکا می رود. اینجا باید داور رقابت را باز دارد چون وقت به انجام رسیده بود و این پرتافت البته بعد انجام یافتن وقت اجرا شد و متوجه می شویم که در گلدن اسکا امتیاز طلایی نصیب کی می شود. در چند حالت محمد دیسا فاول بود. اکنون می بینیم که در گلدن اسکا چگونه فعالیتش را نشان بدهد.
و بالاخره همان تلاش‌های بسیار هم عالیه که داشت محمد عیسی بالاخره او را موفق کرد و سومی گوشی را اینجا به طور عالی استفاده کرد و روی خود را اکنون به دور دوم هموار میکند. محمد عیسی رجبов. بسیار هم خوب اینجا حرکت کرد. بله همان اصول معموله که ما قبلا گفتیم سومی گوشی همان را استفاده کرد. نبرد دیگری که عین حال پیشنهادی ما و شما می شود. هر دو هم نمایندگان تاجیکستان هستند. هر دو هم پهلوانان ما مقابل همدیگر نیروسنجی میکنند. خوب همین طور ابراهیم سید اکبرов با جداگی سفید است نماینده تاجیکستان و ذکرالله قادرزاده با جداگی کبود آن هم نماینده تاجیکستان است و توجه میکنیم که کدامی از این پهلوانان میتوانند که اشتراکچی مرحله دوم باشند. موقعیت خیلی خوب است برای قادرزاده. از کمربند حریف بسیار هم مستحکم داشته بود ولی پرتاب کردن نتوانست. اما این شکل نادرست داشتن برای قادرزاده شیده آورد. عموماً باید در همین گونه مسابقه ها که برای پهلوانان کم تجربه شانس یا فرصت مساعد داده می شود کوشش کنند که خود را به طور ارزنده نشان دهند و با زیر توجه مسئولین جدای کشور زیر توجه مربیان قرار بگیرند و برای اشتراک در مسابقه های بیرون از کشور آماده شوند، چون همین گونه مسابقه ها مهمتر است. هم هدفشان همین است و امتیاز وزری می شود. قادرزاده امکان هم داشت که در حالت استحکام حریف را نگاه دارد ولی نتوانست. مهم امتیاز وزری را به دست آورد. با اصول کمری اینجا حرکت کرد. هرچند سرعت بلند نبود ولی توانست قادرزاده از ذکریا امتیاز وزری را صاحب شود. از پهلوانان موفق ما که این حال در وزن 73 کیلوگرم درخشش خوب دارند، عموما برای کشور ما نتیجه های بزرگ را میارند. امروز در این مسابقه شرکت ندارند، مخصوصا بهروز خواجه‌زاده، ابوبکر شریف که در قهرمانی جهانی جوانان همین حالا همین شب روز شرکت دارد. از عموما محمد رحیم سرخانوف است از همان پهلوانانی که بیشتر در وزن 73 کیلوگرم موفق ترند. اما چون بالاتر هم گفتیم بسیار فرصت خوب است برای به قول بچه های نو
پهلوانانی که عینی حال از خود درک داده ایستادند. بسیار فرصت است که اینجا خود را به طور شایسته نشان دهند و زیر توجه مربیان قرار بگیرند. کمتر از 1 دقیقه دیگر، چند ثانیه دیگر باقی مانده است تا انجام این رقابت. اما را با یک وزری که ذکریا قادرزاده پیش صف بود همان گونه نتیجه تغییر نیافته است. از گریبان خیلی مستحکم داشته است قادرزاده، اما باید به خاطر پرتاب کردن خیلی حریف را نزدیک کند. تلاش‌های قادرزاده در ثانیه‌های آخر هم خیلی زیاد است. او کوشش میکند که همان امتیازی که دارد یک وزری او را حریف جبران کردن نتواند. 6 5 3 4 3 2 1 تمام. رقابت بسیار هم جالب بود. بالاخره قادرزاده ذکریا به مرحله دوم می رود. اکنون در دور بعدی قادرزاده ذکریا با فردوس عالیموف نیروسنجی میکند. سنت الله موسایف و شیرعلی زاده صالح جان باید اندر میدان شوند. سنت الله موسایف الکی به میدان وارد شده است با جداگی سفید. منتظر آن است که شیرعلی زاده صالح جان شیرعلی زاده باید اندر میدان شود، چون نامش را صدا میکنند تا کنون به میدان وارد نشد. امروز انا همین جوانان با خرسک و هیاهویشان به مسابقه زیبایی دیگر بخشیدند. خب همین طور موسایف سنت الله بدون رقابت از سبب وارد نشدن صالح جان شیرعلی زاده غالب این وزن دانسته شد، غالب این رقابت. در رقابت نوبتی نیز باز دو نماینده دیگر تاجیکستان با هم نیروسنجی میکنند. خوب محمد رسول ناروف جداگی سفید به تن کرده است و شهابالدین دلمرادزاده با جداگی کبود رقابت را ادامه میدهد تکنون. و در اولین رسیدشان ناروف با سر کتف اینجا توجه کرد که پرتاب کند، ولی به او امکان نداد دلمرادزاده. اکنون پهلوان کبود پوش میخواهد بیشتر در زمین فعال باشد. تا قدر توان اینجا مبارزه برد دلمرادزاده، ولی
موقعیت برای تسلیم کردن نورف پیدا نشد. بار دیگر انا این حالت برای دلمرادزاده موافق است. بسیار میخواهد که حریف را با خود نزدیک کند، بعدا پرتاب نماید، ولی در حال موقعیت را نورف اشغال میکند. تا آن درجه ای که هر دو این پهلوان تجربه دارند یا تمرین های پیش از این مسابقه دیدند، تا همان درجه هنرشان رو عین حال نشان داده ایستادند، ولی معلوم است که با آنها باز تجربه بیشتر لازم است، باز هنرشان رو صیقل دهند. ولی امروز می توانند که از خود یک نتیجه خوبتر را باقی گذارند، عموما از خود درک دهند. نورف بار دوم باز تلاش میکند نورف، اما چون میخواهد پرتاب کند باز از فکرش برمیگردد. امروز پهلوانان ازبکستانی در حالت پرتری خیلی خوب خود را نشان دادند. پهلوانان ما را نیز می‌سزد که در زمین بیشتر کار کنند، فعالتر باشند، چون الکی رقیبان پرقوت هستند. رقیبان بیشتر در حالت پرتری هم خود را خوب نشان میدهند. از همین لحاظ آمادگی پهلوانان ما هم در زمین باید در سطح درکاری باشد. خوب میدانیم و این شکل نادرست حرکت کردن به هر دو شیده آورد. چون از تجربه آگاه هستیم که جام پرزیدنت تاجیکستان آید به جودو هر سال در هر منطقه کوشش میکنند نمایندگان ساحه که برگزار کنند. این هم البته به خاطر توجه به این رشته، به خاطر شرایط فراهم آوردن به مردم منطقه ها است و حرکت نورف امتیاز وزری برای او میارد. ثانیه های به شمار ماندن، در ثانیه های آخر امتیاز دادن به حریف البته برای دلمرادزاده آنقدر خوب هم نیست، چون ثانیه های به شمار ماندن. دیگر نورف میتواند که وقت را کشال دهد، اما نه، برعکس حلوک درونه را اینجا نورف استفاده میکند. ولی چگونه خود را از این حالت رها کرد نورف؟ آی وگرنه دلمرادزاده بهترین موقعیت را اینجا داشت. وای اینجا تسلیم می شود، نورف تسلیم می شود. دلمرادزاده اینجا توانست که با اصول بوغی کردن در 16 ثانیه آخر نورف را تسلیم کند و رای خود را به مرحله دیگر هموار سازد. بسیار هم خوب درخشید در ثانیه های آخر دلمرادزاده شهاب‌الدین.
اما اینجا چی اشاره می شود؟ ایپون نه، ایپون باز گرفته می شود و اینجا داور اشاره می کند که بله خوب اینجا شیدو بعد دلمراد زاده داده می شود و خوب نه اینجا اکنون بعد از دیدن نوارهای تکراری غیر قاعده عمل کردن دلمراد زاده اینجا مشاهده شد، با او شیدو دادن ایپون برداشته شد و ثانیه های آخر هم اکنون جریان دارند. خوب همین تر وقت به انجام میرسد با یک وزری که نورف اینجا داشت او را پیش صف میکند. محمد رسول نورف رای خود را به دور دوم میبرد. خوب بیشتر اکنون پهلوانان ما امروز مقابل همدیگر قرار گرفتند و باز ما بعد از چند لحظه توجه میکنیم به نبرد دو پهلوانی تاجیکستانی. این هم همان حرکت های قبلی که پهلوانان داشتند. همین طور رسول سعیدوف جداگی سفید به بر کرده است از تاجیکستان و شوکت سعیدقولوف باشد پهلوان ازبکستانی با جداگی کبوت نیروسنجی میکنند. اکنون متوجه می شویم که رسول سعیدوف هنرش را بر مقابل پهلوان ازبکستانی چگونه نشان می دهد. همین گونه داشتن و از حد زیاد وقت را کشال دادن و پرتاف نکردن بسیار هم البته به هر دو خطرناک است. شیدو هم میتواند که داور به هر دو دهد. به خاطر این حالت اما نه، اینجا به پهلوان ازبکستانی شیدو میدهد داور و در حال یک جواب سزاوار میگرداند پهلوان ازبکستانی و در حالتی از سیکوم اینجا میتواند رسول سعیدوف حریف را نگاه دارد ولی پایش را باید رها کند. نه، فرصتی به میون آمده رو رسول سعیدوف استفاده کردن نتوانست. رسول سعیدوف هم در مسابقه های داخلی بیشتر درخشش دارد، هنرش را نشان میدهد، اما براستی درباره شرکت او در مسابقه های بیرونه چندان معلومات نداریم. ولی چون در نزد مخلصان، در نزد هواداران این رشته ورزش از تاجیکستان هنر نمایی میکند، رسول سعیدوف دستگیری بیشتری مخلصان را باید احساس کند و بر مقابل پهلوان ازبکستانی یک رقابتی ارزنده هم نشان دهد.
البته چون اگر توجه کنیم به رشد پهلوانان ازبکستان در مسابقه های با نفوذ، البته آنها خیلی هنر شایسته نشان میدهند و چرخشی که اینجا رسول سعیدов داشت برایش خیلی موفق بود. اما پهلوان ازبکستانی میخواهد در حالت استحکام رسول سعیدов را نگاه دارد که الکی حساب کرده می شود، ولی از این حالت خود را رها کرده توانست پهلوانی ما. پهلوانان ازبکستانی در بازی های آسیایی که همانا جریان دارد در وزن 73 کیلوگرم هاشیموتوی ژاپنی که یکی از پرقدرت‌ترین پهلوانان به حساب می رود، یکی از پهلوانان ازبکستانی او را شکست داد در فینال. مرادجان یولداشوف هاشیموتو را شکست داد و برای مقام سوم در وزن جمعی 100 کیلوگرم الشیر یوسفوف باشد یک ژاپنی دیگر را تسلیم کرد. یعنی این گفته ها دلیل آن هستند که البته بایستگی در ازبکستان پهلوانان به نتیجه های خوبتر نایل میگردند. اما آن تاریخ سازی که اکنون سالهای اخیر جودوکاران تاجیکستان هم میکنند آن را باید ما به نوبت گیریم، چون هم از مسابقات گرند اسلم و هم از بازی های آسیایی نشانی طلا به دست آوردن پهلوانان ما این از همان تاریخ سازی های آنها البته شهادت میدهد. ثانیه های اخیران و در ثانیه های اخیر اینجا رسول سعیدов یک حرکت خیلی خوب داشت و تلاش کند برای نگاه داشتن این وزری و با یک وزری اکنون رسول سعیدов پیش صف می شود. خوب، این حالت یک بار دیگر از نظر گذارنده می شود برای رسول سعیدов. اما یک لحظه ایست بود اینجا گمانم، اما باز داوران خوبتر می دانند. اینجا ایست بود گمانم شاید وزری نباشد، اما بعد از دیدن نمارهای تکراری داوران خوبتر می دانند. بله، وزری باز پس گرفته می شود و کار با گلدن اسکو می رود. بله، اونجا یک توقف کوچک بود، به همین خاطر وزری حساب کردن نشد. اکنون فرصت دوم رو باید رسول سعیدов پهلوان تاجیکستانی به طور ارزنده استفاده کند، چون دقیقه های طلایی اینجا امتیاز باید طلایی شود. اما حرکت سعید خولوف پهلوان ازبکستانی هم خوب بود در این حالت. اشاره میکند داور که باید از جا برخیزند، رقابت ادامه باید کند. در همین گونه حالت که کار با گلدن اسکو می رود، دقیقه های طولانی می شود، داشتن یک تکنیک خوب، داشتن یک نفس آزادتر البته برای پهلوانان خیلی مهم است و برای این تلاش ها هم
باید زیاد باشد. تمرین ها هم باید زیاد باشد. دقیقه دوم هم از گلدن اسکو سپری می شود، ولی تا کنون امتیاز از جانب هر دو این پهلوانان به خیر گرفته نشده است. حالا که بیرونه را نوبت به نوبت استفاده می کند رسول سعیدوف، اما قواش برای پرتاب کردن بسندگی نمی کند. رسول سعیدوف هم شیدو می گیرد. اکنون شیده ها برابر می شوند. باید تلاش برای امتیاز گردد اینجا بیشتر. معلوم است که هر دو خیلی خسته گردیدند. دقیقه ششم هم جریان میگیرد. دقیقه ششم البته جریان دارد، ولی اینجا تنها یک پرتافت که امتیازآور باشد کفایه است که غالب در اینجا معین گردد. پهلوان ازبکستانی اکنون فعال می شود. اینجا اشاره می شود که رسول سعیدوف باید جداگی خود را به ترتیب درآورد و شیدو اکنون فعالی او اینجا کم است. به همین خاطر رسول سعیدوف بار دوم اینجا مجازات می شود. اکنون فعالتر گردد باید او، چرا که کم فعالی میتواند که به شیدای سیوم آورده رساند. خوب، بسیار مشکل افتاد این رقابت برای رسول سعیدوف. دوستان عزیز، یک لحظه دوباره همپیاران و مخلصان گشتین جدا، حال حاضر در موج کفتگی‌های شما پرزیدنت فدراسیون جدای میهن اسماعیل محمدزایی را یک کفتگ صمیمانه تاجیک خوب، همین طور رقابت ادامه می‌یابد و امروز البته برای سهمگذاری برای رشد جدای کشور اینجا با رئیس فدراسیون جدای میهن اینجا اظهار سپاس میکنند برای تشکیل مسابقه های سطحی بسیار هم پرشکوه، از جمله آن مسابقات گرند پری که در دوشنبه دایر گردید. واقعا هم جهانیان را در حیرت گذاشت که چگونه تاجیکستان عزیز ما، وطن ما، میتواند این گونه مسابقه های بانفوذ را در یک سطح خیلی خوب با دستگیری و با توجه مخلصان دایر کند. و اکنون جام پرزیدنت تاجیکستان هم از شمول آن مسابقه های بین المللی است که مراتبه دهم پهلوانان سیاره را به کشور ما میارد. دقیقه چهارم هم از گلدن اسکو می رود، ولی تا کنون
امتیاز نیست. خطر بیشتر برای رسول سعیدوف است و اینجا موقعیت ای بسیار موقع خوب داشت رسول سعیدوف. میتوانست که اصول کمری را به طور شایسته استفاده برد اما نتوانست. فقط اینجا در صورت موقعیت خوبی که داشت باید تنها پرتاف میکرد و خلاص، اما پرتاف کردن نتوانست. کمی از کتف خود گمانم لند برداشته است پهلوانی ما، ولی اشاره میکند که باید به نزد طبیبان رود یا نه. رسول سعیدوف اشاره میکند که میتواند رقابت را ادامه دهد. بالاخره رسول سعیدوف با یک پرتافت خیلی عالی سعیدقولوف را از ازبکستان شکست میدهد. پرتاف ایپان است و رسول سعیدوف را به مرحله بعدی میبرد. تلاشایی که داشت بالاخره با اصول کمری رسول سعیدوف حریفش را تسلیم میکند و رای خود را به مرحله دوم هموار کرد. رقابت طولانی بود ولی بالاخره پهلوان ما موفق شده توانست همکنون دو پهلوان تاجیکستانی باید اندر میدان شوند. رجب شریفوف و بگیجان ابراهیموف. بگیجان ابراهیمی باید اندر میدان شوند. بگیجان ابراهیمی الکی به میدان وارد شده است ولی رجب شریفوف به میدان وارد نشده است. 30 ثانیه الکی سپری شد، باید یک قرار نهایی برآورده شود و همینطور ابراهیمی بگیجان اکنون رای خود را به مرحله دوم هموار کرد. همکنون یک رقابت خیلی جدی، یک رقابت دیدنی اینجا پیشنهاد ما و شما میگردد. مولا رجب خلیفایف یکی از چهره های درخشان گشتین جدای میهن با جداگی سفید بر مقابل پهلوان ازبکستانی البک تاجیف در میدان میشود. البک تاجیف جداگی کبود دارد، مولا رجب خلیفایف سفید پوش است. این رقابت یکی از رقابت های بسیار هم دیدنی خواهد بود. سعید اسلام نظیرов را شکست داده بود البک در مرحله اول پهلوان تاجیکستانی را و نکروز امانوف نماینده دیگری تاجیکستانی از دست مولا رجب خلیفایف شکست خورد. البته مولا رجب خلیفایف هم از مسابقات گرند اسلم برای تاجیکستان
نشانی نقره آورد. اون نیز یکی از پهلوانان بسیار هم شناخته است که در وزن 66 کیلوگرم قبلا رقابت میکند. این حال در وزن 73 البته اینجا نامنویس شده است و هم متوجه میشویم که البک تاجیف تا کجا بر مقابل ملا رجب خلیفایف هنرش را نشان میدهد. خلیفایف بسیار نزدیک است و بسیار خوب اینجا حرکت داشت خلیفایف، اما البک هم هنرش شایسته است. در حال خود را کنار میگیرد، از این حالت خود را رها کرده توانست و کمفعالی در حرکت های البک مشاهده می شود. شیدای اول را مسئول می گیرد و رقابت ادامه می کند. از گریبان مستحکم داشته از خلیفایف و ببینیم چگونه حریف را نزدیک می کند با خود. سری آستین هر دو مستحکم داشتند و پایزنی از جانب خلیفایف رها میکند آستین خود را. امتیاز و ضریب می شود اینجا. خلیفایف بسیار هم حرکت خوبی داشت. از آغاز معلوم بود که ملا رجب خلیفایف در این حالت ها خود را به طور شایسته نشان میدهد. حرکت های خلیفایف برای بوقی کردن حریف در کار در زمین ادامه دارد و تا کجا میتواند که اینجا پهلوان ازبکستانی را تسلیم کند و اینجا رقابت را باز می‌دارد. داور خلیفایف بسیار یک پهلوان قوی اراده است، پهلوانی بسیار هم جدی است، از جهت تکنیکی هم خوب است. در کدام مسابقه که شرکت میکند او حتما که با مرحله های تا مرحله های 4 یک نهایی، نهایی، نیمه نهایی راه مییابد، در حال شکست نمیخورد و امروز هم چون میبینیم هنرش شایسته است. بار دیگر اینجا اسطوره کمری را توجه کرد خلیفایف ولی امکان نداد این نوبت. اکنون پهلوان ازبکستانی بیشتر تلاش میکند خلیفایف که در زمین کار کند، اما کمفعالی پهلوان ازبکستانی اینجا مشاهده می شود. خلیفایف در گشتنی ملی هم هنرش شایسته است. و بار دوم از همان روش استفاده می کند خلیفایف، اما این نوبت پرتافتی و امتیازآور نگردید. به هر حال از آغاز رقابت حرکت های خلیفایف اینجا خوبتر هستند. ثانیه های آخری رقابت هستند، اما خلیفایف تلاش کرده ایستاده است که امتیازی که دارد دیگر جبران کردن آن را به حریف اجازه ندهد. ثانیه های آخر است، باید از احتیاط هم کار بگیرد پهلوان ما، اما چگونه ای که میبینیم پیوسته در هجوم است، در حرکت است خلیفایف و کوشش میکند که بیشتر فشار بیارد به حریف. هیاهوی و صدای بلند مخلصان البته جذابیت دیگر را اینجا ضم میکند.
3 ثانیه دیگر تا انجام این رقابت باقی مانده است، اما دیگر فرصت نمیماند برای پهلوان ازبکستانی. اکنون او از دور دوم شکست خورد. خلیفایف باشد برای خود را به مرحله سوم هموار میکند. البته خلیفایف در این وزن امروز یکی از مدعیان اساسی به حساب می رود، ولی این را جریان رقابت ها باز نشان می دهد. خوب، اکنون این نوبت توجه میکنیم به رقابت دو پهلوان تاجیکستانی، زیکریا خورکاشف کبودپوش است و حریف او باشد عالمجان نظرف با جداگی سفید هنرنمایی میکند. از دقیقه های اول در حال نظرف توجه میکند به حالت های پرتری، اما کوشش اولش به نتیجه بود. ادامه رقابت ها رو توجه میکنیم و از پسگیربان خیلی اینجا مستحکم داشت نظرف، ولی خورکاشف هم در حال موقعیت رو دیگر میکند. و کنون موقعیت برای خورکاشف اینجا به میان آمد، اما لد دادن دست که موقعیت مساعد بود استفادهش کردن نتوانست. امروز اگر توجه کنیم به نشست جایهای این تالار ورزشی، سابقه داران و نفران روزگار دیده که این رشته ورزش را خیلی دوست می‌دارن، عموما مخلص گوشتین هستن، خیلی زیاد است در تالار رقابت ها را تماشا میکنن. البته حضور آنها هم به پهلوانان جوان یک انگیزه دیگر میبخشد. و اینجا چگونه چرخشی خوبه داشت خورکاشف و امتیاز وزری را به دست می‌آورد و در حالت سیکم حریف را نگاه می‌دارد. آش هر اینجا استفاده شد از جانب خورکاشف که بسیار سری وقتی بود و با دو وزری هم اکنون امتیاز اپان می شود و خورکاشف امکان پیدا کرد که در دور بعدی با خلیفایف در میدان شود. این رقابت خیلی رقابتی جالب خواهد بود. آن همین حالت بسیار هم خوب بود، یک چرخش زیبا خورکاشف و بعدا حریف را در زمین نگاه داشت. همین طور موسی سعداللهیف با جداگی سفید بر مقابل شهریار
бозоров. ҳар ду ҳам намояндаҳои тоҷикистон андари майдон шуданд. аввалин расидшоҳ бисёрам барои мусо саъдуллоев хуб аст. ӯ таваҷҷӯҳ кард ба ҳолати партерӣ, аммо мавқеият чандон барояш мусоид набуд. мусо саъдулло албатта дар мусобиқаҳои дохилӣ бештар ширкат кардааст ва довар ишора мекунад ки ҳамон партофте ки буд қаблан мавриди таваҷҷӯҳи ҳайати мушовара ё ҳамун супервайзерон қарор бигирад ва умуман баъдан хулоса барорӣ карда шавад. на қаблан пеш аз ин ҳаракате ки аз росто буд ва ин ҳолат чӣ баҳогузорӣ мешавад, инро албатта хубтар медонанд. чизе нест, албатта маълум буд аз аввал ва рақобат идома мекунад. умуман дақиқаи аввал бештари вақт барои паҳлавонон як дақиқаи омӯзишӣ ҳам агар гӯем иштибоҳ накоҳад шуд, чун якдигарро меомӯзанд ки бо кадом тарз, бо кадом равиш, аз кадом усул бештар истифода мекунанд ва баъдан рақобат идома меёбад. ва бисёр ҳам ҳолати хатарнок аст барои мусо саъдуллоев. ҳолати буғӣ кардан, вале таслим нашуд. каме аз дасти худ лад бардоштааст бозоров. غلبیت نصیب سید انوار جمهوری تاجیکستان. ва мусо саъдуллоев, ин навбат ҳам ҳаракаташ хуб буд, аммо хуб гуфта он ҳолатеро гуфтан шояд ҷоиз бошад ки имтиёзовар бошад партофт. ва ин навбат ҳам мавқеият барои бозоров хеле хуб буд. имтиёз ва зарӣ мешавад акнун. ҳарчанд мусо саъдуллоев мехост қаблан иҷрои усул кунад, вале дарҳол бозоров мавқеиятро дигар кард ва имтиёзи вазариро ҳам соҳиб мешавад. кӯшиш барои лад додани даст аст аз ҷониби бозоров. вале на, муваффақ шуда натавонист. ба ҳар ҳол он имтиёзи вазаре ки бозоров гирифт
برایش بسیار فرصت خوب رو به میان آورد. اکنون موسی سعدالله‌یف شیدو میگیرد. بختیار بازارов بار دیگر تلاش کرد برای امتیاز به دست آوردن، اما موفق نشد. این نوبت موسی سعدالله‌یف دیگر باید ثانیه های آخر که باقی مانده است توکل کند. دیگر شانس نیست برای او، اما سراستم هم نیست. تومه نگی را بیشتر استفاده میکند. بازارов شیدای دویم به خاطر کم فعالی به موسی سعدالله‌یف. 3-2-1 تمام. وقت به انجام رسید. همین طور بختیار بازارov با همان یک امتیازی وزری که داشت اینجا راهش را به مرحله سیوم هموار میکند. دعوت بدن شما زریزاده حبیب‌الله ظهیر و اسماعیل خان تیاری بودن جبارov الحامیدی ایساقزاده حسن همین طور باز توجه میکنیم به رقابت دیگری که نمایندگان تاجیکستان رو به هم میارد. اسلام خان بر مقابل حریفش ظریف زاده در میدان میشوند. حبیب الله ظریف زاده با جداگی سفید است و اسلام خان زاکیروف باشد با جداگی کبود هنرنمایی دارند. در مرحله اول حبیب الله ظریف زاده امامعلی خالف را شکست داد، اما زاکیروف باشد در دور اول آزاد بود. و توانست اینجا برای نگاه داشتن حریف در گلدن اسکو، اما در حال خود را رها کرده توانست ظریف زاده. برای راه یافتن به این مسابقه معمولا مربیان منطقه ها بهترین دستپروران خود را پیشنهاد میکنند. بعد از دیدن و از نظر گذراندن مربیان و سرمربیان، البته که نفران ارزنده با جام پرزیدنت راه میابند و امروز هم الکی برای موقع پیدا کردن در قطار بهترین ها پهلوانان جوان، پهلوانان نوکار هم مبارزه بردند. ولی چون معلوم است که
آن پهلوانان ما که تجربه اشتراک در مسابقه های بین المللی را دارند با آسانی بر مقابل حریفانشان پیروز می‌گردند. همه وقت تجربه برای پهلوانان کمک میکند. حالا که درونه را این نوبت ظریف زاده میخواهد استفاده کند اما موفق نشد. و این نوبت حالا که بیرون اکن با کار برد ظریف زاده، ولی حالا که بیرونه برای او کمک کرد. و تسلیم میکند حریف را ظریف زاده. قبلا امتیاز وزری را صاحب شد و بعدا حریف را در زمین تسلیم کرد. امتیاز ایپان می شود. ظریف زاده به مرحله سیوم می رود. این هم همون حالته که لد دادن دست بود. همین طور الهام الدین جبارов با جداگی سفید بر مقابل حسن اسحاق زاده اندر میدان می شوند. حسن و حسین اسحاق زاده ها از شهر باختر هر دو هم پهلوان هستند، گشتینگیر هستند. من در رشته های جدا گشتین ملی هنرشان رو نشان میدهند. الهام الدین جبارov هم تجربه دیده مسابقه های بیرون هست. در قهرمانی تاجیکستان میان جوانان امسال مقام سیوم را گرفت و در اولین رسش او بیشتر تلاش کرده ایستاده است. الهام الدین جبارov بیشتر با سمت راست گشتین میگیرد و از گریبان این لحظه مستحکم داشته بود. چون رقابت های الهام الدین جبارov را ما در چمپیونات تاجیکستان میان جوانان دیده بودیم، مشاهده کرده بودیم، بسیار خوب درخشید، اما در مرحله 4-1 نهایی شکست خورد و برای نشان برنجی مبارزه برد که بعدا توانست که با نشان برنجی برسد. خوب شدای اول با الهام الدین جبارov. نه این شکل حرکت البته چندان موافق نبود برای اسحاق زاده.
پس از 5 دقیقه در میدان رقم 2 و تا 73 کیلوگرم گروپی به آغاز می‌یابد. نجم‌الدین محمد شریف، مسعود احمدزاد تیار شوید. خوب барости каме аз ҳамдигар ҳарос ҳам доранд ҳарду ин паҳлавон, чандон наздик намешаванд. бештар кӯшиш мекунанд ки аз ҳамон фосила гирифта баъдан иҷрои усул намоянд. илҳомиддин ҷабборов гаштаю баргашта мехоҳад ҳамон усули томои нагиро истифода барад, аммо муваффақ нашуд. дар чанд ҳолате ки истифода кард, сонияҳои охири вақти асосӣ боқӣ монданд, вале ҳамоно ғолиб муайян нест. табло баҳодурзода равшан. ва инҷо шидои аввал ҳам ба исҳоқзода дода мешавад. акнун баробарӣ аз ҷиҳати муҷозот дида мешавад, вале натиҷа аз ҷиҳати имтиёз тағйир нест, ҳамоно бетағйир боқӣ мемонад. ду сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ монд. хуб, вақт ба анҷом расид. акнун кор ба голден скол меравад. на, ин баъд аз амри довар аст. аллакай вақт ба анҷом расида буд ва партофти илҳомиддин ҷабборов, албатта инҷо ҳисоб кардан намешавад. تیاری بینند تتمی رقم 2 نجم‌الدین محمد شریف، مسعود احمدزاد. хуб, имтиёзи тиллоӣ. инҷо акнун талош барои имтиёзи тиллоӣ аст ва аз аввалин доштанҳо инҷо хато сурат гирифт ва довар инро ҳам хеле хуб мушоҳида кард. шидои дуюмро ба исҳоқзода ҳасан дод. барои илҳомиддин ҷабборов акнун фурсати хубтар ба миён меояд. як пойзанӣ. вояяй, исҳоқзода таваҷҷӯҳ бо сари китф кард, аммо то бо охир натавонист ки идома диҳад. исҳоқзода ҳасан аз илҳомиддин ҷабборов албатта аз ҷиҳати синни сол бузургтар аст, аз ҷиҳати таҷриба ҳам таҷрибааш болотар аст, аммо ин илҳомиддин ҷабборов вақтҳои охир, солҳои охир дар мусобиқаҳои дохилӣ бештар баромад мекунад ва шояд инҷо ҳамон нерӯи ҷавонӣ ҳам ба ӯ кӯмак кунад. шояд инҷо шидои сеюм, бале, яктарафа доштанд ба ҳасан исҳоқзода шидои сеюм ва илҳомиддин ҷабборов роҳи худро ба марҳилаи дигар мебарад.
ҳамин тавр мо меравем ба ҷое ки боз ду намояндаи дигари тоҷикистон бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. хуб, ҳамин тавр алиҷон Сафаралиев, паҳлавони қадбаланди мо бо ҷудогии сафед бар муқобили ҳарифаш Қодиров, Саидраҳмон Қодиров андари майдон мешаванд. Алиҷон албатта ҳам дастони дароз дорад, ҳам қомати баланд, метавонад ки ҳамин гуна фурсатҳоро хеле хуб истифода барад. талошҳои Алиҷон аз ҳамон пасгиребон аз болои сар доштан барои Алиҷон хеле мувофиқ аст ва ӯ мехоҳад ки партов кунад. акнун Қодиров дар гурез аст. бале, инро ҳам довар хеле хуб пайхас кард ва шидои аввалро маҳз ба Қодиров медиҳад. Алиҷон Сафаралиев таҷрибадидаи мусобиқаҳои байналмилалӣ аст, хеле зиёд ширкат кардааст ва метавонад ки имрӯз аз ҳамон таҷрибааш ба таври самаранок истифода баравад. аз ҳамон боло доштан барои Сафаралиев хеле хуб аст ва ӯ ҳарифро мехоҳад наздик кунад ва ҳалуки дарунаро бештар истифода мебарад. ё усули камарӣ ё ҳалуки даруна барои Алиҷон Сафаралиев хеле хуб аст, вале Қодиров дар гурез аст, худро дур мегирад. аммо Сафаралиев бо он гуфтем дастони дарозе ки дорад, қомати баланде ки дорад, барояш кӯмак мекунад. вале ва зари инҷо шояд барои Қодиров хеле мавқеияти хуб дошт. Қодиров шояд инҷо вазари бошад, аммо довар ин ҳолатро ба инобат нагирифт. ва ишора ҳам мекунад. бале, довар ки ба ҳамин ҳолат як бор таваҷҷӯҳ кунем. аз нигоҳи аввал вазари буд. хуб, инро боз доварон хубтар медонанд. ана ҳамин ҳолат вазари буд. вале баъд аз дидани наворҳои такрорӣ қарори ниҳоӣ бояд бароварда шавад. бале, вазари буд инҷо, аз нигоҳи аввал маълум буд. белохира вазари ба Қодиров, чун мо васфи Алиҷон Сафаралиев мекардем, аммо Қодиров инҷо фаъолтар шуд. тавонист ки имтиёзи вазариро соҳиб шавад. акнун баъд аз гирифтани имтиёзи вазари ӯ боз талош мекунад ки вазариро ба ипон табдил диҳад. агар тавонад ки ҳамин ҳолатро самаранок истифода кунад барои нигоҳ доштани ҳариф ва тавонист билохира 10 сония кифоягӣ мекунад барои Қодиров то дар ин мубориза пирӯз гардад. бо тамоми ҳастияш Алиҷон Сафаралиевро нигоҳ дошт ва бо ду вазари инҷо дастболо шуд. гарчанде дар дақиқаҳои аввал Алиҷон Сафаралиев пешсаф буд, вале билохира Қодиров тавонист ки бо ду вазари инҷо дастболо шавад ва роҳи худро ба марҳилаи сеюм ҳанвор кунад. Саидраҳмон Қодиров баъд аз чанд лаҳза ана ҳамин паҳлавони Федератсияи Русия бар муқобили Баракатулло Икромзода аз Тоҷикистон
مبارزه میبرند. خوب همین طور رقابت آغاز میگردد. الکسی سوبیانین از فدراسیون روسیه بر مقابل اکرامزاده برکت الله نیروسنجی میکند و در اولین رسش ها اکرامزاده بسیار هم خوب شروع کرد این رقابت رو، ولی الکسی هم چون در دوره اول دیدیم عظمت بارانوف را نماینده تاجیکستان را شکست داد که هنرش هم شایسته است این پهلوان سفید پوش را. حرکت های اکرامزاده خوب. اکرامزاده در مرحله اول فاروق خوجایف را شکست داد. فاروق خوجایف هم پهلوان تاجیکستانی بود. چون گفتیم الکسی عظمت بارانوف را تسلیم کرد. انا همکنون رقابت برای راه یافتن به مرحله سیوم جریان دارد که تا کجا اکرامزاده میتواند که بر مقابل حریفش هنری شایسته نشان دهد. یک حرکت داشت اینجا. تلاش رو همان ادامه دارد. اکرامزاده کوشش میکند که هرچی خوبتر راههای تسلیم کردن حریفش رو پیدا کند. Приготовиться. Behrouz Omidov, Uzbekistan. Abubakir Bokir, Tajikistan. این شکلی از حد زیاد داشتن و حرکت نکردن خیلی خطر دارد و نه اینجا از زمین بعداً برداشت. این حالت البته امتیازآور نمیگردد برای پهلوانی ما. و بار دیگر توجه اکرامزاده به همان اصول تومای نگ بود، اما این نوبت هم به طور در کاری استفاده کردن نتوانست. ثانیه های اخیر جریان دارند و همانو هر دو این پهلوانان راهی تسلیم کردن همدیگر رو پیدا نکردند و اینجا وزری اینجا اکرامزاده امتیاز وزری را صاحب می شود.
حرکت اکرامزاده خیلی خوب بود در ثانیه های آخر. اکنون میتواند فاصله گیرد، میتواند اکنون با احتیاط رقابت را ادامه دهد چون ثانیه های به شمار ماندن. میتواند که وقت رو هم کشال دهد. دیگر ثانیه های به شمار ماندن تا انجامین رقابت و همینطور اکرامزاده رای خود را به مرحله دیگر میبرد. برکت الله اکرامزاده پیروز گردید. دعوت کرده می شود محمد عیسی رجبو، بهرام میرالی. خوب دوستان عزیز، همکارمون علی شریف جریان رقابت ها را باز برای شما شرح و توضیح میدهد. بخوری برای جلسه وزن 60 کیلوگرم تیاری بینم. دوستان عزیز به میدان محمد رحیم سرخانوف دعوت گردید. بنابر سببی به میدان آمدن حریف محمد رحیم سرخانوف بدون مبارزه این ورزشگر در این دور کامیاب گردید. دعوت کرده باشد جمعه علامه. اکنون رقابت ورزشگران برای به دست آوردن زینه سیوم افتخاری شروع می گردد. بعد از چند لحظه که ما در اختیار داریم ورزشگران موفق این دور رو آهسته آهسته به شما معرفی می سازیم. با استثنای یک مرحله ناکامی دیگر رقابت ها را جمعیف و سامان علموف با موفقانه انجام دادن و حق مبارزه را برای دریافت زینه سیوم افتخاری پیدا کرده توانستند و سامان در واخوری نیمه نهایی از حریفش شکست خورد و مستقیما به این دور آمد. جمعیف در سبقت تسلا بخش ظفر یافت، ورزشگری ازبکستانی و بعدا به این مرحله برای مبارزه حقوق پیدا کرد. رحمان جمعیف با خلعت سفید حالا باید به میدان بیاید و ما هم انتظار این چهره هایی که چون معرفی کردیم خواهیم شد. رفتی سبقت ها یک بار دیگر ثابت کرد که امروز بسیار تعدادی مشق ورزان و خصوصا چهره هایی که محبتشان به گوشین زیاد است و واقعا امروز هم گل دختران، دانشجویان مکاتب عالی ناحیه دنقره، حتی موی سفیدان، این شخص رو من خیلی خوبتر میدانم که از ناحیه واسه است. در تمام جایی که گوشتین ملی گوشتنگیری و جمع گوشتین ها برگزار میگردد از جماعت دهات میرالی محمد علی فی ناحیه واسه اند. راستین نامناسبش رو نمیدونم، اما بسیار فدایی
و فریفته دلفریبی واقعا هم گوشتین جودو است. و خیرالله یک ورزشگر دیگر این نعمتوف ها برادرانی که بسیار هم با یک تخلص خیلی زیست در گوشتین ملی شهرت دارد و امروز گفتیم که واقعا هم فضای ایدانه است. دهمین مسابقه بین المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با اشتراک نمایندگان 7 کشور دایر می‌گردد. الکی روز اول سبقت ها رو می‌بینیم. یک گروه مکمل هواداران گوشتین جودوی کشور، پیروان پیشوای معظم ملت در این کاخ محتشم با رفت سبقت با زیبایی و شهامت دیگر را ضم کردم. شاهد جمعه بای داوری که کارگردان این چهره را منظور ما کردند و این ورزشگر جمهوری ازبکستان با پهلوان ما سامان علموف رقابت میکنند. برای به دست آوردن مدال برنجی هر دو پهلوان رقابت اول را شروع کردند. یادآور میشیم که جمعیف در رقابت های 4-1 نهایی از قواتف محمد صالح شکست خورد و بعدا کوکندف را در دور تسلا بخش مغلوب کرد پهلوان ازبکستانی. انا همین سفید پوشه که حالا در مبارزه سامان علموف مقاومت کرد. راستی چهره سامان به گوشتینگیر شباهت ندارد اما بسیار چالاک است. من اکنون ادامه شرح خود را باز مفصل تر نمیکنم. اکنون بیاید یک لحظه که سامان عمل کرد خواست پشتناکی این کار را انجام دهد پرتافته را اما موفق نشد. سامان از مهرزاد صوفیوف شکست خورد. شیدا به هر دو پهلوان برای نادرست عمل کردنشان حرکت های جمعیف رحمان خیلی خوب است. حالا برای یک قدم دیگر به پیش نهادن رحمان جمعیف جهد و تلاشش خوب به نظر رسید. سامان را می باید که در ادامه تلاش آخرینش باز هم مسئولیت داشته باشد و مبارزه را باز هم پرشدت‌تر باز هم پرشدت‌تر نماید. امروز برندگان زینه‌های سیوم افتخاری با مدال و دیپلم قدردانی می‌گردند و همچنین 11500 سومانی این مکافات پولی فدراسیون جودوی جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شده است که با غالبان هر یک وزن 27500 سومانی، با مقام‌های دوم 16500 سومانی و با برندگان زینه سیوم مدال‌های برنجی دهمین مسابقات بین المللی 11500 سومانی مکافات
تشکیلات پولی تأسیس داده شده است. سامان علموف اکنون شیدای دوم را میگیرد. راستی گشتنگیری از چندان به تماشابینان هم پسند نیست، چون در خصوص نمود ظاهریش چندان به پهلوان شباهت ندارد. یک قصه خیلی طولانی است که اکنون اینجا هم وصف کردنش فرصت زیاد دارد. در بر میگیرد. آخ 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 ها، انا این طرزی حرکت رحمان جمعه واقعا هم به مخلصان پسند است، اما هواداران پهلوان ازبکستان در این مجموعه کمتر هم. فضا آرام است. اگر این پرتافت را سامان انجام میداد در این کاخ محتشم دیگر از صدا و از تنتنه گوش فلک کر میشد. حرکت دیگری جمعیف هم وزری باهگذاری شد. وزری اواسطی پون پهلوان ما از مدال برنجی این مسابقه در وزن تا 60 کیلو محروم گردید. بچه بیکوف داور درجه جمهوریوی از ناحیه ونج. پهلوانان دیگر حالا فرصت هم فرا رسیده است که به شما معرفی سازیم. این چهره هایی که در وزن تا 60 کیلو در یک دور ناکام بودند، هر دو بله بعداً برای صاحب گردیدن مقام سیوم افتخاری در این وزن حق مبارزه را پیدا کردند. کنجایف از سبقت تسلا بخش به این مرحله آمد. نوروف از واخوری های نیمه نهایی در مقابل محمد صالح قوتوف ناکام شد و بعداً به این دور راه پیدا کرد. کوشش پهلوانان الان در زمین شدت دیگر نمیگیرد، اندکی آرامی است. اینجا هم اصول خیلی مساعد کننده این بوغی کردن است برای تسلیم نمودن رقیب. این کارو کنجایف خوب انجام دادن نتوانست. راستی کنجایف رقابت ها را از گروه سی شروع کرد. اکرم علی حقداد گلوف را در دور اول مغلوب کرد. نظریف را در دور دوم از سامان محمد بیکوف در واخوری های 4-1 نهایی شکست خورد و در سبقت تسلا بخش قربان جانوف را پهلوان بدخشانی رو ناکام ساخت و به این دور راه گرفت. بیشتر عادتی همیشگی امروز هم نام سامان رو که ما در این زیرگروه سی زود مشاهده میکنیم، ورد زبان ما محمد بیکوف است. باشد که این چهره هم استافت راه مظفریت محمد بیکوف را ادامه داده تواند، اما امروز نه. امروز در به دست آوردن مدال برنجی علموف ناکام شد و جای پنجم رو گرفت. سامان محمد بیکوف تیمور
رحیموف، بهروز خواجه‌زاده، سه نفره که در بازی‌های آسیایی شرف جودوی میهن را بلند برداشتن به حیث مهمان فخری در این مجمع ورزشی حضور دارند. البته ما در رسم افتتاح این چهره ها را دیگر بار معرفی خواهیم کرد. گشتنگیری هر دو پهلوان تاجیکستان، نورو و کنجیف، حالا طبعی دیل نیست. حرکت که هست داور پسیو را مشاهده کردن نتوانسته ایستاده است. حالا امکانیتی دریافت وزری فراهم شد برای نوروف و این کار را هم مصطفی خوب انجام داده توانست. هم آگاهی دارد مصطفی و هم وزری. نه این طرزی که اکن سالی که نکست از بهارش پیداست. اون عملی که خوب اجرا می شود از حرکت اولش الکی خوب به نظر می رسد یا بعد الکی عیان است. اما این طرز دیگری کار در بالای گلیم. نوروف مصطفی رقیب را خیلی خوب از حالت ضعیفیش پیدا کرد. وزری داشت، وزری اواسطی و ایپون. نورو مصطفی و جمعیف هر دو برندگان مدال های برنجی وزن تا 60 کیلو شدند. خلیفه و خورکاشف به میدان آمدنشان لازم است. جمعه بای شهیدوف، مولا رجب خلیفه استاد ورزش درجه بین المللی، خورکاشف ذکرالله جوانتر است. ذکرالله در کلوب جودوی حاجی شریف تمرین میکند. جوانی کبود پوشی در میدان بوده. اوی بسیار خطر داشت. فکر میکنم به سر رفتید یا حالتی که خیلی هم مشکل تر بود. رقابت را ادامه میدهند یا داور میاد یک بار دیگر توجه میکنیم. خلیفه اوی به سر رفتید، بسیار هم خطر داشت، به نهایت مشکل. حالتی که اینجا میتوان در رفت سبقت باز هم آسیب جدی را به میان آورد. کاملا اینجا خلیفه فعال بود. بس رفتید. فکر میکنم خانساک مکی این نظر بنده است. کارشناسان در این پهلوی راست من قرار دارند. نماینده فدراسیون روسیه و جمهوری ازبکستان. بیاید یک بار دیگر ببینیم. اوی بسیار هم بس رفتید.
100% باید چنین باشد. اوه ببینید چگونه خطر داشت. چگونه خطر داشت. دعوت کرده می شود سید نظارو احمد جان سید رسول. قاعده های نوی که در کشتن جودو اینجا همزم شدن، مخصوصا همین پرتافت، همین عملی خلیفه رو هم بهای وزاری معین کردند. اینجا هم بعضی تغییرات و دیگرگونی هایی که در فدراسیون بین‌المللی جودو به عمل آمدن، اکنون آهسته آهسته برای آموزش آن هم بیشتر توجه کرد و تماشابینان هم الکی از این بند اسلوب کمتر واقفند و تنها حالت به سر رفتیدن. بسیار هم حرکت خوب بود از جانب خلیفه ملا رجب. وزاری اواسط ایپون. معلوم است که ملا رجب خلیفایف استعدادش خیلی بلند است. بازار و ظریف زاده این این ظریف زاده حبیب الله است که با خلعت کبود به میدان آمده است. بازارف با خلعت سفید و زری در ثانیه های اول در 9 ثانیه. بختیار بازارف او را هم بیشتر عبدالله نام میبرند. بختیار بازارف وزری دارد 8 9 10. انجام وزری اواسط ایپون با آسانی، اگر گویم اشتباه هم نیست، در 30 ثانیه بختیار بازارف در این مرحله هم کامیاب شد. اکنون بختیار در مرحله 4-1 نهایی با خلیفه ملا رجب قوا آزمایی میکند. بسیار رقابت شدتناک خواهد شد. الهام الدین جبارов از ناحیه رشت است. پهلوان کبودپوش از شهر حصار. قادرов سید رحمان نام دارد. تحت راهبری اعظم رسولов سید رحمان مشق ورزی میکند. در مرحله های تیاریش هم یکی از سابقه داران گشتن ملی شهر حصار محمد شریف علیف و همچنین سنت الله رسول بیشتر کمک میکنند
این نفرانی که در روند کارهای آمادگی مربی اعظم رسولов همیشه توصیه دهنده و پیشبرنده کار باثمرند. سعید رحمان حالا فاصله را خوبتر نگاه می‌دارد، اندک هراس هم دارد. اوی از رقیبش جباروف الهام‌الدین در فدراسیون روسیه چند سال تمرین داشت. حالا در تلاشی نوبتی خود در مرحله کار در زمین سعید رحمان راستی خوب هنرنمایی کردن نتوانست، چون که الهام‌الدین جباروف الکی از قاعده های کار در زمین و عکسی عمل آنها خیلی خوب برخوردار است. جباروف هم پیش نمی رود. سعید رحمان حرکت کرده یک باری دیگر. سالهای آخر یک عملی یا یک کوششی پهلوانان خیلی زیاد به چشم می رسد. پرتافت پوشناکی که این برابر روش کردن گوشین جدا، چون عملهای دیگر هم الکی اصولهای دیگر هم به وجود آمدند که در رفت کاری مربیان و خصوصا در باهاگذاری و در هم تصدیق نمودن یک برنامه مشخصی اصولهای جدید بسیار مربیان هم زحمت میکشند، چون این هم باید باشد. رفتی کار در حالت راست بودن خیلی خوب به نظر می رسد. هر کسی اول می خواهد تشبسکاری کند، این هم یک نوعی پیش رفتن یا برای موفقیت قدمی به پیش گذاشتن است. سهیل عزتوف چی خلاصه گیری میکند؟ یگان اشاره ندارد. هر دو حالا هم فرصت دارند. وقت انجام یافت. فرصت دارند که در وقت علاوگی برای امتیاز طلایی مبارزه برند. در هر دو گرم مبارزه پهلوانان در وزن تا 73 کیلو ادامه یافته ایستاده است. و
جباروف خیلی کار خوب آغاز کرد اما امتیاز طلایی را از دست داد سعید رحمان. یک بار دیگر بیا توجه کنیم که بسیار هم جباروف در حالت اوله کار را خیلی خوب شروع کرد. بیا یک بار ببینیم. فکر میکنم که دو دیلگی قادروف در این دیدار همون پرتافتش خیلی خوب باهاگذاری گردید. محمد رحیم سرخانوف شوخ طبیعت، جوانی که هزل و شوخی و تبسم رو بیشتر دوست می‌دارد. هر یک حرکتش باز هم در بله هر یک حرکتش با خود باز همان خصلت‌های خاصی این چهره رو نشان می‌دهد. آرام طبیعت نیست، شوخ طبیعت هست. اگر کارشناسان میگویند که محمد رحیم سرخانوف جدی تمرین کند موسمی نیو دائمی از این چهره امیدواری های خیلی زیاد را انتظار شدن ممکن است. به مانند که فرخ سلیم رو هم چنین وصف میکردند اما فرخ کاملا از میدانهای گشتین دور شد. این چهره هم در المپیادای نورسان در مسابقات سطحی فراخوروی بسیار هم از خود یک سر و صدای بزرگ بلند کرد و بعدا به گوشه خاموشی رفت. یعنی نیروسنجی های خود رو هم جریان رقابت ها را دیگر ادامه نداد. سرخانوف اگر یک بار دیگر به این سمت توجه کنم بدون ایست بود. سرخانوف کوشش کرد حالا که داخله را اینجا استفاده نمود و بعدا این فرصتی که توقف بود به همین خاطر بهاگذاری نشد. از عمل یکم گزارش به کوشش دوم ده الکی یک لحظه توقف به نظر رسید. مبارزه ادامه می‌یابد. اکنون کاری ورزشگران در 2 دقیقه نتیجه بخش انجام نمی‌یابد. کار با کمربندی
با کمربندی تبدیل یافت. توجه میکنیم با ادامه مبارزه توجه میکنیم باز به لحظه ای که خیلی هم هیجان آور و احساساتی بود از جانب مخصوصا پهلوانانی که امروز با اطمینان و اراده قوی اندر میدان شدند. شیدوی دویم با اکرامزاده داده شد. این برای سرخان نوف محمد رحیم خوب است. رقابت آخرین روز اول مسابقات بعد این تنفس اعلان کرده می شود. مراسم افتتاحی مسابقات برگزار خواهد گردید. با همین محمد رحیم سرخانov در این دیدار موفق گردید. آغاز ساعت هفتم گزارش مستقیم ما بود که در رقابت آخرین تماشا کردیم. شبکه ما رو ترک نکنید و بعد مراسم افتتاح باز ما برمیگردیم با ادامه شرح و توضیح خود از این مسابقات با نفوذ.
درود و سلام به پایان و شما دوستان ارجمند، حاضرین گرامی، مهمانان عالی قدر. Добрый вечер, уважаемые гости, дамы и господа. باعث سرفرازی و افتخار بزرگ است که در جمهوری تاجیکستان مسابقات با نفوذ بین المللی برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با شکوه و شهامت خاصه برگزار می‌گردد. Мы рады приветствовать вас на официальной церемонии открытия 10-х международных соревнований по дзюдо на Кубок президента Таджикистана. در دهمین مسابقات با نفوذ بین المللی نمایندگان 8 کشور سیاره و همه مهمانان عالی قدر که 250 نفر را جمع ورزشگران تشکیل می نمایند شرکت دارند که حضور همه آنها را بار دیگر به سرزمین آفتابی تاجیکستان عزیز خیر مقدم میگوییم. Дорогие друзья, в международном соревновании примут участие гости и представители данного вида спорта из 7 стран мира, кому мы искренне желаем удачи и больших побед. در این چهاربینی با نفوذ سطحی بین المللی پرزیدنت فدراسیون جودوی تاجیکستان محترم اسماعیل محمد ظاهر شرکت دارند. Сегодня на этом важном спортивном мероприятии принимает участие президент Федерации дзюдо Таджикистана Исмаил Мамадзоир. همچنین رئیس کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان رحمانزاده عبدالله قربانعلی. Также принимает участие председатель комитета молодежи и спорта при правительстве Республики Таджикистан Рахмонзода Абдулло Курбонали. رئیس ناحیه دنغره رحمان اسلامیدین خیردین میزبان مسابقات. Председатель Дангаринского района Рахмон Исламидин Хайридин. و همچنین مهمان فخری سفیر ژاپن در تاجیکستان جناب توشیخیرو آیکی هم مهمان عالی قدر ماست. Также сегодня принимает участие посол Японии в Таджикистане господин Тосихиро Аики. حالا سخن اولین افتتاحی و تبریکاتی به میزبان مسابقات رئیس ناحیه دنغره رحمان اسلامیدین خیردین داده می شود. Слово предоставляется председателю Дангаринского района Рахмону Исламидин Хайридин. محترم مهمانان عزتمند، محترم ورزشگران، همدیاران ارجمند، باعث افتخار و سرفرازی تمام مردم ناحیه است که در دایره تدبیرهای جشنی با مناسبت روز زبان دولتی و 35مین سالگرد استقلالیت دولتی تاجیکستان دهمین جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به کشتی جودو برگزار گردیده ایستاده است. با کمال صمیمیت همه مهمانان ورزشگران دولت‌های اشتراکی را برای تشریف آوردن و خوازمایی نمودن در این تدبیر با نفوذ بین المللی از نام مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه دنغره و شخصا از نام خودم خیر مقدم میگویم. همزمان با اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت
президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Муҳаммадзоир ҷиҳати дастгирӣ ва ташкили чунин як чорабинии сатҳи байналмилалӣ изҳори сипосу миннатдорӣ баён менамоям. ёдовар бояд гардид, ки миллати тоҷик дар масири таърих бо матонату мардонагӣ, иродаи қавӣ, далерию шуҷоатмандӣ ва майдондорӣ шӯҳрат дошта, то имрӯз бо ин арзишҳои миллӣ дар ҷаҳон соҳибнуфуз аст. маҳз бо ҳифзу тақвияти риштаҳои гуногуни варзиш ва ғамхорию дастгирии пайвастаи пешвои миллат, соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар кишвар соҳиби эътибори хоса гардида мунтазам рушд меёбад. мусаллам аст, ки шахсони солиму тавоно аз лиҳози ҷисмонию рӯҳӣ обтоб ёфта ва ғайюру далер, шуҷоатманду ватандӯст ва соҳиби ахлоқи неку барои ҳар як давлат хеле аҳамиятнок ба шумор меравад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин омилро ба инобат гирифта, варзишро ба сифати яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлат эътироф намуда. барои пешрафти он ҷалби васеъи аҳолӣ бо мақсади оммавияти варзиш, солимгардонӣ ва тарбияи ҷисмонию заковати солим тадбирҳои муассирро амалӣ мегардонад. соҳаи варзиш имрӯз ҳамчун омили таҳкимбахши дӯстию рафоқат, тарзи ҳаёти солим ва муаррифгари давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ мавқеъ дошта, баҳреро монанд месозад, ки ҳамчун омили рушди солими инсон доимо мавҷ мезанад. зимнан варзишгарони тоҷик таҳти ғамхорӣ ва сарпарастии доимии роҳбарияти олии кишвар ҳамчун ҳомиёни ояндабахш қарор доранд. пешвои миллат ба мардид иброз доштаанд, ки варзиш яке аз василаҳои муҳими ҳифзу таҳкими саломатии аҳолӣ, қосиди сулҳу субот, омили ташаккулдиҳандаи нерӯ тавоноии инсон ва инъикоскунандаи симои халқу миллат дар арсаи ҷаҳонӣ маҳсуб меёбад. дастоварду комёбӣ ва пешрафту номӯии соҳаро метавонад аз таваҷҷӯҳи хосаи пешвои муаззами миллат маънидод намуд, ки дар заминаи он варзишгарон дар чорабиниҳои гуногуни сатҳи миллӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ иштироки фаъолона намуда, ба музаффариятҳои навбанав ноил гардида истодаанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара баҳри иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди соҳаи варзишро ҳамчун воситаи муҳими беҳдошти саломатӣ ва ташаккули ҷисмонию маънавии сокинон таъмин намуда истодаанд. баргузории ин чорабинӣ воқеан ҳам барои мустаҳкам намудани робитаи дӯстӣ миёни варзишгарони давлатҳо мусоидат намуда, аз рафти дигар барои табодулоти таҷриба нақши муҳим дорад. дар ин мусобиқа беҳтарин паҳлавонони давлатҳои хориҷи кишвар бо ҳам омаданд. боварӣ дорам, ки аз худ маҳорату малакаи касбӣ нишон дода ба гирифтани ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мушарраф мегарданд. бо чунин ниятҳои нек ба ҳар як варзишгарони босаодат барору комёбӣ таманно намуда, ба Тоҷикистони азиз сулҳу оромӣ, амнияти комил ва ба мардуми сарзамини аҷдодӣ саломатии бардавомро хоҳонам. бори дигар ба ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон хуш омадед, меҳмонони азизу арҷуманд. ташаккур ба диққататон. сипосу ташаккур. дар самти таблиғи тарзи ҳаёти солим, тарбияи ҷавонон, баромандии онҳо, маърифии ватани маҳбуб ва музаффарияту комёбиҳои беназир, саҳми ниҳоди идоракунандаи соҳа, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон беназир аст. ҳоло сухани навбатии табрикотӣ ба раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмонзода Абдулло Қурбоналӣ дода мешавад.
Друзья, для развития спорта во всей республике и пропаганды ведения здорового образа жизни среди населения и молодежи в Таджикистане большой вклад вносит Комитет по делам молодежи и спорта в Республике Таджикистан. А теперь слово предоставляется его председателю Рахмонзода Абдулло Курбонали. меҳмонони олиқадр, варзишгарони арҷуманд, ҳозирини гиромӣ, дар ибтидо ҳамаи шумо хоса варзишгарону меҳмонони олиқадрро ки аз кишварҳои хориҷ ва шаҳру ноҳияҳои кишвар ба минтақаи биштосои Тоҷикистон, ноҳияи Данғара ҷиҳати иштирок дар 10-мин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон байни ҷавонон ва калонсолон ташриф овардаед, хайрамақдам менамоям. боиси ифтихору шарафмандии мо масъулини соҳа ва варзишгарони мамлакат аст ки бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғамхориҳои ҳамешагии варзишдӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншооту толорҳои барҳавову ба талаботи замони муосир ҷавобгӯй, бунёд ва азнавсозӣ гардида барои рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш заминаи мусоидро фароҳам оварда истодааст. шароитҳои фароҳамовардаи ҳукумати кишвар ба мо масъулини соҳа имкон дод ки дар рушди варзиши касбии кишвар бахусус аз намуди ҷудо ба дастовардҳои назаррас ноил гардем. бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон зери раҳбарии президенти Федератсия Исмоили Маҳмадзоҳир бори нахуст дар таърихи варзиши кишвар соли ҷорӣ дар мамлакатамон мо мусобиқаи байналмилалии Душанбе Гран-при 2023 оид ба ҷудоро баргузор намудем ки дар он зиёда аз 300 нафар варзишгарон аз 40 кишвари ҷаҳон ширкат варзиданд. аз рӯи натиҷаҳои ин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ мунтахаби Тоҷикистон оид ба ҷудо бо гирифтани 7 медал аз ҷумла 3 медали тилло, 3 медали нуқра ва 1 медали биринҷӣ мақоми аввалро соҳиб гардиданд ки барои мо мояи ифтихору сарфарозӣ буд. ёдовар шудам ба маврид аст ки бо интихоб гардидани муҳтарам Исмоили Маҳмадзоҳир ҳамчун президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон сатҳу сифати баргузории чорабиниҳо беҳтару хубтар гардиданд. иштироки варзишгаронамон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва машқҳои дастаҷамъӣ таъмин гардидааст ки ин ба рушди ҷудои кишвар заминаи мусоидро муҳайё карда истодааст. ин буд ки мо дар бозиҳои осиёӣ аз риштаи ҷудо бори аввал дар таърихи соҳибистиқлолии кишвар 3 медал, 1 медали тилло, 1 медали нуқра ва 1 медали биринҷиро ба хазинаи варзишии кишвар ворид сохтем ки албатта мояи ифтихор ва сарфарозии кулли мардуми сарбаланди кишвар буд. дӯстони азиз, ҳаводорони гӯштини ҷудо, баргузории мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон байни ҷавонон ва калонсолон ки бори 10 аст дар кишварамон баргузор мегардад, яке аз чорабиниҳои муҳташами варзишӣ маҳсуб ёфта сол то сол сатҳу сифати мусобиқа баланд гардида истода, варзишгарон ва иштирокчиёни он аз хориҷи кишвар низ тадриҷан зиёд мегардад. имрӯз дар мусобиқа ба ғайр аз варзишгарони тоҷик аз кишварҳои Россия, Эрон, Ӯзбекистон, Муғулистон, Қазоқистон ва ғайра варзишгарон иштирок намуда истоданд ки шукӯҳу шаҳомати ин чорабиниро меафзоянд. дар фарҷом аз фурсати муносиб истифода бурда изҳори сипосу миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат,
президенти Кумитаи Миллии Олимпии мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир, инчунин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, хоса раиси муҳтарами ин ноҳия барои дастгирӣ ва мусоидат дар баргузории чорабинии имрӯза ва рушди соҳаи варзиш баён менамоям. ба варзишгарон барору комёбӣ ва ба тамошобинону меҳмонони чорабинии муҳташами имрӯза фароғати хубу хотирмон таманно дорам. Сарбаланду саодатманд бошед варзишгарони азиз. сипосу ташаккур. дастоварду комёбиҳои охири федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон бори дигар собит кард ки имрӯз заҳмату талош ва барномаҳои мушаххас ва махсусан таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти федератсия ҷиҳати муаррифии ватани маҳбуби мо ба ғоят зиёд аст. ҳоло сухани табрикотӣ ба президенти федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир дода мешавад. В последние годы благодаря Федерации дзюдо в Таджикистане этот вид спорта развивается активным темпом, результаты которого мы видим на азиатских играх. И прямо сейчас слово предоставляется президенту Федерации дзюдо в Таджикистане Исмоилу Маҳмадзоир. муҳтарам варзишгарон, мураббиён ва ҳозирини гиромӣ, ҳузури ҳамаи шуморо дар маросими кушодашавии 10-умин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти Тоҷикистон хайрамақдам мегӯям. маврид ба зикр аст ки ҳукумати мамлакат зери сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ба соҳаи варзиш таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ намудаанд ва баҳри рушди он як қатор барномаҳои соҳавӣ қабул гардидааст. бояд гуфт ки дар ин давра мавриди истифода қарор гирифтани як зумра иншоотҳои соҳа ва қадрдонии моддиву молиявии варзишгарон шаҳодати ин гуфтаҳост. дар таърихи варзиши кишвар бошад аввалин медали бозиҳои Осиё ва аввалин медали бозиҳои Олимпиро маҳз ҷудошиёни ба даст оварданд. соли 1994 дар бозиҳои Осиё дар Хиросимаи Ҷопон ки Тоҷикистон пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ бори аввал иштирок кард, Хайрулло Назриев дар намуди ҷудо сазовори медали биринҷӣ гардид. соли 2008 дар бозиҳои Олимпии Пекин бошад, паҳлавони маъруфи кишвар Расул Бохиев медали биринҷӣ гирифт. федератсияи ҷудои Тоҷикистон имрӯзҳо барои варзишгарон тамоми шароитҳо муносибро муҳайё менамояд, то ки ҷудошиёни мо дар арсаи байналмилалӣ ба дастовардҳои беназир ноил шаванд. бо дастгирии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аз 2 то 4 июни соли равон дар Тоҷикистон бори аввал мусобиқаи байналмилалии гран-при ҷудо доир гардид, ки дар он 315 варзишгар аз 40 давлатҳои дунё ширкат варзиданд. дар ин мусобиқаи бонуфуз ҷудокорони мо тавонистанд 3 медали тилло, 3 медали нуқра ва 1 медали биринҷӣ ба даст оварда аз рӯи радабандии dastavӣ ҷойи аввалро ишғол намуданд. ҳамчунин боиси ифтихор аст ки тими ҷудои Тоҷикистон дар бозиҳои 19-уми Осиё ки имрӯзҳо дар шаҳри Ханжови ҷумҳурии мардумии Чин қарор дорад, сазовори 3 медал гардида, ҷойи дуюми dastavиро миёни мардон бо тими Ҷопон ишғол намуданд. Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 килограмм бори аввал дар таърих медали тилло ба даст овард. Тимур Раҳимов миёни сангинвазнҳо сазовори медали нуқра шуд. ин дастовард ҳам
бори аввал ба ҷудокорони тоҷик муяссар гардид. беҳрози хоҷазода бошад дар вазни 73 барандаи нишони биринҷӣ гардид. ҳамзамон бо қаноатмандӣ мехоҳам изҳор намоям, ки ҷудокорони мо танҳо соли 2023 дар мусобиқаҳои бонуфузи сайри ҷаҳони ҷудо 14 медал ба даст оварданд, ки аз он 5 медали тилло, 7 нуқра ва 2 медали биринҷӣ ташкил медиҳад. ҷудокорони наврасу ҷавон дар мусобиқаҳои кушоди ҷоми осиё соли 2023 дар шаҳри Алмато ва Тошканд 2 медали тилло ва 12 медали биринҷӣ ба даст оварданд. дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон, ки дар Хорватия баргузор гардид, сазовори 1 медали биринҷӣ, дар Беларус сазовори 1 медали нуқра ва 1 медали биринҷӣ гардиданд. мо хеле хушҳолем, ки дар мусобиқаи имрӯза беш аз 200 варзишгар аз ҳамаи минтақаҳои кишвар ва хориҷи дуру наздик ширкат меварзанд. мавриди ёдоварист, ки ҷоми президенти Тоҷикистон оид ба ҷудо бори аввал соли 2013 дар 2 вазн баргузор гардид. имрӯз бошад мо дар ҷашни 10-умин мусобиқаи байналмилалии оид ба ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти Тоҷикистон дар 10 вазн, 7 вазн миёни мардон ва 3 миёни бонувон мегузаронем. бовар дорам, ки мусобиқаи имрӯза баҳри дарёфти чеҳраҳои ҷавону умедбахши замина мегузорад. бовар дорам, ки мусобиқаи имрӯза дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардида ба густариши минбаъдаи тарзи ҳаёти солим ва дарёфти варзишгарони ҷавону ояндадор мусоидат менамояд. ба ҳамаи шумо меҳмонону варзишгарони азиз буду боши фарахбахш ва ба иштироккунандагони мусобиқа барори комёбӣ орзу менамоям. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам. سپاس و تشکر. حالا دوستان ارجمند با کمال احترام و صمیمیت برای رسما افتتاح نمودن 10مین مسابقه با نفوذ بین المللی آید به جودو برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پرزیدنت فدراسیون کشتی جودوی مملکت اسماعیل محمدزایی را باری دیگر به صحنه دعوت میکنیم. Уважаемые гости, дорогие друзья, для официального открытия соревнований слово предоставляется президенту Федерации дзюдо Таджикистана Исмоилу Махмадзоир. 10-мин мусобиқаи байналмилалии оид ба ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кушода эълон менамояд.
سپاس و تشکر. حالا شو برنامه کوتاه و بعداً یک ترانه جذاب تابیش هلالی و در روند این رقص متنتن بانوان در حاشیه این برنامه بانفوز منظور شما می‌گردد. Чтобы поддержать героев нашего мероприятия сегодня, вас ждет шоу-программа с участием народного артиста Таджикистана Тобиша Хилоли. لبریزی عشقت ای وطن دایم وجود ماست پاینده باش و جاویدان شعر و سرود ماست ای آشیان نور و ای قبله غرور سویت همیشه ای وطن روی سجود ماست ای آشیان نور و ای قبله غرور سویت همیشه ای وطن روی سجود ماست لبریز عشقت ای وطن دایم وجود ماست پاینده باش و جاویدان شعر و سرود ماست میلتیم هر دام رستیم با عزم خش گردن دشمن شکستیم با شعر با ترانه و با حکمتی بلند در سرگهی تمدن عالم نشستیم با شعر با ترانه و با حکمتی بلند در سرگهی تمدن عالم نشستیم لبریز عشقت ای
از نو بینا کنم خود راز قید پنجه ظلمت رها کنم بر هر مراد و مقصد خود میرسه مگر مهری وطن درونی دل و دیده جا کنم بر هر مراد و مقصد خود میرسه مگر مهری وطن درونی دل و دیده جا کنم لبریزی عشقت ای وطن دایم وجود ماست پاینده باش و جاویدان شعر و سرود ماست ای آشیان نور و ای قبله غرور سویت همیشه ای وطن روی سجود ماست لبریز عشقت ای وطن دایم وجود ماست پاینده باش و جاویدان شعر و سرود ماست
دوستان ارجمند، همه شما را بار دیگر به این کاخ محتشم ناحیه دنغره خیر مقدم میگوییم و همه هموطنان و حاضرین ارجمند را به عید زبان دولتی، زبان مادری که در عرفه این جشن باشکوه قرار داریم صمیمانه مبارک میگوییم و این چاره‌بینی محتشم هم در عرفه جشن باشکوه عید زبان دولتی دایر گردیدنش هم به سبب نیست. در قلب شما نشاط و کامگاری، به ورزشگران بخت و اقبال و سعادتمندی و به مخلصان و هواداران گشتین جودا در مرحله نهایی روز اول مسابقات استراحتی با فراغت تمنا داریم. Дамы и господа, уважаемые гости, наши дорогие участники, мы искренне надеемся, что наша шоу-программа вам понравилась и хотели бы в этой яркой, дружной атмосфере поздравить всех присутствующих с Днем государственного языка, с Днем таджикского языка и пожелать нашей стране мира и благополучия. بار دیگر سپاس و تشکر از سرداور و هیئت داوران. با کمال احترام خواهش میکنیم که کار خود را ادامه دهند. А наши соревнования продолжаются, поэтому просим всех участников и гостей занять свои места. تیاری بیناد وزنی تا 73 کیلوگرم رجبوف محمد عیسی تاجیکستان، اولیموف فردوس تاجیکستان. وزنی 66 کیلوگرم وخری برای جویسیون نبی نورالی مدیوکوبوف азамат приготовиться. Наби Нурали, Матьёкубов Азамат, представитель Узбекистана. ба майдон даъват карда мешавад вазни 73 килограмм майдони рақами 2 раҷабов муҳаммад исо тоҷикистон, олимов фирдавс тоҷикистон. На первый татами приглашается представитель Таджикистана Наби Нурали и представитель Узбекистана Матьякубов Азамат. Схватка для третьего места. Абулфайзи Махмуд Иран. اکنون قسمت های فینالی یا برای به دست آوردن اولین نشان برنجی وزن 66 کیلو نبی میبراید. پهلوانی که از کنار کبوت است، سفید است پهلوان ما بر مقابل ازبک پهلوان برای به دست آوردن نشان برنجی 66 کیلو. براستی هنری که امروز نبی نشان داد برای من شخصا بسیار مقبول است، چون که این پهلوان
در مقابل رقیبان بسیار هم شایسته هنر نمایی میکرد. حالا اکنون نمیدونم هرچند که شکست خورد از دست پهلوان ایرانی، ولی تو شکست از دست پهلوان ایرانی نبردش خیلی نمایان بود. نبی نورعلی است. حالا اولین شیدا رو برای نشان میدهند. بر مقابل پهلوان ازبک است. این پهلوانانی که برای به دست آوردن نشان برنجی مبارزه میبرند. نبی نورعلی پیش از این بسیار رقابت شایسته و دیدنی کرده بود. حالا برای به دست آوردن نشان برنجی وزن 66 کیلو مقابل پهلوان ازبک اندر میدان شده است. پهلوان ازبک هم درخشش از دوره اول ماتیاکوبوف است. خیلی عالی بود. این رقابت ها برای به دست آوردن نشان برنجی وزن تا 66 کیلو. فاروق صابرов برای شاگرد نبی نورعلی مصلحت میدهد. مبارزه ادامه دارد. در اینجا حرکت ها از هر دو جانب است. مخصوصا پهلوان مونس در مقابل رقیب برای درخشش جهد میکند. برای چند ثانیه دیگر مبارزه بردم برای نشان اولین برنجی وزن 66 کیلو. حالا پهلوان ما نبی نورعلی بر مقابل ماتیاکوبوف عوضخان مبارزه دارد. این پهلوان ازبک با جداگی کبود است رو برای پهلوان ما. بعد از این باز دو دیدار بسیار هم قوی‌تر پیشکش خواهد شد. من باوری دارم که رقابت ها هم بسیار دیدنی و شایسته هستند. فقط با ما باشید تو از این رقابت ها دیدن نمایید. گولدنسکو بعد از گولدنسکو اکنون اولین امتیاز پهلوانو را با مقصد میرساند. دلخواه
میتواند که یک امتیازی باشد که برای رقیب اولین وزری را هدیه نماید. این وزری میتواند برای پهلوان پیروزی به دست آورد. حالا متیعقوب میتواند که در اینجا از جانب پهلوان ازبک زیر چنگال نگاه داشتن پهلوان ما است. امگی 10 ثانیه کافی است برای موفق شدن. باید نبی از این حالت مشکل خود را رها کند، ولی از چنگال پهلوان ازبک رها کردن نبی کاری مشکل است و افسوس که این وزر علاقه پیروزی و نشان برنجی را برای پهلوان ازبک هدیه میکند. اینجا پهلوانان سنگین وزن من جمله یکی از شاگردان فاروق صابرов نشسته است که روی نوار بود، منصور رحمان، و این عظمت متیعقوب اولین نشان وزن زیر 66 کیلو را با زحمت و چنگال عقابانه خیش به دست آورد. اما افسوس که برای نورعلی میسر نشد، از این حالت مشکل برآمدند. این پهلوانان کلابشهر در اینجا با بانوان کلابشهر نشستند. جانانه هم این جمله مربی جانانه و چندی از مردان شهر کلاب همچنین هم هستند. اکنون رفری برآمده است و منتظر جفت دوم نشانه های برنجی وزن زیر 66 کیلو منتظر است تا پهلوانان به نبرد بیایند. عزت خدایف امروز شاگردانشان قدر خلیلزاده صبح دین در پهلوی عزت خدایف بود، جایزه‌دار قهرمانی جهان سامبو. این سهراب باقیف است، سهرابی که سالهای آخر ما سهراب را کم میدیدیم در میدانهای تاجیکستان و در هیئت منتخب بحرین بود. با جداگی صفحه سهراب باقیف میبراید. حالا سهراب باقیف از سلاله باقیف ها منتظر پهلوانان مغول. این پهلوان ایرانی است. عبدالفیاض بر مقابل سهراب باقیف برای دومین نشان برنجی وزن زیر 66 کیلو میان هم برآمدند. دوستان عزیز این رقابت را تماشا کنید، بسیار خوب است. حالا با جداگی سفید سهراب باقیف گشتین میگیرد. پرتابی که بسیار خطرناک برای سهراب باقیف است و عبدالفیاض باشد این پهلوان ایرانی است با جداگی کبود. باقیف هم برای سمت دیگر آوردن او حرکت میکرد. حالا شاید بوغی کردن ترقی گریبان باشد در اینجا. رفری مته میگوید این پهلوان ایرانی هم در نبردهای مقدماتی خیلی خوب درخشید. درخش و جلایش خیلی برعلا احساس میشد. حالا می روند چند نوبت دیگر. اکنون باقیف را ببینید، آستین داده است به پهلوان. یک نوبتی که در اینجا خطر برای عبدالفیاض. سهراب باقیف، من گشتین خوبی سهراب باقیف را در مقابل پهلوان روس دیده بودم.
این پرتاب چی است؟ بعضی از مخلصان از پهلو آزار میگن ولی جدواران هستند و هر حرکت پهلوانان رو خوب دیدن میکنن. در اینجا دوباره پلنگ چنگال ما سهراب باقیف مقابل عبدالفیاض بنابرد برآمده است. ببینید پهلوان ایرانی هم بسیار چالاک و زیرک است، اما باقیف برای پهلو آوردنی و کوشش های نوبتی خود را پیوسته انجام میدهد. اینجا نفران زیاده که تماشا دارند. من باوری دارم از این نبرد علاوه پای در پای هجوم های باقیف اولین شیدا را برای عبدالفیاض آورد. نوبت دیگر ببینید پهلوان ایرانی هم برای پهلو آوردن باقیف کوشش میکند. خیلی شایسته هر دو گوشتین میگیرن. در صورت حرکت آن به قول دیگر همون علامت هایی که در گشتین جدا است بر علا در گشتین دو پهلوان احساس می شود. چی چالاکی، چی حرکت بلند، سرعت بلند. حالت در اینجا باقیف میخواست که رقیب را حالتی اسایکو میورد ولی عبدالفیاض از چنگال باقیف خود را کنار میبرد. این یک نوار زیبا، بسیار نوار زیبا است که یک و یک بار برای ما هم شکوه شهامتین وزاری است. آفرین. اکنون باقیف با وزاری به پیش می رود. نوار زیبا را دوباره در اینجا می بینیم و سونر باقیف هم دیدن می کنیم. آفرین. یک پهلو آوردن باقیف عبدالفیاض را به خفا گذاشت. فکر میکنم دیگر اکنون پهلوان ایرانی برای هجوم کردن هر نوبت شاید که برای باقی را. خب دوباره از این حالت میخوان دیدن کنند. این پرتاب را داور مرکز اشاره دارد که این را از سر نو پیشکش نمایند. این حالت تکرار رو میبینیم. ببینید باقیف بسیار چالاکانه برای پهلو آوردن و پشت این حتی با ایپون اما سرعتناکی را به نظر گرفتن در کار است. حالا دوباره من فکر میکنم با پشت آمده است. هر دو شانه زمین است. حجمه با یک وزر باقی باقی میماند. برای باقی ماندنی این وزر پهلوان ایرانی این وزر دیگر است. این اصولی که رسول باقی اجرا میکرد از جانب سهراب هم اجرا میگردد. آفرین. انمان وزر اواسط ایپان است. مبارک شود. پرتاب‌های زیبایی عقاب مانند سهراب باقیف دوباره از سلاله باقیف خبر میدهد. اینجا دیدن ممکن است. ببینید تکرار با تکرار چگونه حرکت های جالب را به کار میبرد سهراب و دائما رقیب را زیر چنگال میماند. آفرین. بالای سر پرتابی که رسول باقیف 2008 در بازی های المپیک نشان داده بود. همین پرتابی که خیلی چالاکانه و جسورانه است. پهلوان اوکراین را با این پرتاب در بازی های المپیک 2008 شکست داده بود. خب یک نوار زیبا. اکنون مبارزه باقی مانده است. بهر به دست آوردن نشان طلا وزن 66 کیلو. مخلصان، هواداران و لحظه منتظر میشیم دوستان عزیز.
Qodirov Saidrahmon, Saraxonov Muhammad Raim tayyorlik bilan وزن 73 kilogram da'vat qadam shavad. Xalifayev Mulorajab, Bozorov Baxtiyor, Levi raqam 1. майдони рақами 2 даванд карда мешавад вазни то 73 килограмм. Бохиев Абубакр, Раджабов Муҳаммад Исо. тайёри бинанд Юсуфзода Муҳаммад, Иброҳими Мегиҷон. Takrordan da'vat qadam shavad. Xalifayev Mulorajab, Bozorov Baxtiyor, Levi raqam 1. tayyorlik bilan Qodirov Saidrahmon, Saraxonov Muhammad Raim. یک نبرد دیدنی دیگر است در وزن زیر 73 کیلو. بسیار دیدار پرتلاش، دیدار دیدنی در وزن زیر 73 کیلو. من باوری دارم این دیدار خیلی جالب و جذاب است. همدیاران عزیز، بیایید اکنون نبرد خلیفایف را بر مقابل بازاروف بختیار ببینیم. بختیار بازاروف فرزند سهراب شیرعلی بازاروف، من معذرت میخوام، امکی سهراب است و خلیفایف باشد پهلوان رشتان زمین. این دو پهلوانه که هر دو اوه ملارجب خلیفایف. اکنون ببینید خلیفایف را چگونه حرکت میکند بر مقابل بازاروف بختیار فرزند شیرعلی بازاروف. اینها در قسمت های 4 یک نهایی مبارزه میبرند. ببینید خلیفایف هم خطر دارد و هم بختیار برای رقیب خطر دارد. این جفته که بسیار با خطر زیاد بین همدیگر در وزن 73 کیلو گشتین میگیرند. با جداگی سفید خلیفایف است، جداگی کبود ببر کرده است بختیار. اوه بختیار هم چست و چالاک است، خیلی پهلوانی چست و چالاک است. من یاد دارم از خورده که بختیار در پهلوی پدر از آوان خوردی مشق میکرد، یک نوار زیبا. حالا اکنون از نبرد بختیار چرا نگاه دارد؟ حالا کمر داشتن است. ببینید این پهلو آوردن است. انابت بسیار خطر برای آنها بود. خلیفایف هم گشتینش خوب است. نوبت دیگر خلیفایف ها برای کمر داشتن. یکدیگر رو از همدیگر خطر رو احساس میکنند آنها. آنها می روند دوباره برای با هم گشتین گرفتن. این دو پهلوان زیر 73 کیلو، یکی از سلاله بازاروف ها، دیگری از سلاله خلیفایف ها. رشتان زمین، ختلان زمین برای تاجیکستان که در آینده شاید این دو پهلوان خوب است. هر دوش مردم آنها را بسیار احترام میکنند، مخصوصا خلیفایف بسیار هم احترام دارد میان مردم.
حالا رو برای یکدیگر. ببینه کمر داشتن است و قوا نمیرسد برای بختیار. بختیار پدرش شیرالی بازارов تاکتیک یا تکنیک بلندی که شیرالی داشت در گشتن جودو در وزن زیر 81 کیلو تا هنوز یا خاطرات نیک از گشتن شیرالی است. حالا به حیث مربی کار میکند. برای رو برو گردیدن این پهلوانان خوب گشتین میگیرند. ببینید اوه آن اکنون پرتابه که در اینجا با سری آورد. اوه بختیار اشتباهی کرد که کمر داشت. اکنون خلیفه حالا زیر چنگال رقیب را نگاه می‌دارد. این حالت چنگال نگاه داشتنی تسلیم میکند. خلیفه کار خود را کرد. آفرین. پای در پای گشتین های خوب و دیدنی برای ما پیشکش میگردد. اشتباهی بختیار را ببینید. اکنون جفتی تازه برای قسمت های چهار فینالی روبروی یکدیگر میشوند. اینجا قادیروف بر مقابل سرخانوف گشتین میگیرد. حالا اولین حرکت قادیروف. سعید رحمان قادیروف، محمد رحیم سرخانوف. این شیوه گشتین هیچ کس را موفق نمیگرداند. سرخانم چی را نشان میدهد؟ حالا سرخانوف با قادیروف. سرخانوف گشته برگشته به دوار نگاه میکند.
با 2 شیدو قادروف و 1 شیدو دارد سرخانوف. قادروف اکنون پای در پای هجوم های خود را انجام دادنی است. اوه فاصله نزدیک گشتن گرفتن. نه با داور باید هرگز سخن نرود. اینجا کمیسه داوران هستند، دیگران هستند، خود میبینند. بسیار کاری خوب رو حالا اکنون مبارزه باید برد. این عادت می شود از مسابقات ما در مسابقه های جهانی نشان دادن داور گویا که اشتباه می کند. سرخانوف خوب داشته است، حالا امکان دارد برای افتادن رقیب. اوه برآمدن شیدو سیوم خانسا کماکه و قادری خود را در مقابل سرخانوف نشان داد. فکر میکنم لحظه توقف می شود و برگشت به قسمت های من بعده.
تیاری بیند وزن 52 کیلوگرم بانوان قربانزاده مدینه خرچیغا شکرانه بخوری برای جای سیوم برای جای سیوم وزن 57 کیلو حلیمزاده قربانگل بگنظرова دعوت کرده می شود مزفسون وزن 52 کیلوگرم قربانزاده مدینه خرچیغا شکرانه بخوری برای گرفتن جای سیوم حلیمزاده قربانگل بگنظرова مزفسون وزن 57 کیلو دعوت کرده می شود کلمی رقم 1 تیاری بیند وزن 52 کیلوگرم عطایeva شراحت خالنظرova سیاحت عطایeva خالنظرova تیار شد تیاری بیند تیاری بیند زیبای و فضلت قلندر و شایده بانوان برای با دست آوردن نشان برنجی شروع میکنند. حلیمزاده از کنار سفید بر مقابل بگنظرova. برای بانوان هنوز گوشتین جدا خوب است که امروز گوشتین میگیرن، این هم افتخار است، ولی مکتب گوشتین جدای بانوان هنوز ضعیف است. این پرتاب و زری است. با یک وزره اجرای عمل بار دیگر از جانب بگنظرova.
این بار دوم است که علمزاده ولی زمین آمدن های علمزاده اینجا حرکت ها بکنظرова ببینید بار دوم است که برای پهلو آوردن بسیار کوشش دارد. بسیار خوب جهد و کوشش علمزاده برای جبران کردن وزاری است ولی بکنظرova در پیش است. حالت لا دادن دست از جانب علمزاده برای چند ثانیه دیگر گشتین گرفتن. بکنظرova هم خود را قادر نشان میدهد تا اینکه نشان برنجی وزن زیر 57 کیلو را به گردن آویزد. حجم چند ثانیه دیگر جان بس شد. بسود بکنظرova ولكن الناس قربان
وزن 60 کیلوگرم. Je pense à toi, ya Habiba, tu le sais. Je suis en business. Je suis en business. Je prends de la vitesse. Je prends la vitesse. Si je t'ai pas tenu la main, je te demande pardon. Moi, mon cœur est sous le pare-balles, mais on y va, baby oh. Baby oh, yeah. Ouais, je suis loin de toi, mais bébé, t'inquiète pas. Ma route est compliquée. Quand je suis pas là, t'es quand même là. Figala, figala, t'es jamais, jamais, jamais. حسيتها بحالك ليلي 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 قريبة مني وخا بعيدة. Pour toi je suis Montana, même si je suis loin de Paname. Je pense à toi, ya Habiba, tu le sais. يا راني loin de toi, نخمم فيك أنا. Je pense à toi, ya Habiba, tu le sais. Je suis en business. Je suis en business. Je prends de la vitesse. Je prends la vitesse. Si je t'ai pas tenu la main, je te demande pardon. Moi, mon cœur est sous le pare-balles, mais on y va, baby oh. Baby oh, yeah. دعوت کرده می شود قوادوف محمد صالح صوفیف مرزاد وزن 60 کیلوگرم وخری برای جای یکم. اکنون فرصتی آن شده است که ما قسمت فینالی وزن 60 کیلو را ببینیم. این مرزاد صوفیف است، این قوادوف است. قوادوف مقابل صوفیف برای نشان طلای وزن تا 60 کیلو با هم مبارزه میبرند. حالا صوفیف مقابل اینجا قوادوف با چنگال قوی خیش
برای افتادن سوفیوف حرکت کرد. مخلصان هر دو زیاد هستند. قواتوف بسیار چالاکانه حالا برای افتادن رقیب حرکت میکند. سوفیوف باید او نیز حرکت کند، وگرنه با چنین حرکت کردن سوفیوف احتمال است که در اینجا پای در پای قواتوف قوا گیرد از حرکت های خویش. نوبت دیگر اکنون ببینید چنگ میزند قواتوف برای اوه این حالت برای سوفیوف دست رقیب را داشتن بود. چند هجومی پای در پای سوفیوف، همچنین قواتوف. رو برای یکدیگر میاند. رستم باقیوف، اوه همچنین معلم طالبوف قواتوف را از کلوب ورزشی کان گرد، کان پهلوانان، کانی که پهلوان پرور است. همچنین سوفیوف پهلوان تاجیکی زرافشان است، آب زرافشان شده است. مرتضی رو میبینیم از کان گرد گفتیم. حالا این دست پروران کان گرد رستم باقیوف مربی مرتضی حتی ایلچانینوف هر نوبتی که بیاد برای قواتوف مشق میدهد. سوفیوف مکتب جدایی تاجیکستان را مختص مخصوصا این پهلوان زرافشان ظرفشان است. استاد رزق‌الدین رجبوف، اوه سوفیوف حرکت های پای در پای سوفیوف. ببینید حالت تکرار رو بسیار عالی بود برای سوفیوف. من فکر میکنم این پرتاب امتیاز داشت برای سوفیوف. حالت تکرار رو میبینیم. بسیار عالی کار کرد. برعکس برای قواتوف قوت دهنده است پرتاب. نه هیچی نیست. اکنون نبرد ادامه می‌یابد میان قواتوف و سوفیوف. بسیار چست و چالاک است قواتوف، بسیار چست و چالاک میگیرد. سوفیوف کو درخشش در گران پری دوشنبه بود. یک پهلوان امیدبخش دیگر ما در اینجا نشسته بود، خلیلزاده صبحیدین. اکنون برای سوفیوف هم شدا دادند. محمد صالح برای کمربند پیدا کردن سوفیوف کوشش میکند، ولی اینجا کمربند را خوب نمیدارد. رها کردن پای
برای صوفیوف امکان. اکنون کار در گالنسکو می رود. شادمان رضایف برای صوفیوف مصلحت میدهد. کار در گالنسکو ادامه می‌یابد. حالا اکنون برگشت برای ادامه نبرد قسمت فینالی وزن زیر 60 کیلو. در اینجا صوفیوف تامای نگه میگویند که بسیار خوب میخواست با کارش برد، ولی افتیش محمد صالح قواتف بر شکم بود. حالت تکرار رو میبینیم. همین حالت عجیب بود که از جانب صوفیوف با کار رفت. اکنون برگشت و عمل نیست. دویمه شده رو برای محمد صالح قواتف نشان داده. عکس العمل بود. عمل زیدی کار کرده محمد صالح قواتف. حالا ببینید نوبت دیگر برای چنگ انداختن. قواتف فعال است. حالا صوفیوف قوات پای در پای هجوم میکند قواتف محمد صالح. لولاخان جمشید لولاخانوف نزدیک به تاتامی است. اکنون پای در پای هجوم ها از هر دو جانب است. 2-2 برای قواتف دادن، 1-2 برای صوفیوف. محمد صالح لازم است که با پیش رود، ولی جوشمیشی دارو برای قواتف نشان دادن و صوفیوف همین طریق برنده مدال طلا شد. اولین برنده مدال طلا هم پیدا شد.
دول بزرگ سوی دول درجه بین المللی. منتظر به جفت نوبتی میشویم. Yakamos que quando vai com J'ai 4 anneaux si on n'arrive à rien. Tu m'aimes encore, je ne sais pas. On se fait du mal, ça ne rime à rien. Un peu d'amour, ça va bien se passer. Un peu d'amour, ça va bien se passer. Ouli, habibi, trop de sentiments. J'ai mis ton cœur à découvert. Pour toi, je suis Montana, même si je suis loin de Paname. Je pense à toi, ya habiba, tu le sais. اکنون دوستان عزیز می رویم به دیدار قسمت فینالی وزن زیر 66 کیلو. عبدالشکورов مقابل سعید ابرارov مبارزه می برند. در اینجا مقابل یکدیگر بسیار با سرعت افزایی گشتین میگیرند. اینجا نبرد اکنون دوستان عزیز میان پهلوانان زیر 66 کیلو برای به دست آوردن مدال طلا سعید ابرارov و عبدالشکورov ادامه دارد. ببینید در اینجا چست و چالاکی از هر دو جانب. سعید ابرارov بسیار گشتین خوب اعصاب گرفت. Уважаемые участники, просим победителей подойти для награждения, а это весовая категория до 60 килограммов. حرکت‌های پهلوانان بسیار خوب است. رؤوف حکمتov برای سعید ابرارov میفهماند از فاصله دورتر. شدای اول برای سعید ابرارov نشان دادند. Из
سیدارپای افتیدن. صوفیوف در اینجا سعید ابراروف مقابل عبدالشکوروف بسیار هم با یک هیجان گوشتین دورانین. اولین شداها برای هر دو پهلوان است. حرکت ها یک حرکت عبدالشکوروف برای پهلو آوردن صوفی سعید ابراروف بود، اما سعید ابراروف بسیار هم قوی و خود را پرقوت نشان میدهد. اینجا عبدالشکوروف بسیار فاول است. این شدای دوم برای سعید ابراروف و این حالتهای شدایی میتواند که خطر بیارد. سعید ابراروف یک نوبت امکان داشت برای پهلو افتادن رقیب. گالونسکو در گالونسکو گشتین می رود. سعید ابراروف هر نوبت جهد می کند برای افتادن رقیب. در گالونسکو گشتن همه دوما میابد. سعید ابراروف مقابل عبدالشکوروف. پای در پای هجوم های طرفین است. سعید ابراروف این نوبت برای افتادن عبدالشکوروف حرکت کرد. دو شدو برای سعید ابراروف است، با عبدالشکوروف یک شدو دارد.
حالا هجوم و در اینجا عبدالشکورов بسیار با مورد هجوم کرد. حالا هجوم های پایدار و این بالاخره و زاره و توانست که عبدالشکورov را با تخت پشت دارد و سعید ابرارov بار دیگر نشان دهد که قدرتمند است و در وزن زیر 66 کیلو کسی با او برابر نیست. مبارک شود. حالا خیرس به خاطرش نجمیدینوف کف میکوبد. مراسم جایزه سپاری پیشکش شما میگردد دوستان عزیز. Уважаемые присутствующие, приглашаем финалистов весовой категории до 60 килограмм подойти к сцене. президенти Федерацияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Исмоили Маҳмадзоир, сафири Ҷопон дар Тоҷикистон ҷаноби Тасихиро Аитов. Всех финалистов наградят дипломами и медалями, а именно президент Федерации дзюдо Таджикистана, уважаемый Исмоил Махмадзоир, и посол Японии в Республике Таджикистан господин Тасихиро Аики. با همین ترکیب و دریافت مقام سیومی افتخاری در دهمین مسابقات بین‌المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان نماینده ازبکستان رحمان جومایف و مصطفی نوروف با گرفتن سینه سیومی افتخاری شرف یاب شدند. Третье место в этой категории занимает Джумайла Рахман из Узбекистана и Нуров Мустафо из Республики Таджикистан. مقام دوم افتخاری با محمد صالح قواتوف از جمهوری تاجیکستان نصیب گردید. Второе место в этой весовой категории занимает Куватов Мухаммад Соле из Республики Таджикистан. برنده جام جمهوری تاجیکستان پهلوان نامور کشور مهرزاد صوفیов دانسته شد. Победителем сегодняшнего соревнования становится Мехрзод Суфиев из Республики Таджикистан. سفیر ژاپن در تاجیکستان جناب تسیخیرو آییکی با نفران موفق گلدسته ها و تحفه های دیگر را تقدیم می نمایند. همچنین برندگان مدال سیوم جای سیوم مدال های برنجی با 11,500 سومانی هم قدردانی می‌گردند. Уважаемые участники, напомним, что призовой фонд в этом соревновании для третьего места составляет 11 500 сомани. برنده مقام دوم در برابر مدال و تحفه های شایسته و گلدسته های ارزنده صاحب 16,500 سومانی می شود. Победитель второго места сегодня получает 16 500 сомани. در سفره ظفر ورزشگری که قرار دارد صاحب 27,500 سومانی و این انعام ارزنده مبارک باشد. И первое место в сегодняшнем соревновании получает 27 500 сомани. Поздравляем!
با شرافت غلبه ورزشگری تاجیکستان سرود ملی تاجیکستان طنین انداز می‌گردد. В честь победителя звучит سپاس و تشکر به همه دوستداران و مخلصان گشتین جودو. از ورزشگران وزنشان تا 66 کیلو خواهش میکنیم که برای گرفتن جایزه های افتخاری و انعام و مکافات های ارزنده در نزد سفره ظفر حاضر باشند. Уважаемые участники весовой категории 66 килограмм, просим финалистов подойти к сцене для вручения наград. در وزن تا 60 کیلو عظمت یعقوبوف سهراب 66 کیلو معذرت عظمت یعقوبوف سهراب باقیوف سرور عبدالشکوروف شهباز سید ابراروف خواهش میکنیم که نزد سفره ظفر بیایم. تحفه و انعام و مکافات های خاطروی را به غالبان وزن تا 66 کیلو رئیس ناحیه دنغره میزبان مسابقات امساله عنعنوی رحمان اسلام الدین خیرالدین و رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان رحمان زاده عبدالله قربان علی می سپارند. زینه سیوم افتخاری وزن تا 66 کیلو را سهراب باقیوف و عظمت یعقوبوف صاحب گردیدند. В весовой категории 66 килограмм третье место занимает Азамат Якубов и Сухроб Бокиев из Республики Таджикистан. برنده مقام دوم افتخاری در این مسابقات سرور عبدالشکوروف از جمهوری تاجیکستان. Второе место в этой весовой категории занимает Абдушукуров Сарвар. شهباز سید ابراروف برنده مدال طلا و غالب وزن تا 66 کیلو اعتراف گردید. И призером весовой категории 66 килограмм в сегодняшнем соревновании становится Саид Аброр Шахбоз из Республики Таджикистан. همچنین غالب مقام سیوم صاحب مکافات پولی 11500 سومانی برنده مدال نقره سزاوار 16500 سومانی و غالب زینه اول
صاحب 27500 سومانی میگردد که این موفقیت پهلوانان کشور را یک بار دیگر مبارک میگوییم. با شرافت غلبه ورزشگر جمهوری تاجیکستان که امروز در وزن تا 66 کیلو هنرنمایی جالب و بهتر نشان دادند، سرود ملی جمهوری تاجیکستان تنین انداز می‌گردد. В честь победителя звучит национальный гимн Республики Таджикистан. سپاس و تشکر به همه شما دوستان گرامی، مخلصان گوشتین جدا، حاضرین ارجمند، مهمانان عالی قدر. رقابت ورزشگر بانوان در وزنهای 52 و 57 کیلو و همچنین نیروسنجی های مردان در وزن تا 73 کیلو ادامه می‌یابد. Уважаемые присутствующие, продолжается игра среди женщин в весовой категории 52 и 57 килограммов. И среди мужчин среди весовой категории 73 килограммов. Просим занять свои места. майдони рақами 2 даъват карда мешавад охирӣ барои гирифтани ҷои сеюм. атоева холназаров
ҳамакунун дӯстони азиз барои ба даст овардани нишони биринҷи вазни 57 килограмми бонувон ду намояндаи тоҷикистон бо ҳам андари майдон мешаванд. Фазилат Гулбоева ва Шоида Қаландарова барои нишони биринҷи рақобат оғоз мешавад. Фазилат Гулбоева ҷудоги сафед ба бар кардааст ва Шоида Қаландарова бошад бо ҷудоги кабуд рақобатро оғоз мекунанд. ва макунун таваҷҷӯҳ мекунем ки дар мубориза барои нишони биринҷии даҳумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кадоме аз ин бонувон муваффақ мешаванд? хуб, инҷо довар чизеро мушоҳида кард. бале, аз осин нодуруст дошт инҷо Фазилат Гулбоева ва табассум ҳам мекунад ки ман иштибоҳ накардам. ин як навбокуниши Фазилат Гулбоева буд ва Шоида сари зону нишаст ба мисли ҳамон партофҳое ки дар гӯштинҳои майдонӣ иҷро мекард бар муқобили писарон. ҳамон гуна як таваҷҷӯҳ кард, аммо муваффақ шуда натавонист. Фазилат Гулбоева ҳам ва инҷо ҳаракате ки аз ҷониби Шоида буд, имтиёзи вазари меорад барои ӯ. ва каме аз бинии Шоида худ мешорад ва назди табибон меравад. умуман 6 иштирокчӣ дошт вазни 57 килограмм. Шоида Қаландарова аз дасти паҳлавони ӯзбекистонӣ шикаст хӯрд. Эрмаган-Бетова Нилуфар паҳлавони ӯзбекистонӣ Шоида Қаландарова шикаст дода буд ва Фазилат Гулбоева бошад аз дасти Александра Кан шикаст хӯрд паҳлавони Федератсияи Русия ва баъдан фурсат пайдо карданд ки барои нишони биринҷи муборизаро идома диҳанд. дар мубориза барои нишони тиллои вазни 57 килограмми бонувон паҳлавони ӯзбекистон Нилуфар Эрмаганбетова бар муқобили Кан Александра аз Федератсияи Русия рақобат хоҳанд кард барои нишони тилло. ва ин ҷонона Назарова аст ки имрӯз ҳам ҳунарнамоӣ кард, аммо шикаст хӯрд дар вазни 52 килограмм. Фазилат Гулбоева ҳам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бо оҳистагӣ ширкат карда истодааст, вале муваффақ намешавад. хуб, бармегардад Шоида Қаландарова баъд аз ба назди табибон муроҷиат кардан рақобат идома меёбад барои ба даст овардани нишони биринҷӣ. ҳамоно як вазари Шоидаро пешсаф мекунад, аммо Фазилат ҳам ин навбат барои буғӣ кардан талош кард, вале муваффақ нашуд. хуб, ҷараён дорад рақобат. ҳам Шоида ва ҳам Фазилат дар гӯштинҳои миллӣ ҳам ҳунарашонро нишон медоданд.
و امروز نفرانی هستند که در مسابقه های بین المللی کشور ما را نمایندگی میکنند. شایده نسبتاً تجربه بیشتر دارد. و وزاری پان دو حرکتی که شایده داشت او را هم اکنون پیروز گردانید و نشان برنجی وزن 57 کیلوگرم را مالی خود کرد. اینجا البته تجربه شایده بیشتر است و از همان تجربه داشتهش استفاده کرد و امروز توانست که فضیلت گلبوی او را با 2000 تسلیم کند. سال گذشته هم بانوان در جام پرزیدنت تاجیکستان شرکت کرده بودند که بار اول بود سال گذشته. و اکنون بعد از چند لحظه رقابت بعدی شروع می شود. خوب، اکنون برای به دست آوردن نشان طلا رقابت آغاز می گردد. خوب، پهلوان ازبکستانی با جداگی سفید است نیلوفر ارماگاتبتووا و نماینده فدراسیون روسیه باشد کان الکساندرا با جداگی کبود برای به دست آوردن نشان طلای جام پرزیدنت تاجیکستان نیروسنجی میکنند. این هر دو این بانو امروز از آغاز معلوم بود که مدعیان برای به دست آوردن نشان طلا هستند و حرکات پهلوان بانوی ازبکستانی نیلوفر ارماگاتبتووا اینجا بیشتر به نظر می رسد از دقیقه های اول، اما پهلوان فدراسیون روسیه چون کمی از جهت سن سال جوانتر است، هنرش هم خوب است. و این نوبت الکساندرا برای اجرای اصول تلاش کرد ولی گریختن از حمله رقیب برای نیلوفر شیدای اول را آورد. موقعیت برای نیلوفر باید با سمت قفو عریف را پرتاب کند. امتیاز و زری می شود. بسیار موقعیت خوب داشت اینجا نیلوفر ارماگاتبتووا و پرتافتی کرد، برایش امتیاز آورد و در حال اینجا نزدیک بود که یک پاسخ سزاوار دهد با پهلوان ازبکستانی کان الکساندرا. برای لط دادن دست کنون تلاش میکند.
هرچند کوشش میکند الکساندرا که امتیازی که از دست داد آن را جبران کند، ولی فعالی پهلوانبانی ازبکستان تا کنون به او امکان نمیدهد. این با روس بودن هیچ مانندی ندارد. پهلوانی کبودپوش بیشتر با گلدختران مغولستانی شباهت دارد. تو رفت وای امتیازی پوند می شود. معلوم است که نیلوفر تجربهش زیادتر است، وضعیت سن سال هم بزرگتر می نماید و بالاخره توانست با امتیازی پوند حریف را تسلیم کند و غالب وزن 57 کیلوگرم بانوان گردد و اکنون جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در این وزن با کشور ازبکستان می رود با شرافت پیروزی همین بانو که امروز از آغاز خیلی درخشش خوب داشت. در مرحله اول حلیمزاده قربانگل را شکست داده بود، نماینده ازبکستان، و چیپارتوفتی بود. این حرکت اولی بود که امتیاز وزاری شد و این حرکت دوم که با امتیاز پوند رسید. بعد از چند لحظه ما رقابت نهایی وزن 52 کیلوگرم بانوان را متوجه می شویم که برای به دست آوردن نشان طلایی وزن 52 کیلوگرم نماینده دیگر ازبکستان با اهلیه مومینووا از تاجیکستان نیرو می سنجد. اهلیه مومینووا جداگی سفید به تن کرده است و سیتا قدم بویوا از کشور ازبکستان با جداگی کبود رقابت را شروع میکنند. ما هنرنمایی سیتا قدم بویوا را در مسابقه های سطح بانفوز گرند سلم ها خیلی زیاد مشاهده کرده ایم و متوجه می شویم که اهلیه مومینووا چگونه بر مقابل این حریفش هنرنمایی میکند. اینجا حلقه درونه رو میخواست استفاده کند، سیتا قدم بویوا، اما اهلیه مومینووا با او امکان نداد. اهلیه بیشتر به سمت راست توجه میکند. از آستین داشته است و میخواهد حریف را نزدیکتر کند به خود و بعدا همون بیشتر که اصول کمری را استفاده میبرد و اینجا داوری روی گلیم علیه این شکلی نادرست حرکت کردن را که یک طرفه بود به هر دو شید میدهد. و اینجا نزدیک بود اهلیه، ولی پهلوانی ازبکستانی هم چون روی میدان های سطح بانفوز هنرنمایی کرده است خیلی خوب میداند که چگونه هنرش را نشان دهد.
از پسگیربانی حریف اینجا داشته است اهلیه و نوبت به نوبت میخواهد جفت کند حریف را با خود و نتوانست. خیلی نزدیک بود برای اجرای اصول اهلیه مومینووا. اهلیه نیز تجربه اشتراک در مسابقه های بین المللی را دارد. وای اینجا ایپان است. سیتا قدمبایووا با یک پایزنی که داشت اهلیه مومینووا را اینجا تسلیم میکند و نشان طلا مالی سیتا قدمبایووا می شود. اکنون دو گل دختر ازبکستانی، یکی در وزن 57 دیگری در وزن 52 نشانهای زرین را به کشور ازبکستان میبرند. البته اهلیه نیز تا جای هنرش را نشان داد، تا جای توانست نیروسنجی کرد، اما سیتا قدمبایووا که اشتراکچی مسابقه های با نفوذ است حلوک درونه را خیلی خوب استفاده کرد و با گرفتن نشان طلا مشرف شد. همکنون رو می‌آوریم بر رقابت مرحله نیمه نهایی وزن تا 73 کیلوگرم، جایی که مولا رجب خلیفایف بر مقابل قادیروف در میدان می شود. خوب، همین طور مولا رجب خلیفایف با جداگی سفید است و حریفش قادیروف. سید رحمان با جداگی کبود رقابت را شروع کردن. این هم مرحله نیمه نهایی وزن تا 73 کیلوگرم است. امروز مولا رجب خلیفایف واقعا به یگانه از حریفانش فرصتی امکان نداد که بر مقابل او پیروزی به دست بیارند. خیلی با یک سرعت بلند با اجرای اصول ها پیوسته حریفان را زیر فشار می آورد و تا به فینال با امتیاز ایپان همه رقیبان را شکست داد تا به مرحله نیمه نهایی انیقترش. اکنون یک قدم دیگر برای مولا رجب خلیفایف باقی مانده است تا به دور نهایی برآید. یک پایزنی که داشت خلیفایف، واقعا اگر همین گونه نظارت کنی، همین گونه توجه کنی یا که تحلیل کرده برایم، اگر هنری که مولا رجب خلیفایف در وزن 66 کیلوگرم دارد که این حال در وزن 73 برآمد میکند، در مجموع وزن خود او 66 کیلوگرم است، بسیار هم شایسته است
واقعا هم میتواند که در سطح مسابقه های با نفوذ کشور ما را نمایندگی کند. در هر رقابتی که او نیروسنجی کرد ما خسته شوی خلیفه را احساس نکردیم. اکنون شیدا به خاطر کمفعالی به سید رحمان قادیروف. اکنون مرحله به مرحله رقابت ها واقعا هم جدیتر می شوند. از همین خاطر رقیبان پرقوتتر بر مقابل خلیفه روی میدان می آیند. تا کنون سید رحمان قادیروف ایستادگی کرده ایستاده است با همان حمله های پیوسته که از جانب خلیفه است. از پسگیریبان حریف خیلی مستحکم داشته است اینجا خلیفه و رها کرد دست خود را. اکنون شاید اینجا شیدای دویم باشد یا به هر دو اما اینجا خلیفه حرکت داشت. اینجا خلیفه سیر حرکت بود، تلاش داشت، عمل کرد اجرا میکرد ولی با اون نیز شیدا داد داور و پایزانی. اکنون موقعیت میجوید خلیفه و اشاره میکند داور که باید جداگی خود را به ترتیب درآورد. سید رحمان قادیروف خلیفه در مرحله اول نیکروز امانوف را شکست داد. بعدا البک توجیف از ازبکستان را از صدر راه خود برداشت. خورکاشف را ذکرالله خورکاشف را هم تسلیم کرد. بعدا بختیار بازارف را از صدر راه خود برداشت در مرحله 4 یک نهایی و بعد دور نیمه نهایی راه خود را هموار کرد. سید رحمان قادیروف در مرحله اول الهام الدین رجبوف را شکست داد. بعدا الکساندر سوبیانین را از فدراسیون روسیه تسلیم کرد. اکرامزاده را هم برکت الله اکرامزاده را هم در مرحله 4 یک نهایی از صدر راه خود بیرون کرد و با این دور آمد که بر مقابل یکی از مدعیان اساسی این وزن در مبارزه است. و امتیاز وزری است یا نه؟ در ثانیه های آخر اینجا حرکت خلیفایف چی با گذاری می شود؟ شاید داور بنوار بنوارهای تکراری هم متوجه می شود چون حرکت خلیفایف نزدیک از نگاه اول من وزری بود ولی باز اینجا از حالتهای تکراری می شود خلاصه براری کرد که چگونه بود. خب ما منتظر هستیم حالت تکرار را و این حرکت خلیفایف است. کتف از طرف درون به زمین افتاد سید رحمان قادیروف و از این زاویه اونقدر مشاهده نشد. از این لحظه هم ما نتوانستیم ببینیم. وزری نیست گمانم. نه وزری نیست و کار به گلدن سکور رفت. اکنون اولین رقابت است برای خلیفایف که کمی مشکل تر شد و کار به گلدن سکور می رود.
халифаев пайваста дар ҳуҷум аст, фишор меорад барои ҳарифаш, вале ин сари зону нишастани қодиров чандон барояш имтиёзовар нашуд. акнун дар ин рақобат халифаев пай бурд ки воқеан ҳам ҳарифаш барои ӯ чандон саҳлу сода нест. вай бо имтиёзи вазари акнун дар дақиқаҳои тиллоӣ имтиёзи тиллоиро ба даст меорад Муллораҷаб Халифаев ва ба марҳилаи ниҳоӣ меравад барои ба даст овардани нишони тилло дар ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. акнун Муллораҷаб Халифаев ҳарифи худро интизор аст. Муллораҷаб Халифаев арзанда буд, арзанда рақобат кард, шоиста рақобат кард. билохира ба нуқтаи ниҳоӣ расид. На, ҳоло ҳам ниҳоӣ нест. ниҳоӣ он вақте аст ки ба гирифтани нишони тилло мушарраф шавад. Муллораҷаб Халифаев таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ. хуб, амакунун Абубакр Боқиев бо ҷудогии сафед бар муқобили Иброҳими Бегиҷон барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ нерӯсанҷӣ мекунанд ва ин ҷо албатта бартарии бештар бар ҷониби Абубакр Боқиев аст ки аз аввалин сонияҳо ҳарифро таслим кард. ин албатта чандумин дуюмин рақибе аст ки бо чунин усули буғӣ кардан таслим мекунад. Абубакр Боқиев ҳанӯз аз дақиқаҳои аввал мо гуфтем бартарӣ бар ҷониби Абубакр Боқиев аст. ҳамон мактаби бузурги Боқиевҳо албатта таъсири хуб расонидааст ба касбияти Абубакр Боқиев ва ӯ акнун бар муқобили Муллораҷаб Халифаев нерӯ месанҷад ки вохӯрии ниҳоӣ вазни то 73 килограмм воқеан ҳам ҷолибу диданӣ хоҳад буд. дар ҳолати буғӣ кардан ин ҷо таслим мекунад ҳарифро. برای گرفتن تحفه‌های افتخاری حالا با سفره سفر بانوان وزنشان تا 52 کیلو رو دعوت می‌کنیم. بانوانی که در وزن 52 و 57 کیلو وظیفه‌های افتخاری شرعی و فرزیدن آماده باشند. اولا بانوان وزنشان تا 57 کیلو برای گرفتن مدال و تحفه‌های مشخص نزد سفره سفر حاضر شوند.
نایب رئیس فدراسیون کمیته نایب رئیس کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان پرویز صابرزاده، عبدالمومن حلیموف رئیس فدراسیون جودوی ولایت سوخت برای سپاریدن تحفه ها. اما کنون دوستان عزیز در وزن تا 57 کیلو بالوان وزن 57 کیلوگرم قدرشناسی می شوند آن نفران موفق. دو زینه سیوم رو شاید قلندرова و روزافزون بگنظرова از تاجیکستان مالی خود کردند و نفری که با نشان نقره رسید کان الکساندرا نماینده فدراسیون روسیه مدال نقره رو به گردن می‌آویزد و غالب این وزن باشد نیلوفر ارگان بکووا. نیلوفر ارمان بتووا از جمهوری ازبکستان نشان طلا را به دست آورد و برنده جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در وزن 57 کیلوگرم بانوان در سال 2023 دانسته می شود که همزمان 11500 سومانی برای نشانهای برنجی، 16500 سومانی برای مقام دوم و غالب این مسابقه 27500 سومانی را صاحب می شود که این هم البته برای روح بلند کردن پهلوان بانوان است و بعد از چند لحظه سرود ملی جمهوری ازبکستان صدا می‌دهد. این هم همان پرتافت جالبی که در فینال داشت نیلوفر ارمگان بتووا. و اکنون ما توجه میکنیم به سرود ملی جمهوری ازبکستان با شرافت نیلوفر ارمگان بتووا.
عکس خاطروی با غالبان و جایزه‌داران وزن تا 57 کیلو. اکنون بهترین های وزن 57 کیلوگرم معین گردیدند. دو نشانی برنجی را پهلوانان تاجیکستانی رافزون بگنظر و شویده قلندر را به دست آوردند. کان الکساندر از فدراسیون نشانی نقره گرفت و نیلوفر ارمگانبتو از ازبکستان به نشانی طلا رسید. Для вручения медалей дипломов приглашается Шараф Бубоджинов, председатель Федерации дзюдо Раштского района, и Шарифов Нурали, председатель Федерации дзюдо в районе ГБАО. در وزن تا 52 کیلو مقام سیوم افتخاری به مدینه قربانزاده از تاجیکستان و سیاحت خالنظرова همچنین از جمهوری تاجیکستان برای غالبان وزن 52 کیلوگرم همکنون نشانها سپرده میشوند. قربانزاده مدینه و سیاحت خالنظرова دو نماینده تاجیکستان با گردن نشانهای برنجی را می‌آویزند و اهلیه مومینова نماینده دیگری ما با گردن نشانی نقره را می‌آویزد و در دهمین مسابقه بین المللی جودو برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مقام دوم می شود. 30 قدمبوی و از جمهوری ازبکستان با گرفتن نشان طلا مشرف گردید. بانوی بسیار هم موفق که در مسابقه های بین المللی زیاد شرکت کرده است و اکنون امروز تنین اندازی سرود ملی ازبکستان را ما دو مراتبه پی هم مشاهده میکنیم. یادآور میشویم که این غالبان نیز همان گونه ای که غالبان قبلی قدرشناسی شدند با مبلغ های معین البته قدردانی میگردند. مقام سیوم 11500 سومانی، جای دوم 16500 سومانی و مقام اول باشد 27500 سومانی را صاحب می شوند. و بار دوم پای هم سرود ملی جمهوری ازبکستان صدا می دهد.
تشکر و سپاس باری دیگر به همه شما دوستان گرامی مخلصان جودو. اینک نیروسنجی های پهلوانان وزنی تا 73 کیلو باقی ماند. با آنها برار ظفر و به شما طبعی بالیده آرزومندیم. دیلمی رقمیه وزنی تو 63 کیلو مدینه و محموده نظر و جانانه هر دو از جمهوری تاجیکستان. مایدان رقم 2 بخوری برای گرفتن مقام جوی سیوم وزن تا 73 کیلوگرم. سرخان محمد رحیم ابراهیمی بیگی جان دعوت کرده می شود. کنون با آیستگی رسیدیم با مرحله نهایی وزن 63 کیلوگرمی بانوان، جایی که مولوده اودینایوا و جانانه نظرова دو رقیب اشدی که در مسابقه های داخلی میان همدیگر بیشتر تلاش میکنند برای به دست آوردن نشان طلا مبارزه میبرند. در مسابقه های رسمی تا جای ما طلا داریم پیروزی ها 1-1 است. بر هر دو هم یک مراتبه موفق گردیدند. در جام پرزیدنت سال گذشته مولوده توانسته بود که جانانه نظرова را شکست بدهد، اما اکنون توجه میکنیم که جانانه این نوبت میتواند که عارف رقیب اشدی خود را مواجه شکست کند و حرکتی جانانه با اصول کمری میخواهد استفاده کند، اما مولوده اینجا از روی گلیم بیرون بشود. تا با آخر البته این حرکت را جانانه نظرova ادامه داد. جانانه نظرova بیشتر در گشتین های ملی هنرنمایی میکند و مولوده اودینایوا باشد همکنون قدم های خود را در مسابقه های سطح بین المللی گذاشته ایستاده است. بیشتر با یک سمت حرکت میکند جانانه نظرova. همون اصول کمری را با حلقه درون پای میخواهد استفاده کند، چون معلوم است که بیشتر در گوشین های ملی هنرنمایی کرده است. از اصول های گوشین ملی زیاد استفاده میکند، اما در اینجا هر دو کمفعال هستند. بله، کمفعالی به هر دو شیدا میدهد داور و موقعیت برای جانانه. از پس گریبان خیلی مستحکم داشته است جانانه و میخواهد که
мавлуда ро наздиктар кунад ва партофи пон. Ай-яй-яй. боз дар нерӯсанҷӣ ҳар ду пирӯзиҳо бар ҷониби ҷонона Назарова мешавад. ҳисоб 2-1 мешавад. умуман дар рақобатҳое ки ҳар ду анҷом доданд ва бо ҳамон ҳаракатҳои пайвастае ки ҷонона Назарова дошт, инҷо нишони тиллои вазни 63 килограмми бонувонро ба гардан меовезад. таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати баъдӣ ки дар вазни то 73 килограмм барои ба даст овардани нишони биринҷӣ шурӯъ мешавад. баъд аз чанд лаҳза қарор аст ки Муҳаммад Юсуфзода бар муқобили Қодиров, Саидраҳмон Қодиров нерӯсанҷӣ мекунанд. Саидраҳмон Қодиров дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз дасти Абубакр Боқиёв шикаст хӯрда буд. хуб, рақобат оғоз мешавад. Муҳаммад Юсуфзода бо ҷудогии сафед аст, Саидраҳмон Қодиров бо ҷудогии кабуд барои нишони биринҷӣ дар вазни 73 килограмм талош мекунанд. имрӯз хеле рақобатҳои сахту сангинро сипарӣ кард. Муҳаммад Юсуфзода дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ шикаст хӯрд ва баъдан дар марҳилаи тасаллубахш ҳудуди 12-13 дақиқа ҳунарнамоӣ карданд ва баъдан тавонист ки ҳарифашро таслим кунад ва хаста ҳам ҳаст. аммо гап сари нишони биринҷӣ меравад. ва инҷо имтиёз наздик ба вазари аст. ҳаракате ки Муҳаммад Юсуфзода дошт, шояд наворҳои такрорӣ ҳам дида шавад ё на. довар ишора мекунад ки рақобат бояд идома кунад. ҳалакай як қадам пеш гузошт Муҳаммад Юсуфзода. ӯ мизбон аст, аз ноҳияи Данғара аст ва талош дорад ки акнун дар назди мухлисонаш як натиҷаи нисбатан беҳтарро ба қайд бигирад. ва бори дигар аз ҳамон усули камарӣ истифода мекунад.
هر دو هم خیلی نزدیک به یکدیگر رقابت کرده ایستادند. محمد یوسف زاده امروز رقابت ها را از مرحله دوم شروع کرده بود. بر مقابل نورف محمد رسول نورف از دور دوم رقابت ها را آغاز کرده بود. و چون گفتیم تا مرحله 4 نهایی رفت و از ابراهیم بیگی جان شکست خورده بود. و امتیاز و ضرری است. پرتافت سری سیوجی برای محمد یوسف زاده امکانیت خوبی به میان آورد و امتیاز و ضرری را هم اکنون صاحب شد. چون گفتیم قبلا هم که او البته حس میکند که امروز مخلصان از حد زیاد او را دستگیری کردند، بیشتر برایش کفکوبی میکردند و امروز سزاوار شده کنند. با وجود آنه که یوسف زاده یک وزری دارد، شیدای دویم هم با او داده شد، اکنون او باید با احتیاط باشد. نه بس از آنه که پیش صف است، اما شیدای سیوم خطر دارد برای محمد یوسف زاده. در مجموع امروز اگر توجه کنیم از میان دولت‌های شرکت داشته بیشتر ورزشکاران ما با مرحله های نهایی راه یافتند از در میان پسران. نوزده ثانیه دیگر تا انجام این رقابت باقی مانده است. برای محمد یوسف زاده خیلی نزدیک است که نشان برنجی را مال خود کند. 6 5 4 3 2 1 همین طور وقت به انجام رسید. محمد یوسف زاده در وزن 73 کیلوگرم با مردان توانست به گرفتن نشان برنجی مشرف گردد و خیلی خوشحال هم هست. اما اینجا داور اشاره میکند که باید نوارهای تکراری را از نظر گذرانند. اما حرکت آخری که از جانب محمد یوسف زاده بود شاید غیر قاعده بود، همان را از نظر میگذرانند سوپروایزرانی که از فدراسیون روسیه اینجا نشستند. حالت قبلا انا همین حالت که غیر قاعده بود یا نه، باز اینجا اگر بار دیگر نشان داده شود. خوب قبلا بسیار هم خطرناک بود این اصول و چی اشاره می شود از جانب هیئت مشاوره. خوب اینجا باز اشاره می شود که نوارهای تکراری را باز باید از نظر گذرانند. این حالت بود و بعدا از جای بر میخیزد قادیروف و انا همین گونه حرکتی که داشت مورد این تحلیل
کارشناسانی که دعوت گردیدند و شاید اینجا خانسوک مکی هم باشد به خاطر نادرست حرکت کردنی. ولی غالبیت تکنون از محمد یوسف زاده گرفته می شود چون غیر قاعده عمل کرد و سید رحمان قادیروف اینجا غالب دونسته می شود. متخصصانی که از خارج دعوت گردیدند چند مرتبه این حالت را از نظر گذرانیدند و خلاصه نهایی همان شد که باید محمد یوسف زاده خانسوک مکی بگیرد و اشک می ریزد. البته او خیلی میخواست که یک نتیجه ارزنده رو به خیر بگیرد اما غیر قاعده عمل کرد. خوب اکنون ما یک رقابت دیگر، رقابت فینالی وزن تا 73 کیلوگرم رو داریم که بعد از چند لحظه ابوبکر باقیوف بر مقابل مولاراجب خلیفایوف نیروسنجی خواهد کرد. Je brise ton cœur, je le répare. J'ai 4 anneaux si on n'arrive à rien. Tu m'aimes encore, je ne sais pas. On se fait du mal, ça ne rime à rien. Un peu d'amour, ça va bien se passer. Un peu d'amour, ça va bien se passer. Bouli, hey baby, trop de sentiments. J'ai mis ton cœur à découvert. Pour toi, je suis Montana, même si je suis loin de Paname. Je pense à toi, ya Habiba, tu le sais. Yarani loin de toi, je pense à toi, ya Habiba, tu le sais. Je suis en business. Je suis en business. Je prends de la vitesse. Je prends la vitesse. Si je t'ai pas tenu la main, je te demande pas. اما کنون دوستان عزیز رقابت نهایی وزن 73 کیلوگرم آغاز می‌گردد، جایی که دو نماینده تاجیکستان رویاروی هم قرار گرفتند. مولاراجب خلیفایوف با جداگی سفید بر مقابل ابوبکر باقیوف نیرو می‌سنجند که این رقابت از همه جهت دیدنی خواهد بود. از دقیقه های اول ابوبکر باقیوف نخست شده جلب رقابت را بر دوش میگیرد و میخواهد اجرای اصول کند، اما تجربه مولاراجب خلیفایوف هم واقعا قابل تحسین و آفرین است. مولاراجب خلیفایوف امتیاز و ضربه می شود. ابوبکر باقیوف با طور عالی البته این اصول را اجرا کرد، اما تا مایندگ یکی است توانست که امتیاز را وزری کند و حالت بوغی کردن که رقیبانش را قبلا همین گونه تسلیم کرده بود و این نوبت هم با همان اصول مولاراجب خلیفایوف یکی از مدعیان این وزن را به آسانی توانست کمتر از یک دقیقه برای ابوبکر باقیوف کفایگی کرد که مولاراجب خلیفایوف را تسلیم کند و کار را به درازا نبرد. واقعا امروز 3 نفر را با همین اصول بوغی کردن تسلیم کرد ابوبکر باقیوف، چون ما از مرحله های اول هم در باره از مکتب بزرگ باقیوف ها گذشتن ابوبکر باقیوف گفته بودیم. همکنون نشان طلای وزن تا 73 کیلوگرم را ابوبکر باقیوف میگیرد که اینجا اشک هم میریزد به خاطر پیروزی. البته سلاله بزرگ باقیوف ها را باید انا همین گونه
ҳимоя кардана ҳамин гуна муаррифӣ кард ва ӯ тавонист воқеан ҳам тавонист исбот кунад ки ӯ аз табори расул боқиёв аст, ӯ аз табори алишер боқиёв аст, ӯ аз табори худойназар боқиёв аст ва имрӯз ба таври шоиста ҳунарашро нишон дода тавонист. ва ин охирин рақобат буд дар рӯзи аввали нерӯсанҷиҳо дар даҳумин мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. баъд аз чанд лаҳза маросими тақдими ҷоизаҳо ба паҳлавонбонувони вазни 63 килограмм ва 73 килограмм шурӯъ мешавад. ҳамакунун омода ҳастанд. ин ҳолате ки Абубакр Боқиёв чӣ гуна тавонист ин усулро иҷро кунад, буғӣ карданро. албатта хуб, мо таваҷҷӯҳ мекунем ба вазни 63 килограмм. Саадат Малалай аз кишвари Афғонистон соҳиби нишони биринҷӣ мешавад. ҳамзамон дар ин вазн мақоми дуюмро Мавлуда Одинаева ки ба наздикӣ дар бозиҳои осиёӣ ширкат дошт муваффақ нашуд. Мавлуда Одинаева ба гирифтани нишони нуқра мушарраф шуд ва Ҷонона Назарова ғолиби ин вазн дар вазни то 63 килограмм ба гирифтани нишони тилло мушарраф гардид. аз шаҳри бостони Кулоб аст Ҷонона Назарова ва акнун дар баробари медалу гулдастаҳои зебо ҳамзамон соҳиби мукофотҳои арзанда ҳам мешаванд. ғолибон ки қаблан ҳам мо чанд маротиба барои шумо гуфтем. Муҳаммадмурод Абдурраҳмонов гулдастаҳо ва ҳамон мукофотҳоро ба ғолибон тақдим мекунад. имрӯз бо шарофати пирӯзӣ Ҷонона Назарова акнун мо танинандозӣ суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро баъд аз чанд лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем. инам партофте ки Мавлуда Одинаеваро шикаст дода буд. таваҷҷӯҳ мекунем ба суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. тақдим кардан ва баъди чанд лаҳза барои пирӯзӣ ҷонона суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. хоҳишмандем ки як лаҳза дигар таваҷҷӯҳ кунед барои хеле заҳматҳои шоиста ва хизматҳои арзандаи роҳбарияти федератсияи ҷудои кишвар ки ба гирифтани зинаи сеюм бонуи Афғонистон ки имрӯз дар суфраи зафар аст соҳиби 11500 сомонӣ, Мавлуда ба гирифтани мукофоти пулии 16500 сомонӣ ва Ҷонона сазовори 27500 сомонӣ мешавад. ба мураббиён ва аҳли ҳамаи заҳматпешаҳо сипос. ҳоло ба шарофати пирӯзии ин бону суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон танинандоз мегардад. Звучит гимн Республики Таджикистан в честь победы Ҷононы.
فرصتی گرفتن عکس خاطروی فرا رسید. از غالبان و جایزه‌داران وزن تا 73 کیلو خواهش میکنیم که برای گرفتن انعام و تحفه ها به نزد منبر افتخاری آیند. Приглашаем на сцену победителей в весовой категории до 73 килограмм среди мужчин. تحفه ها را نصرالدین زاده رمضان سردار ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت ختلان و نایب پرزیدنت فدراسیون گشتین طرز آزاد و ریمی یونانی کشور سعید جلال سعید زاده می‌سپارم. Награды и медали нашим финалистам вручают Насреддин Зода Рамазон и Саид Зода Саид Джалол. مقام سیوم افتخاری به دو ورزشگری امید بخش تاجیکستان محمد رحیم سرخانوف و سعید رحمان قادیروف نصیب شد. خوب همین طور دوستان عزیز سعید رحمان قادیروف و محمد رحیم سرخانوف نمایندگان تاجیکستان در وزن تا 73 کیلوگرم با گرفتن نشانهای برنجی مشرف گردیدند. سعید جلال سعیدов مدیر بخش ورزشی کار با جوانان و ورزشی ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه نشانها را تقدیم میکند و مولا رجب خلیفه‌ایف که امروز واقعا درخشش خوب داشت با نشان نقره میرسد و همکنون ابوبکر باقیوف که اثبات کرد که واقعا سلاله بزرگ باقیوف ها همان میتوانند که بهترین ها را تربیت کنند. ابوبکر باقیوف امروز طلایی گشت و نشان طلا را به گردن آویخت. همزمان رمضان نصرالدین زاده سردار ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت ختلان تحفه ها را تقدیم میکند به غالبان. 11500 سامانی نفرانی جای سیوم، 16500 سامانی پهلوانان مقام دوم و 27500 سامانی با غالب این جفت البته که تقدیم میگردد و بعد از جانانه همکنون با شرافت ابوبکر باقیوف سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا میدهد. عموما این وزن را همگی پهلوانان تاجیکستانی به دست آوردند و سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا میدهد. این هم همون حرکت زیبایی که از جانب ابوبکر باقیوف بود. تسلیم گردید اینجا خلیفه‌ایف.
تشکر سپاسی به پایان به همه شما دوستان در روز اول برگزاری مسابقه و اکنون ما در اینجا با شما خیر خوش میکنیم و فردا هم البته رقابت‌ها در وزن‌های دیگر ادامه میکنند. خیر. شکوهی ورزشی ناحیه دنغره مسابقه العالمی بین المللی دهم برای دریافت جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بار دیگر خیر مقدم میگوییم. Уважаемые гости, дамы и господа, спасибо каждому из вас, что сегодня пришли разделить с нами это яркое спортивное событие. Спасибо организационному комитету за то, что провели мероприятие на высоком уровне. Мы желаем вам больших побед и успехов. رقابت‌های پهلوانان وزن‌های